کتاب مقدس هستی باب یکم. ابتدای آفرینش. در ابتدا خدا آسمان و زمین را آفرید و زمین در حالت هرج و مرج بود و تاریکی بر روی ورطه و روح خدا بر روی آب در پرواز بود. روز یکم روشنایی. و خدا گفت روشنایی بشود و روشنایی شد. و خدا روشنایی را دید که خوب است و خدا روشنایی را از تاریکی جدا کرد. و خدا روشنایی را روز نامید و تاریکی را شب نامید. و شام بود و صبح بود روز اول. روز دوم آب و فلک. و خدا گفت فلک باشد در میان آب و آب را از آب جدا کند. و خدا فلک را به وجود آورد و آب زیر فلک را از آب بالای فلک جدا کرد و چنین شد. و خدا فلک را آسمان نامید و شام بود و صبح بود روز دوم. روز سیوم آب و خشکی، عالم نباتات. و خدا گفت آب زیر آسمان در یک جا جمع شود و خشکی نمودار شود و چنین شد. و خدا خشکی را زمین نامید و مجموع آبها را بحرها نامید و خدا دید که خوب است. و خدا گفت زمین نباتات برویاند، علفی که تخم می آورد، درخت میوه‌داری که موافق جنس خود میوه میدهد که تخمش در آن بر روی زمین باشد. و چنین شد. و زمین نباتات رویانید، علفی که موافق جنس خود تخم می آورد و درخت میوه‌داری که تخمش در آن موافق جنس خود باشد. و خدا دید که خوب است. و شام بود و صبح بود روز سیوم. روز چهارم پیدا شدن آفتاب، ماه و ستاره ها. و خدا گفت نیرها در فلک آسمان باشند تا که روز را از شب جدا کنند و برای علامت ها و زمان ها و روزها و سالها باشند. و نیرها در فلک آسمان باشند تا که بر زمین روشنایی دهند. و چنین شد. و خدا دو نیر بزرگ به وجود آورد، نیر اعظم برای سلطنت روز و نیر اصغر برای سلطنت شب و ستارگان. و خدا آنها را در فلک آسمان گذاشت تا که بر زمین روشنایی دهند و بر روز و شب سلطنت رانند و روشنایی را از تاریکی جدا کنند. و خدا دید که خوب است. و شام بود و صبح بود روز چهارم. روز پنجم عالم حیوانات. و خدا گفت آب از جانورهای بیشمار پر شود و پرندگان بالای زمین بر روی فلک آسمان پرواز کنند. و خدا نهنگان بزرگ و هر گونه جانورهای خزنده را که آب از آنها موافق جنسشان پر شد و هر گونه پرندگان بالدار را موافق جنسشان آفرید. و خدا دید که خوب است. و خدا آنها را برکت داده گفت بارور و افزون شوید و آبهای بحرها را پر کنید و پرندگان بر زمین افزون شوند. و شام بود و صبح بود روز پنجم. روز ششم افزایش جانوران. و خدا گفت زمین جان زنده را موافق جنسش، چارپایان و حیوانات خزنده و حیوانهای وحشی زمین را موافق جنسشان بیرون آورد. و چنین شد. و خدا حیوانهای وحشی زمین را موافق جنسشان و چارپایان را موافق جنسشان و تمام حیوانات خزنده زمین را موافق جنسش به وجود آورد. و خدا دید که خوب است. آفریده شدن آدم و عهد اولین با وی. و خدا گفت آدم را به صورت ما و شباهت ما بیافریم و آنها بر ماهیان بحر و بر پرندگان آسمان و بر چارپایان و بر تمام زمین و بر تمام حیواناتی که بر زمین می‌خزد حکم رانند. و خدا آدم را به صورت خود آفرید.
او را به صورت خدا آفرید. آنها را مرد و زن آفرید. و خدا آنها را برکت داد و خدا به آنها گفت: بارور و افزون شوید و زمین را پر کنید و آن را تصرف نمایید و بر ماهیان بحر و بر پرندگان آسمان و بر هر حیوانی که بر زمین می‌خزد حکمران باشید. و خدا گفت: اینک من هر علف تخمدار را که بر روی تمام زمین هست و هر درختی را که دارای میوه درختی تخمدار می باشد به شما دادم تا که برای شما خوراک باشد. و به همه حیوانهای زمین و به همه پرندگان آسمان و به هر خرنده روی زمین که جان زنده دارد من تمام علف سبز را برای خوراک دادم. و چنین شد. و خدا هر آنچه را که به عمل آورد دید و اینک خیلی خوب است. و شام بود و صبح بود روز ششم. کتاب هستی باب دوم. آرام گرفتن خداوند در روز شنبه. و آسمان و زمین و تمام انبوه آنها انجام یافت. و خدا کارهای خود را که کرده بود تا روز هفتم انجام داد و در روز هفتم از همه کارهای خود که کرده بود آرام گرفت. و خدا روز هفتم را برکت داد و آن را تقدیس نمود، زیرا که در آن آرام گرفت از همه کارهای خود که خدا آفرید و به وجود آورد. تکرار مختصر حکایت آفرینش. این است پیدایش آسمان و زمین در حین آفرینش آنها در روزی که خداوند خدا زمین و آسمان را به وجود آورد. و هیچ بوته صحرا هنوز در زمین نبود و هیچ علف صحرا هنوز نرویده بود، زیرا که خداوند خدا باران بر زمین نبارانیده بود و آدم نبود که زمین را کار کند. و بوق از زمین برآمده تمام روی زمین را سیراب میکرد. و خداوند خدا آدم را از خاک زمین بسیرشت و به بینی وی روی حیات دمید و آدم جان زنده شد. مسکن آدم تا وقتی معصیت وی. و خداوند خدا باغ در عدن به طرف مشرق شناند و در آن آدم را که سرشته بود در آنجا گذاشت. و خداوند خدا هر گونه درخت خوشنمود و خوشخور را و درخت حیات را در وسط باغ و درخت معرفت نیک و بد را از زمین رویانید. و نهر از عدن بیرون می آمد تا که باغ را سیراب کند و از آنجا به 4 شاخاب تقسیم می شد. نام یکی فیشون است که تمام زمین حویلا را که در آنجا تیلاست احاطه می کند. و تیلای آن زمین خوب است. در آنجا سمغ خوشبوی و سنگ جز موجود است. و نام نهر دویم جیهون است که تمام زمین کوش را احاطه می کند. و نام نهر سیوم هد عقیل است که به طرف شرقی اشور جاری است. و نهر چهارم فرات است. و خداوند خدا آدم را گرفت و او را در باغ عدن گذاشت تا که کار آن را بکند و آن را نگهداری نماید. و خداوند خدا به آدم امر فرموده گفت: از هر درخت باغ خوردن گیر، اما از درخت معرفت و نیک و بد زنهار نخور، زیرا روزی که از آن بخوری حتما خواهی مرد. و خداوند خدا گفت: خوب نیست که آدم تنها باشد، پس برایش مددگاری که به وی موافق باشد بیافرم. و خداوند خدا هر حیوان صحرا و هر پرنده آسمانی را از خاک بسیرشت و نزد آدم آورد تا ببیند که آن را چگونه خواهد خواند و آنچه آدم هر جان زنده را بخواند نام وی همان شود. و آدم همه چارپایان و پرندگان آسمان را و همه حیوانهای صحرا را نام نهاد، لیکن برای آدم مددگاری که به وی موافق باشد یافت نشد. آفریده شدن زن. و خداوند خدا خواب سخت بر آدم آورد
و هنگامی که خوابش برد یکی از قبرغه‌های او را گرفت و گوشت در جایش پر کرد. و خداوند خدا از قبرغه‌ای که از آدم گرفت زنی ساخت و او را نزد آدم آورد. و آدم گفت: این است استخوان از استخوان‌هایم و گوشت از گوشتم. وی نسا نامیده شود، زیرا که از انسان گرفته شده است. از این سبب مرد پدر و مادر خود را ترک کرده با زن خود خواهد پیوست و یک تن خواهند بود. و هر دو، آدم و زنش، برهنه بودند و خجل نمی شدند. کتاب هستی باب 3. آزموده شدن حوا، با وجود آمدن شک و شبهه. و مار از همه حیوانهای صحرا که خداوند خدا با وجود آورده بود عیارتر بود. و به زن گفت: آیا خدا حقیقتاً گفته است که از همه درختان باغ نخورید؟ زن به مار گفت: از میوه درختان باغ خورده می توانیم، لیکن از میوه درختی که در وسط باغ است خدا گفت که نخورید و آن را لمس نکنید مبادا بمیرید. مار به زن گفت: نه، نخواهید مرد، بلکه خدا می داند که در روزی که از آن بخورید چشمان شما باز خواهد شد و شما مانند خدا عارف نیک و بد خواهید شد. معصیت. و زن دید که آن درخت برای خوراک خوب است و نظر رباست و درخت دلپذیر دانش افزاست و از میوه آن گرفته خورد و به شوهر خود نیز داد و او خورد. و چشمان هر دوی آنها باز شد و دانستند که برهنه‌اند و برگ‌های انجیر را به هم دوخته لنگی‌ها برای خود ساختند. آرامی روز شنبه خللدار شد. ابتدای آفرینش نو. و آواز خداوند خدا را شنیدند که در وقت سلقینی روز در باغ میگشت. و آدم و زنش از پیش نظر خداوند خدا در میان درختان باغ پنهان شدند. و خداوند خدا به آدم خطاب کرده گفت: کجایی تو؟ گفت: چون آوازت را در باغ شنیدم هراسان شدم، زیرا که من برهنه‌ام و پنهان شدم. و گفت: کی به تو گفت که تو برهنه‌ای؟ آیا از آن درختی که خوردنش را به تو منع کردم خورده ای؟ آدم گفت: این زنی که به من داده ای از میوه درخت به من داد و من خوردم. و خداوند خدا به زن گفت: این چی کار است که کردی؟ زن گفت: مار مرا فریفته کرد و من خوردم. عهد دوم خدا با آدم. نجات دهنده وعده کرده شد. و خداوند خدا به مار گفت: از بس که این کار را کردی، از همه چارپایان و از همه حیوانهای صحرا تو ملعون باشی. تو بر شکمت راه خواهی رفت و تمام ایام عمرت خاک خواهی خورد. و در میان تو و زن و در میان نسل تو و نسل وی عداوت می اندازم. وی سری تو را خواهد کوفت و تو پاشنه و را خواهی کوفت. و زن گفت: رنج تو را در حامله داری تو بسیار افزون می گردانم. با درد فرزندان خواهی زایید و اشتیاق تو به شوهرت خواهد بود و او بر تو حکمرانی خواهد کرد. و به آدم گفت: از بس که به آواز زنت گوش دادی و از آن درخت خوردی که امر فرموده بودم، گفتم از آن نخوری، زمین از باعث تو ملعون شد، تمام ایام عمرت از آن با رنج خواهی خورد. خار و خس برایت خواهد رویانید و علف صحرا را خواهی خورد. به عرق جبینت نان خواهی خورد تا دمی که به خاک برگردی که از آن گرفته شده ای، زیرا که تو خاک هستی و به خاک خواهی برگشت. و آدم زن خود را حوا نام نهاد، زیرا که وی مادر همه زنده ها شد. و خداوند خدا برای آدم و زن او لباس از پوست ساخت و آنها را پوشانید. و خداوند خدا گفت: اینک آدم مثل یکی از ما عارف نیک و بد گردیده است.
و اکنون مبادا دست خود را دراز کند و از درخت حیات نیز گرفته خورد و تا ابد زنده ماند. و خداوند خدا او را از باغ عدن بیرون کرد تا که زمین را که از آن گرفته شده است کار کند. و آدم را بدر راند و به طرف شرقی باغ عدن کروبیان را و شمشیر آتشبار چرخ زننده را گذاشت تا که راه درخت حیات را نگهبانی کنند. کتاب هستی باب 4. نسل اولین. و آدم با زن خود حوا خوابید و او حامله شده قابیل را زایید و گفت مردی را از خداوند پیدا کردم. و باز برادری او حابیل را زایید و حابیل رمبان بود و قابیل زراعتکار بود. بعد از مرور ایام قابیل از محصول زمین هدیه برای خداوند آورد و حابیل نیز از نخوزادگان رمه خود و از دنبه آنها هدیه آورد و خداوند حابیل و هدیه او را منظور داشت، اما قابیل و هدیه او را منظور نداشت. و قابیل خیلی به خشم آمد و رویش ترش شد. و خداوند به قابیل گفت چرا به خشم آمدی و چرا رویت ترش شد؟ اگر نیکی میکردی آیا مقبول نمی شدی؟ و چون نیکی نکردی گناه در سر آستانه است و اشتیاقمندی توست، ولی تو بر وی حکم فرما شو. کشنده اولین. و قابیل با برادر خود حابیل سخن گفت و هنگامی که آنها در صحرا بودند قابیل بر برادر خود حابیل قیام کرد و او را کشت. و خداوند به قابیل گفت برادرت حابیل کجاست؟ گفت نمیدانم مگر من پاسبان برادرم هستم. و گفت چی کار است که کردی؟ خون برادرت از زمین سوی من فریاد میزند و اکنون تو ملعون هستی از زمینی که دهان خود را گشاده است تا که خون برادری تو را از دستت فرو برد. هرگاه زمین را کار کنی آن دیگر قوت خود را به تو ندهد. تو سرسان و آواره در جهان خواهی بود. و قابیل به خداوند گفت جزای گناه هم بزرگتر است از آن که برداشته توانم. اینک مرا امروز از روی زمین بدر راندی. از روی تو نیز پنهان خواهم شد و سرسان و آواره در جهان خواهم شد و هر کی مرا دریابد مرا خواهد کشت. خداوند به وی گفت پس هر کی قابیل را بکشد 7 چندان از وی انتقام گرفته شود. و خداوند بر قابیل علامت گذاشت تا هر کی او را دریابد او را نکشد. ابتدای تمدن. و قابیل از پیش خداوند برآمده رفت و در زمین نود به طرف شرقی عدن مسکن گرفت. و قابیل با زن خود خوابید و حامله شده هنوخ را زایید و او شهر بنا کرد و آن شهر را به نام پسر خود هنوخ نامید. و به هنوخ ایراد تولد شد. ایراد مهیائیل را به دنیا آورد. مهیائیل متوشائیل را به دنیا آورد. متوشائیل لامک را به دنیا آورد. و لامک 2 زن برای خود گرفت. نام یکی آدا بود و نام دیگر زیلا. آدا یابال را زایید. وی پدر خیمه‌نشینان و چارواداران بود. و نام برادرش یوبال بود. وی پدر همه نوازندگان غیجک و نی بود. زیلا نیز توبالقابیل را زایید که پردازگری هر آلت مس و آهن بود و خواهر توبالقابیل نعما بود. و لامک به زنان خود گفت ای آدا و زیلا آوازی مرا بشنوید. ای زنان لامک به سخن من گوش دهید. من برای زخم خود مردی را کشتم و برای ضرب خود جوانی را. اگر برای قابیل 7 چندان انتقام گرفته شود پس برای لامک
77 چندان. تولد یافتن شت، از نو برقرار شدن نسل روحانی. و آدم باز با زن خود خوابید. وی پسر زاید و او را شت نام نهاد. زیرا گفت خدا نسل دیگر به من قرار داد در عوض حابیل که قابیل او را کشت. و شت نیز پسر تولد شد و او را انوش نامید. در آن وقت به خواندن اسم خداوند شروع کردند. کتاب هستی باب 5. نسبنامه آدم و نسل شت. این است کتاب نسب آدم. در روزی که خدا آدم را آفرید، به شباهت خدا او را ساخت. نر و ماده آنها را آفرید و آنها را برکت داد و آنها را در روز آفرینش آنها آدم نام نهاد. و آدم 130 سال بزیست و پسر به شباهت خود به صورت خود به دنیا آورد و او را شت نامید. و ایام آدم بعد از تولد شت 800 سال بود و او پسران و دختران به دنیا آورد. پس تمام ایام عمر آدم 930 سال بود و او مرد. و شت 105 سال بزیست و انوش را به دنیا آورد. و شت بعد از تولد انوش 807 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. پس تمام ایام شت 912 سال بود و او مرد. و انوش 90 سال بزیست و قینان را به دنیا آورد. و انوش بعد از تولد قینان 815 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. پس تمام ایام انوش 905 سال بود و او مرد. و قینان 70 سال بزیست و مهللئیل را به دنیا آورد. و قینان بعد از تولد مهللئیل 840 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. پس تمام ایام قینان 910 سال بود و او مرد. و مهللئیل 65 سال بزیست و یارد را به دنیا آورد. و مهللئیل بعد از تولد یارد 830 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. پس تمام ایام مهللئیل 895 سال بود و او مرد. و یارد 162 سال بزیست و هنوخ را به دنیا آورد. و یارد بعد از تولد هنوخ 800 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. پس تمام ایام یارد 962 سال بود و او مرد. و هنوخ 65 سال بزیست و متوشاله را به دنیا آورد. و هنوخ بعد از تولد متوشاله 300 سال پیش خدا راه رفت و پسران و دختران به دنیا آورد. پس تمام ایام هنوخ 365 سال بود. و هنوخ پیش خدا راه رفت و ناپیدا شد، زیرا که خدا او را گرفت. و متوشاله 187 سال بزیست و لامک را به دنیا آورد. و متوشاله بعد از تولد لامک 782 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. پس تمام ایام متوشاله 969 سال بود و او مرد. و لامک 182 سال بزیست و پسری به دنیا آورد. و او را نوح نام نهاده گفت این ما را تسلی خواهد داد از اعمال ما و از زحمت دستهای ما از زمینی که خداوند با آن لعنت خواند. و لامک بعد از تولد نوح 595 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. پس تمام ایام لامک 777 سال بود و او مرد. و نوح 500 ساله بود و نوح سام، حام و یافت را به دنیا آورد. کتاب هستی باب 6. طوفان، سببهای غضب خدا. و چون آدمان بر روی زمین افزودن گرفتند
و به آنها دختران تولد شدند. پسران خدا دختران آدمیزاد را دیدند که خوشرویند و هر کدام را که خوش می کردند برای خود به زنی می گرفتند. و خداوند گفت: روح من در آدمیزاد دائم نخواهد ماند، زیرا که وی بشر است. بگذار ایام وی 120 سال باشد. در آن روزگاران در زمین بهادران بودند، علل خصوص بعد از زمانی که پسران خدا نزد دختران آدمیزاد آمدند و آنها برایشان فرزند آوردند. این پهلوانان از قدیم الایام مردان نامور بودند. سرنوشت درباره داوری. و خداوند دید که بدکرداری آدمیزاد در زمین بسیار است و همه فکر و اندیشه های دل او همیشه فقط بد است. و خداوند پشیمان شد که آدمیزاد را بر زمین به وجود آورد و دلش محزون شد. و خداوند گفت: آدمیزاد را که آفریدم از روی زمین محو می سازم، از آدمیزاد تا چارپایان، تا حیوانات خزنده و تا پرندگان آسمان محو می سازم، زیرا پشیمانم که آنها را به وجود آوردم. سرنوشت درباره فیض. اما نوح در نظر خداوند التفات یافت. این است نسب نوح. نوح مرد عادل بود و در نسل خود پاکدامن. نوح پیش خدا راه می رفت. و نوح 3 پسر، سام، هام و یافت را به دنیا آورد. و زمین پیش خدا فاسد شد و زمین از ستم پر شد. و خدا زمین را دید که اینک آن فاسد شده است، زیرا که هر بشر راه خود را بر زمین فاسد کرده است. و خدا به نوح گفت: انتهای هر بشر پیش من فرا رسیده است، زیرا که زمین از دست آنها از ستم پر شده است و اینک من آنها را از زمین نیست می کنم. برای خود کشتی از چوب جوفر بساز. لانه ها در کشتی بنا کن و آن را از درون و از بیرون خیر بمال. و آن را این طور بساز: قد کشتی 300 ذراع باشد، بری آن 50 ذراع و بلندی آن 30 ذراع. روزن در کشتی بساز و آن را به ذراع از بالا تمام کن و دری کشتی را از پهلوی آن بگذار و قبضهای پایان، میانه و بالا در آن بساز. و اینک من طوفان آب را بر زمین می آورم تا هر مخلوقی را که روح حیات در آن باشد از زیر آسمان نیست کنم و هرچی بر زمین است خواهد مرد. و عهد خود را با تو برقرار می کنم و به کشتی می درآیی، تو و پسرانت و زنت و زنان پسرانت با تو. و از تمام حیوانات از هر مخلوق جفت به کشتی داخل کن تا که با خود زنده نگاه داری، نر و ماده باشند. از پرندگان موافق جنسشان و از چارپایان موافق جنسشان و از تمام حیوانات خزنده زمین موافق جنسش جفت جفت از همه نزد تو آیند تا که زنده نگاه داری. و از هر آذوقه‌ای که خورده شود بگیر و نزد خود ذخیره نما تا که برای تو و آنها خوراک باشد. و نوح چنین کرد. هر آنچه را که خدا به او فرموده بود به جا آورد. کتاب مقدس هستی باب 7. طوفان همچون ظهور داوری خدا. و خداوند به نوح گفت: تو و تمام اهل بیتت به کشتی درآیید، زیرا که تو را در این نسل پیش خودم عادل دیدم. از هر چارپای پاک 7 نر و ماده با خود بگیر و از چارپای ناپاک جفت جفت نر و ماده. از پرندگان آسمان نیز 7 نر و ماده، تا که نسل بر روی تمام زمین نگاه داری. زیرا بعد از 7 روز من 40 روز و 40 شب به زمین باران می بارانم و تمام مخلوقات را که آفریدم از روی زمین محو می کنم.
و نوح هر آنچه را که خداوند به او فرمود به جا آورد. و نوح 600 ساله بود چون طوفان آب بر زمین آمد. و نوح و پسرانش و زنش و زنان پسرانش با او از باعث آب طوفان به کشتی در آمدند. از چارپایان پاک و از چارپایان ناپاک و از پرندگان و از تمام حیوانات خزنده زمین، جفت جفت نر و ماده، نزد نوح به کشتی در آمدند، چنان که خدا به نوح فرموده بود. و بعد از 7 روز آب طوفان بر زمین آمد. در سال 600 حیات نوح در ماه دوم در روز 17 ماه در همان روز همه چشمه‌های ورطه عظیم شکافته شد و رفزن‌های آسمان گشاده و باران 40 روز و 40 شب بر روی زمین بارید. در خود همان روز نوح و سام، حام و یافت، پسران نوح و زن نوح و 3 زن پسرانش با آنها به کشتی در آمدند. آنها و همه حیوانها موافق جنسشان و هر گونه چارپایان موافق جنسشان و تمام حیواناتی که بر زمین می‌خزد موافق جنسش و همه پرندگان موافق جنسشان، همه مرغان، همه بالداران، جفت جفت از هر مخلوقی که روح حیات دارد نزد نوح به کشتی آمدند. و آنهایی که آمدند نر و ماده از هر مخلوق آمدند، چنان که خدا به او فرموده بود. و خداوند در را از پشت او بست. و طوفان 40 روز بر زمین دوام کرد و آب افزود و کشتی را برداشت و آن از زمین بلند شد. و آب پرزور می شد و بر زمین خیلی می افزود و کشتی بر سطح آب شنا می کرد. و آب بر زمین خیلی و خیلی پرزور شد و همه کوههای بلندی که زیر تمام آسمان بود پوشیده شد. آب پرزور شده 15 ذراع بالاتر برآمد و کوهها پوشیده شد. و تمام حیواناتی که بر زمین می خزید و پرندگان و چارپایان و حیوانهای وحشی و هر مخلوقی که بر زمین حرکت می کرد و همه آدمان مردند. هر آنچه در خشکی دمی روح حیات در دماغش بود مرد. و هر مخلوقی که بر روی زمین بود از آدم تا چارپایان تا حیوانات خزنده و تا پرندگان آسمان از زمین محو شد. فقط نوح و آنچه با او در کشتی بود باقی ماند. و آب بر زمین 150 روز پرزور می شد. کتاب مقدس هستی باب 8. انجام طوفان. و خدا نوح و همه حیوانهای وحشی و همه چارپایان را که با او در کشتی بودند به یاد آورد. و خدا باد بر زمین وزانید و آب فرو نشست. و چشمه‌های ورطه و رفزن‌های آسمان بسته شد و باران از آسمان باز ایستاد. و آب رفته رفته از روی زمین برگشت و بعد از گذشتن 150 روز آب کم شد. و در ماه 7 در روز 17 ماه کشتی بر کوههای ارارات قرار گرفت. و تا ماه 10 آب رفته رفته کم می شد. و در روز اول ماه 10 قله های کوه نمودار شد. و بعد از گذشتن 40 روز نوح دریچه کشتی را که ساخته بود باز کرد. و زاغ را سر داد و آن بیرون پریده می رفت و می آمد تا دمی که آبی روی زمین خشک شد. بعد کبوتر را از پیش خود سر داد تا ببیند که آیا آب از روی زمین فرآمده است. اما کبوتر جای آسایش برای کف پای خود نیافت و نزد او به کشتی برگشت، زیرا که آب در تمام روی زمین بود. و او دست خود را دراز کرد و آن را گرفته نزد خود به کشتی درآورد. و 7 روز دیگر توقف نمود و باز کبوتر را از کشتی سر داد. و شامگاه کبوتر نزد او برگشت و اینک برگ تازه زیتون در منقار وی.
و نوح دانست که آب از روی زمین فرآمده است. و باز 7 روزی دیگر توقف نموده کبوتر را سر داد و آن دیگر نزد او گشته نآمد. و در سال 601 در ماه اول در روز یکم ماه آبی روی زمین خشک شد و نوح سرپوش کشتی را برداشته نگریست و اینک روی زمین خشک بود. و در ماه دوم در روز 27 ماه زمین خشک شد. و خدا نوح را خطاب کرده گفت: از کشتی بیرون آی، تو و زنت و پسرانت و زنان پسرانت با تو و همه حیوان‌های را که نزد خود داری، هر مخلوقی را از پرندگان و چارپایان و تمام حیواناتی که بر زمین می‌خزد با خود بیرون آور تا که بر زمین پهن شده روند و بارور و افزون شوند. و نوح و پسرانش و زنش و زنان پسرانش با او بیرون آمدند. همه حیوان‌های وحشی و تمام حیوانات خزنده و همه پرندگان و هرچی بر زمین حرکت می کند موافق جنس‌های خود از کشتی برآمدند. عهد سیوم خدا با آدم. و نوح قربانگاه برای خداوند بنا کرد و از هر چارپای پاک و از هر پرنده پاک گرفته قربانی‌های سوختنی بر قربانگاه گذرانید. و خداوند عطر گوارا بویید و خداوند در دل خود گفت: زمین را بار دیگر از باعث آدمیزاد لعنت نکنم، زیرا که اندیشه دل آدم از نورسی او بد است و همه جانوران را بار دیگر تلف نکنم چنان که کردم. من بعد در تمام ایام زمین کشت و درفت، سرما و گرما، تابستان و زمستان، روز و شب خاتمه نخواهد یافت. کتاب مقدس هستی باب 9. حکم فرمایی آدم. عهد سیوم. رنگین کمان. و خدا نوح و پسرانش را برکت داده به آنها گفت: بارور و افزون شوید و زمین را پر کنید و هیبت شما و صلابت شما بر همه حیوانهای وحشی زمین و بر همه پرندگان آسمان و بر هر چی بر زمین می خزد و بر همه ماهیان بحر خواهد بود. آنها به دست شما سپرده شدند. هر جنبنده‌ای که زنده است برای شما غذا باشد. همه را چون علف سبز به شما دادم. فقط گوشت را با جان آن، یعنی با خون آن نخورید. و خون شما را نیز که جان شماست طلب خواهم کرد. از دست هر حیوان آن را طلب خواهم کرد و جان آدمیزاد را از دست آدمیزاد از دست برادر او طلب خواهم کرد. هر کی خون آدمیزاد را ریزد، خون او به دست آدم ریخته شود، زیرا که آدم به صورت خدا آفریده شده است. و شما بارور و افزون شوید و در روی زمین پهن شده روید و در آن بیفزایید. و خدا نوح و پسرانش را با او خطاب کرده گفت: اینک من عهد خود را با شما و بعد از شما با نسل شما برقرار میکنم و با هر جان زنده که با شما باشد، با پرندگان، با چارپایان و با همه حیوانهای وحشی زمین که با شما باشند، با هر آنچه از کشتی بیرون آمد، با همه حیوانهای زمین. عهد خود را با شما برقرار میکنم که بار دیگر هر مخلوق از آب طوفان هلاک نشود و بار دیگر طوفان برای خراب کردن زمین روی ندهد. و خدا گفت: این است علامت عهدی که من میبندم در میان خودم و شما هر جان زنده که با شما باشد از نسل به نسل تا ابد. رنگین کمان خود را در ابر میگذارم تا که علامت عهد بین من و زمین باشد. و چنین واقع خواهد شد که هرگاه من ابر را بر زمین روانه کنم و رنگین کمان در ابر نمودار گردد. من عهد خود را که در میان من و شما و هر جان زنده هر مخلوق است به یاد خواهم آورد
و بار دیگر آب طوفان برای هلاک کردن هر مخلوق روی نخواهد داد. و چون رنگین کمان در ابر باشد، من آن را دیده آن عهد جاویدانی را که در میان خدا و هر جان زنده هر مخلوق روی زمین است به یاد می آورم. و خدا به نوح گفت: این است علامت عهدی که برقرار می کنم در میان خودم و هر مخلوقی که بر زمین است. پسران نوح که به کشتی بیرون آمدند سام، هام و یافت بودند و هام پدر کنعان است. این 3 نفر پسران نوح بودند و از آنها تمام زمین مسکون گشت. گناه هام. و نوح به کارکرد زمین شروع نمود و تاکزار شناند و شراب نوشیده مست شد و در خیمه خود برهنه خوابید. و هام پدر کنعان عورت پدر خود را دید و بیرون برآمده به 2 برادرش نقل کرد. سام و یافت جامه را گرفته بر کتف خود پرتافتند و عقبناکی رفته عورت پدر خود را پوشانیدند. و از بس که رویشان به عقب نگرانیده شده بود، آنها عورت پدر خود را ندیدند. نبوت نوح. و نوح از نشأه شراب خود هوشیار شده فهمید که پسر خردیش در حق او چی کار کرده است و گفت: کنعان ملعون باد، پیش برادران خود بنده بندگان باشد. و گفت: مبارک است خداوند خدای سام، بگذار کنعان بنده سام باشد. خدا یافت را وسعت دهد و در خیمه های سام مسکن گیرد و کنعان بنده آنها باشد. نسل نوح. و نوح بعد از طوفان 350 سال بزیست. پس تمام ایام نوح 950 سال بود و او مرد. کتاب مقدس هستی باب 10. نسب نامه نوح. این است نسب پسران نوح: سام، هام و یافت. با آنها بعد از طوفان پسران تولد شدند. پسران یافت: جومر، ماجوج، مادی، یاوان، توبال، مشک و تیراس. پسران جومر: اشکناز، ریفت و توجرما. پسران یاوان: الیشا، ترشیش، کیتیم و دودانیم. از آنها خلقهای ساحلها در زمینهای خود پهن شدند، هر یک موافق زبان خود، موافق قبیله های خود در خلقهای خود. پسران هام: کوش، مصر، فود و کنعان. پسران کوش: سبا، حویلا، سبتا، رعما و سبتکا. پسران رعما: شبا و ددان. و کوش نمرود را به دنیا آورد. او به پرزور شدن بر روی زمین شروع کرد. او پیش خداوند صیاد پرزور بود. به همین سبب می گویند مثل نمرود صیاد پرزور پیش خداوند. ابتدای مملکت او بابل، عراق، اکد و کلنه در زمین شنعار بود. از آن زمین اشور برآمده نینوه، رهوبوئیر و کاله را بنا کرد. و رسن را در میان نینوه و کاله و آن شهری بزرگ بود. و مصر لودیم، انامیم، لحابیم و نفتوحیم را به دنیا آورد. و فتروسیم و کسلوهیم را که از آنجا فلیشتیان پیدا شدند و کفتوریم را. و کنعان سیدون نخوزاده خود و هیت را به دنیا آورد. و یبوسی اموری و جرجاشی را و هیوی ارقی و سینی را و اروادی سماری و حماتی را. بعد از آن قبیله های کنعانی پهن شده رفتند. و حدود کنعانیان از سیدوم به سمت جرار تا غزه بود و به سمت سدوم
امورا، ادما و سبوئیم تا لاشه. اینهایند پسران هام، موافق قبیله های آنها، موافق زبان های آنها، در زمین های آنها، در خلق های آنها. بسام نیست که پدری همه پسران ایبر و برادری کلانی یافت بود، پسران تولد شدند. پسران سام: ایلام، اشور، ارفکشد، لود و ارم. و پسران ارم: اوس، هول، جتر و مش. و ارفکشد شاله را به دنیا آورد و شاله ایبر را به دنیا آورد. و به ایبر دو پسر تولد شد. یکی فالج نام داشت، زیرا که در ایام او زمین تقسیم شده است، و نام برادرش یاقتان. و یاقتان الموداد، شالف، هزرمفت و یاره را به دنیا آورد. و هدورام اوزال و دیقلا را. و اوبال ابیمائیل و شبا را. و اوفیر حویلا و یوباب را. همه آنها پسران یاقتان بودند. و مسکن آنها از میشا بود به سمت صفارا، کوه شرقی. اینهایند پسران سام موافق قبیله های آنها، موافق زبان های آنها، در زمین های آنها، موافق خلق های آنها. اینهایند قبیله های پسران نوح، موافق نسب آنها، در خلق های آنها. از آنها بعد از طوفان خلق ها بر روی زمین پهن شدند. کتاب مقدس هستی باب 11. بینا کردن برج. در تمام زمین یک زبان و یک لهجه بود. چون از شرق کوچ می‌کردند، دشت در زمین شنعار یافتند و در آنجا مسکن گرفتند. و به یکدیگر گفتند: بیایید خیشت ریزیم و آن را در داش پزیم. و آنها را خیشت به جای سنگ بود و قیر به جای گیل. و گفتند: بیایید شهر برای خود بینا کنیم و برجی که سرش به آسمان برسد و نام برای خود پیدا کنیم، مبادا بر روی تمام زمین پراکنده شویم. مخلوط کردن زبانها. و خداوند فرود آمد برای دیدن شهر و برجی که فرزندان آدم بینا می‌کردند. و خداوند گفت: اینک قوم یک است و همه آنها را زبان یک است. و این کار را شروع کردند و اکنون هر کاری که کردنی شدند برایشان دستنارس نخواهد بود. پس فرود آیم و زبان آنها را در آنجا مخلوط کنیم تا که سخن یکدیگر را نفهمند. و خداوند آنها را از آنجا بر روی تمام زمین پراکنده کرد و آنها ساختن شهر را بس کردند. از همین سبب آنجا را بابل نامیدند، زیرا که در آنجا خداوند زبان تمام زمین را مخلوط کرد و از آنجا خداوند آنها را بر روی تمام زمین پراکنده کرد. نسب ابرام. این است نسب سام. سام 100 ساله بود و ارفکشد را بعد از 2 سال طوفان به دنیا آورد. و سام بعد از تولد ارفکشد 500 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. و ارفکشد 35 سال بزیست و شاله را به دنیا آورد. و ارفکشد بعد از تولد شاله 403 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. و شاله 30 سال بزیست و ایبر را به دنیا آورد. و شاله بعد از تولد ایبر 403 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. و ایبر 34 سال بزیست و فالج را به دنیا آورد. و ایبر بعد از تولد فالج 430 سال بزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. و فالج 30 سال بزیست و رعو را به دنیا آورد. و فالج بعد از تولد رعو 209 سال بزیست و پسران و دختران
به دنیا آورد. و رعو 32 سال بیزیست و سروج را به دنیا آورد. و رعو بعد از تولد سروج 207 سال بیزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. و سروج 30 سال بیزیست و ناهور را به دنیا آورد. و سروج بعد از تولد ناهور 200 سال بیزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. و ناهور 29 سال بیزیست و تارح را به دنیا آورد. و ناهور بعد از تولد تارح 119 سال بیزیست و پسران و دختران به دنیا آورد. و تارح 70 سال بیزیست و ابرام، ناهور و هاران را به دنیا آورد. و این است نسب تارح. تارح ابرام، ناهور و هاران را به دنیا آورد. هاران لوط را به دنیا آورد. و هاران پیش از فوت پدر خود تارح در زمین تولد خود در اور کلدانیان مرد. و ابرام و ناهور زنان برای خود گرفتند. نام زن ابرام سارای و نام زن ناهور میلکا، دختر هاران، پدر میلکا و پدر اسکا. و سارای بی نسل بوده بچه نداشت. و تارح پسر خود ابرام و نبیره خود لوط، پسر هاران و کلین خود سارای، زن پسرش ابرام را گرفته با آنها از اور کلدانیان بیرون آمد تا که به زمین کنعان بروند، ولی به هاران رسیده در آنجا مسکن گرفتند. و ایام تارح 205 سال بود و تارح در هاران مرد. کتاب مقدس هستی باب 12. وعده از وقت دعوت شدن ابرام تا وقت قانونگذاری. عهد چهارم خدا با آدم. و خداوند به ابرام گفت: از زمین خود، از اقربای خود و از خانه پدر خود سوی زمینی که به تو نشان دهم روانه شو. و از تو خلق بزرگ به وجود آورم و تو را برکت دهم و نام تو را بزرگ سازم و تو نمونه برکت خواهی شد. و برکت دهم آنهایی را که تو را مبارک خوانند و لعنت گویم به آنهایی که تو را ملعون خوانند. و در تو همه قبیله های روی زمین برکت خواهند خواست. ابرام در زمین موعود. و ابرام چنان که خداوند به او فرمود روانه شد و لوط همراه او رفت. و ابرام 75 ساله بود هنگامی که از هاران بیرون آمد. و ابرام زن خود سارای و برادرزاده خود لوط را با تمام دارایی که اندوخته بودند و با اشخاصی که در هاران داشتند گرفت و بیرون آمدند تا که سوی زمین کنعان روانه شوند و به زمین کنعان آمدند. و ابرام زمین را طی کرده تا موضع شکم تا بلوتزار موره رسید. و در آن وقت کنعانیان در این زمین بودند. و خداوند بر ابرام ظاهر گردیده گفت: به نسل تو این زمین را میدیم. و در آنجا برای خداوند که بر او ظاهر شد قربانگاه بنا کرد. و از آنجا به کوهی که از بیتیل به طرف شرق است کوچ کرد و خیمه خود را برافراشت. و بیتیل به طرف غربی و ای به طرف شرقی آن بود. و در آنجا قربانگاه برای خداوند بنا کرد و اسم خداوند را خواند. و ابرام رخت بسته به سمت جنوب راه پیمودن گرفت. ابرام در مصر. و در آن زمین قحطی بود و ابرام به مصر فرود آمد تا که در آنجا زندگی کند، زیرا که قحطی در آن زمین شدت یافت. وقتی که به مصر نزدیک می آمد به زن خود سارای گفت: اینک من می دانم که تو زنی خوشروی هستی و چون مصریان تو را بینند گویند این زنی اوست، پس مرا بکشند و تو را زنده نگاه دارند. پس بگو که تو خواهر من هستی تا که به خاطر تو به من نیکی شود و جانم به طفیل تو زنده ماند. و هنگامی که ابرام به مصر آمد مصریان این زن را دیدند که خیلی خوشروی است.
و اکابیر فرعون و را دیدند و در حضور فرعون و را ستایش کردند و این زن به خانه فرعون گرفته آورده شد. و به خاطر وی به ابرام نیکی کرد و ابرام صاحب گوسفندان و گاوان و خران و غلامان و کنیزان و خچیران و شتران گردید. و خداوند فرعون و اهل بیت او را از باعث ساره زن ابرام به بلاهای بد گرفتار کرد. و فرعون ابرام را خوانده گفت: این چی کار است که به من کردی؟ چرا به من نگفتی که وی زن توست؟ چرا گفتی وی خواهر من است و من و را به زنی گرفتنی بودم و اکنون اینک زن تو، بگیر و برو. و فرعون در حق او به آدمان خود امر فرمود و او را با زنش و با هر چیزی که داشت گسیلانیدند. کتاب مقدس هستی باب 13. از مصر برگشتن ابرام و قربانگاه ساختن وی. و ابرام از مصر رخت بسته با زنش و با هر چیزی که داشت و با همراهی لوط به جنوب آمد. و ابرام از چاروا و نقره و تیلا خیلی بای بود. و از جنوب تا بیتیل راه پیموده به مقامی رسید که در آنجا بیشتر خیمه او در میان بیتیل و ای بود. به مقام قربانگاهی که در آنجا او در ابتدا بنا کرده بود و در آنجا ابرام اسم خداوند را خوانده بود. ابرام از لوط جدا می شود. لوط نیز که همراه ابرام می گشت، گوسفندان و گاوان و خیمه ها داشت. ولی زمین با آنها گنجایش نمی داد که در یک جا ساکن شوند، زیرا که داراییشان بسیار بود و نمی توانستند در یک جا ساکن شوند. و در میان چوپانان چاروای ابرام و چوپانان چاروای لوط نزاع افتاد و در آن زمان کنعانیان و فریزیان ساکن آن زمین بودند. و ابرام به لوط گفت: زینهار در میان من و تو و در میان چوپانان من و چوپانان تو نزاع نباشد، زیرا که ما خویش و تبار هستیم. مگر تمام زمین پیش تو نیست؟ پس خواهشمندم که از من جدا شوی. اگر به طرف چپ روی، من به طرف راست خواهم رفت و اگر به طرف راست روی، من به طرف چپ خواهم رفت. و لوط چشم انداخته تمام وادی اردن را دید که آن پیش از آن که خداوند سدوم و عمورا را خراب کند، سر به سر تا سوئر مثل باغ خداوند، مثل زمین مصر آبشار بود. و لوط تمام وادی اردن را برای خود اختیار کرد و لوط به طرف شرق کوچ کرد و آنها از یکدیگر جدا شدند. ابرام در زمین کنعان ساکن شد و لوط در شهرهای وادی ساکن شد و خیمه های خود را تا سدوم برافراشت. لیکن مردم سدوم بغایت شریر و پیش خداوند گناهکار بودند. عهد با ابرام، وعده زمین و وعده کردن نسل جسمانی. و خداوند به ابرام بعد از آن که لوط از او جدا شد گفت: اکنون چشم انداخته از مقامی که در آن ایستاده‌ای به جانب شمال و جنوب و شرق و غرب نظر کن. زیرا تمام زمینی را که می بینی به تو و به نسل تو تا ابد می دهم و نسل تو را مانند غبار زمین می گردانم. اگر کسی غبار زمین را شمرده تواند، نسل تو نیز شمرده شود. برخیز و در طول و عرض این زمین گردش کن، زیرا که آن را به تو می دهم. و ابرام خیمه خود را کوچانده روانه شد و در بلوتزار ممره که در هبرون است مسکن گرفت و در آنجا قربانگاه برای خداوند بنا کرد. کتاب مقدس هستی باب 14. ابرام لوط را آزاد می کند. و واقع شد در ایام امرافل پادشاه شنعار، اریوک پادشاه الاسار، کدارلاومر
پادشاه ایلام و تدعال پادشاه جوئیم، که آنها با برا پادشاه سدوم، برشا پادشاه امورا، شیناب پادشاه ادما، شمیبر پادشاه سبوئیم و پادشاه بلا که همان سوار باشد جنگ کردند. همه آنها در وادی سیدیم که همان بحر نمک باشد با هم پیوستند. 12 سال آنها در خدمت کدارلاومر بودند و در سال 13 عصیان کردند. و در سال 14 کدارلاومر و پادشاهانی که با او بودند آمده رفائیان را در اشترود قرنین، زوزیان را در حام و ایمیان را در شاوه قریاتایم شکست دادند و هوریان را در کوه آنها سعیر تا الفاران که در شفت بیابان است. و برگشته به چشمه مشفات که همان قادش باشد آمدند و تمام دشت امالق را و اموریان را نیز که در حسون تامار ساکن بودند شکست دادند. آنگاه پادشاه سدوم، پادشاه امورا، پادشاه ادما، پادشاه سبوئیم و پادشاه بلا که همان سوار باشد بیرون آمدند و آنها در وادی سیدیم به جنگ در آمدند. با کدارلاومر پادشاه ایلام، تدعال پادشاه جوئیم، امرافل پادشاه شنعار و اریوک پادشاه الاسار، 4 پادشاه با 5. و وادی سیدیم پر از چاهای قیر بود و پادشاهان سدوم و امورا روی به گریز آورده به آنجا افتادند و باقی ماندگان به کوهستان گریختند و همه داران سدوم و امورا را با تمام آذوقه آنها گرفته رفتند و برادرزاده ابرام لوط را که در سدوم ساکن بود با داراییش گرفته رفتند و گریزه آمده به ابرام عبری خبر داد و او در بلوتزار ممره اموری که برادر اشکول و برادر آنر بود استقامت داشت و آنها اتفاقچیان ابرام بودند. چون ابرام شنید که خیشش به اسیری افتاده است 318 نفر غلامان خانزاده دستپرورد خود را با خود برده تا دان تعقیب نمود و شبانگاه تقسیم شده با آنها تاخت او و غلامانش و آنها را شکست داد و تا به هوبا که از دمشق به طرف شمال است تعقیب نمود و تمام دارایی را برگردانید و خیش خود لوط و دارایی او را و زنان و قوم را نیز. خدا خود را به ابرام همچون خداوند و مالک آسمان و زمین ظاهر می نماید. وقتی که او بعد از شکست دادن کدارلاومر و پادشاهانی که با وی بودند برگشته می آمد، پادشاه سدوم نزد وادی شاوه که همان وادی پادشاه باشد و پیشواز او برآمد. و ملکی صادق پادشاه سلیم نان و می برآورد و او کاهن خدای تعالی بود. و او را برکت داده گفت: مبارک است ابرام از جانب خدای تعالی مالک آسمان و زمین. و مبارک است خدای تعالی که دشمنانت را به دستت تسلیم کرد و ابرام به وی از هر چیز 10 داد. و پادشاه سدوم به ابرام گفت: اشخاص را به من بده و دارایی را برای خود بگیر. و ابرام به پادشاه سدوم گفت: دست خود را به خداوند خدای تعالی مالک آسمان و زمین برداشته قسم می‌خورم که از تمام دارایی تو رشته یا دوال کفش نگیرم تا نگویی من ابرام را بازگرداندم، مگر فقط آنچه جوانان خوردند و حصه آدمانی که همراه من رفتند بگذار آنر، اشکول و ممره حصه خود را بگیرند. کتاب مقدس هستی باب 15. اجرای عهد، وعده کردن نسل روحانی. بعد از این حادثه ها کلام خداوند در رؤیا به ابرام رسیده گفت:
نترس ای ابرام، من سپری تو هستم. مزد تو بغایت بزرگ است. و ابرام گفت: خدایا خداوندا، به من چی میدهی؟ و من به فرزند میروم و الیعزر دمشقی خانه مرا اداره میکند. و ابرام گفت: اینک به من نسل ندادی و اینک خانزادم وارث من است. و در حال کلام خداوند به او در رسیده گفت: این وارث تو نخواهد بود، بلکه آن که از کمر تو برآید وارث تو خواهد بود. و او را بیرون آورده گفت: به آسمان نظر کن و ستارگان را بشمر اگر آنها را شمرده توانی. و به او گفت: نسل تو همین قدر خواهد شد. و به خداوند ایمان آورد و این برای او عدالت حساب کرده شد. و به او گفت: منم خداوند که تو را از اور کلدانیان بیرون آوردم تا که این زمین را به ارثیت به تو بدهم. و گفت: خدایا خداوندا، از چی بدانم که وارث آن خواهم بود؟ و به او گفت: غناجین 3 ساله، ماده‌بز 3 ساله، قوچقار 3 ساله، قمری و کبوتر بچه برای من بگیر. او این همه را گرفت و آنها را 2 پاره کرد و هر پاره را رو به روی جفتش گذاشت، فقط مرغان را پاره نکرد. و لاشه خوران بر لاشه ها فرود آمدند، لیکن ابرام آنها را راند. و هنگام غروب آفتاب ابرام را خوابی گران زیر کرد و اینک دهشت و ظلمات عظیم او را فرا گرفت. و به ابرام گفت: یقین بدان که نسل تو در زمینی که از آن آنها نباشد غریب خواهند بود و آنها را بنده خواهند کرد و بر آنها 400 سال ظلم خواهند کرد. و بر خلقی که آنها بندگانش خواهند بود من داوری خواهم کرد و بعد از آن با دارایی زیاد بیرون خواهند آمد. و تو نزد پدران خود به سلامتی خواهی رفت و در پیری نیکو مدفون خواهی شد. و در نسل 4 به اینجا خواهند برگشت، زیرا که گناه اموریان هنوز پر نشده است. و چون آفتاب غروب کرده تاریکی فرا رسید، تنوری پردود و آتش علنگدار از میان آن پاره ها گذر کرد. در آن روز خداوند با ابرام عهد بسته گفت: این زمین را از نهر مصر تا نهر بزرگ، یعنی نهر فرات، به نسل تو میدیم. قینیان را، قینزیان را، قدمونیان را، هیتیان را، فریزیان را، رفائیان را، اموریان را، کنعانیان را، جرجاشیان را و یبوسیان را. کتاب مقدس هستی باب 16. تولد یافتن اسماعیل. و سارای زن ابرام به وی فرزند نآورد و او را هاجر نام کنیز مصری بود. و سارای به ابرام گفت: اینک خداوند مرا از زاییدن باز داشت، پس با کنیز من بخواب، شاید از وی فرزنددار شوم. و ابرام به سخن سارای درآمد. و چون 10 سال از اقامت ابرام در زمین کنعان گذشت، سارای زن ابرام کنیز خود هاجر مصری را گرفت و به شوهر خود ابرام او را به زنی داد. و با هاجر خوابید، وی حامله شد و چون دید که حامله است، خاتونش را خوار داشت. و سارای به ابرام گفت: در آزار من عیبدار تو هستی. من کنیز خود را به آغوش تو دادم و چون دید که حامله است مرا خوار داشت. خداوند در میان من و تو داوری کند. و ابرام به سارای گفت: اینک کنیز تو به دست توست، آنچه پسند نظر تو باشد با وی بکن. و سارای و را به تنگ آورد، وی از پیش او گریخته رفت. و فرشته خداوند و را نزد چشمه آب در بیابان، یعنی چشمه‌ای که برای شور می باشد، یافت و گفت: ای هاجر کنیز سارای،
از کجا آمدی و کجا می روی؟ وی گفت من از پیش خاتون خود سارای گریختم. و فرشته خداوند به وی گفت نزد خاتون خود برگرد و زیر دست وی مطیع شو. و فرشته خداوند به وی گفت نسل تو را بسیار افزون گردانم که از بسیاری آن را نتوان شمرد. و فرشته خداوند به وی گفت اینک حامله هستی و پسری خواهی زاید و او را اسماعیل نام خواهی ماند. زیرا که خداوند اذیت تو را شنیده است. و او مرد وحشی خواهد بود، دست او بر همه و دست همه بر او. پیش همه برادران خود مسکن خواهد گرفت. و اسم خداوند را که به او گپ زد عطا الرویی خواند، زیرا گفت گویا که من اینجا بعد از بیننده من بدیدم. از این سبب آن چاه بئر لحی رویی نام دارد که در میان قادش و بارد واقع است. و هاجر به ابرام پسر زاید و ابرام پسری خود را که هاجر زاید اسماعیل نام نهاد. و ابرام 86 ساله بود هنگامی که هاجر اسماعیل را به ابرام زاید. کتاب مقدس هستی باب 17. خداوند قادر الشدای. وقتی که ابرام 99 ساله بود خداوند بر ابرام ظاهر گردیده گفت من خدای قادرم، پیش من راه رو و پاک دامن باش و عهد خود را در میان خودم و تو برقرار میکنم و تو را خیلی و خیلی افزون میگردانم. و ابرام بر روی خود افتاد و خدا سخنش را به او دوام داده گفت به ابرام نام ابراهیم داده شد. من اینک عهد من با تو پدر خلقهای بسیار خواهی بود و نام تو من بعد ابرام خوانده نشود بلکه نام تو ابراهیم خواهد بود، زیرا که تو را پدر خلقهای بسیار میگردانم. عهد با ابراهیم تصدیق کرده و ابدی گردانیده شد. و تو را خیلی و خیلی بارور می سازم و از تو خلقها به وجود می آورم و پادشاهان از تو به وجود می آیند. و عهد خود را در میان خودم و تو و نسل تو بعد از تو برقرار می کنم که در همه نسل‌های آنها عهد جاویدانی باشد تا که تو را و بعد از تو نسل تو را خدا باشم. و زمین مسافرت تو را تمام زمین کنعان را به تو و بعد از تو به نسل تو به تصرف ابدی می دهم و خدای آنها خواهم بود. ختنه علامت عهد خدا با ابراهیم. و خدا به ابراهیم گفت ولی تو عهد مرا رعایت کن، تو و بعد از تو نسل تو در همه نسل‌های آنها. این است عهد من که رعایت خواهید کرد در میان من و شما و نسل تو بعد از تو، هر نرینه شما ختنه کرده شود. و غلافک خود را ختنه کنید تا علامت عهد باشد که در میان من و شماست. و در 8 روزگی هر نرینه شما در همه نسل‌های شما ختنه کرده شود، خواه خانه‌زاد باشد، خواه زرخرید از هر اجنبیه که از نسل تو نیست. هر خانه‌زاد تو و هر زرخرید تو حتما ختنه کرده شود تا که عهد من در جسم شما عهد جاویدانی باشد. ولی نرینه نامختون که غلافک خود را ختنه نکرده باشد، آن کس از بین خلق خود محو گردد. وی عهد مرا پایمال کرده است. وعده درباره اسحاق، سارای سارا نامیده شد. و خدا به ابراهیم گفت زن خود سارای را سارای نخوان، بلکه نامش سارا باشد. من او را برکت خواهم داد و پسری نیز از وی به تو خواهم بخشید. او را برکت خواهم داد و خلقها از وی به وجود آیند و پادشاهان خلقها از وی پیدا شوند.
و ابراهیم بر روی خود افتاده خندید و در دل خود گفت: نخواد که از مرد 100 ساله بچه شود و سارا در 90 سالگی بزاید. و ابراهیم به خدا گفت: کاش که اسماعیل پیش تو زندگی کند. خدا گفت: ولیکن زنت سارا به تو پسر خواهد زاید و او را اسحاق نام خواهی نهاد و عهد خود را با او برقرار خواهم کرد تا که با نسل او بعد از او عهد جاودانی باشد. اسماعیل پدر خلق سرشمار. در حق اسماعیل هم تو را شنیدم. اینک او را برکت میدیم، بارور میگردانم، خیلی و خیلی افزون میسازم. 12 امیران از او پیدا شوند و از او خلق بزرگ به وجود می آورم. ولی عهد خود را با اسحاق برقرار خواهم کرد که سارا او را سالی دیگر در همین وقت به تو خواهد زاید. و خدا سخن گفتن را با او بس کرده از پیش ابراهیم صعود نمود. و ابراهیم پسر خود اسماعیل و همه خانزادان و زرخریدان خود را، یعنی هر نرینه اهل بیت ابراهیم را گرفته، غلافک آنها را در همان روز ختنه کرد چنان که خدا به او گفته بود. و ابراهیم 99 ساله بود وقتی که غلافک او ختنه شد. و پسرش اسماعیل 13 ساله بود وقتی که غلافکش ختنه شد. در همان روز ابراهیم و پسرش اسماعیل ختنه شدند و همه نرینه های اهل بیت او، خواه خانزادان، خواه زرخریدان اجنبی، با او ختنه شدند. کتاب مقدس هستی باب 18. ابراهیم دوست خدا. و خداوند در بلوتزار ممره بر او ظاهر گردید وقتی که او در گرمای روز به در خیمه نشسته بود. و چشم انداخته دید که اینک 3 مرد در رو بر رویش ایستادند. چون آنها را دید از در خیمه به پیشواز آنها شتافت و تا زمین سجده کرد و گفت: ای آقای من، اگر در نظر تو التفات یافته باشم از پیش بنده خود نگذر. اندک آب بیاورند تا که پایهای خود را شسته زیر درخت فراغت کنید و لقمه نان بیاورم تا که دلهای خود را قوت دهید و پس از آن روانه شوید، زیرا که برای همین شما پیش بنده خود گذر کرده اید. گفتند: آنچه گفتی بکن. و ابراهیم به خیمه نزد سارا شتافت و گفت: به زودی 3 قفیز از آرد مهین گرفته خمیر کن و کلچه پز. و ابراهیم سوی رمه دوید و گوساله نودم و خوبی را گرفته به جوان داد تا که زود آن را تیار کند. پس مسکه و شیر و گوساله تیار شده را گرفته پیش آنها گذاشت و خودش در پهلوی آنها زیر درخت ایستاد تا خوردند. و به او گفتند: زن تو سارا کجاست؟ گفت: اینک در خیمه است. و گفت: سال آینده در همین وقت حتما نزد تو خواهم برگشت و زنت سارا را پسر خواهد شد. و سارا به در خیمه که در عقب او بود شنید. و ابراهیم و سارا پیر و سال خورده بودند و عادت زنان از سارا قطع شده بود. و سارا درونکی خندیده گفت: آیا بعد از فرسودگیم مرا حضور و حلاوت خواهد بود و آقایم نیز پیر شده است؟ و خداوند به ابراهیم گفت: برای چی سارا خندیده گفت؟ نخواد که حقیقتا زایده توانم در صورتی که من پیر شدم؟ مگر برای خداوند چیزی مشکلی هست؟ در سری وعده سال آینده در همین وقت نزد تو خواهم برگشت و سارا را پسر خواهد شد. اما سارا منکر شده گفت: نخندیدم، چون که ترسید. ولی او گفت: نه خندیدی. و آن مردان از آنجا برخاسته سوی سدوم نظر دوختند و ابراهیم همراهشان روانه شد تا که آنها را گسیل کند. و خداوند گفت: آیا آنچه من کردنیم از ابراهیم پوشیده دارم؟
و از ابراهیم حتما خلق بزرگ و زورآور به وجود خواهد آمد و همه خلقهای روی زمین در او برکت خواهند خواست. زیرا او را برای آن شناختم که فرزندان خود را و اهل بیت خود را بعد از خود امر خواهد فرمود که راه خداوند را رعایت کرده عدل و انصاف را به عمل آورند تا که خداوند آنچه در حق ابراهیم گفته است به وی برساند. و خداوند گفت: فیغان از دست سدوم و عمورا بسیار شده است و گناهشان بغایت گران شده است. فرود آمدم تا ببینم که آیا آنها کاملا موافق فیغانی که به من میرسد رفتار کردند یا نه. خواهم دانست. و مردان از آنجا سوی سدوم روی نهاده رفتند، ولی ابراهیم هنوز پیش خداوند ایستاده بود. ابراهیم شفاعت می نماید. و ابراهیم نزدیک آمده گفت: نخواد که عادل را با شریر محو سازی؟ شاید در این شهر 50 عادل باشند. نخواد که آنها را محو سازی و آن مکان را به خاطر 50 عادلی که در آن باشند امان ندهی؟ کلا و حاشا به تو که کار مثل این بکنی که عادل را با شریر بکشی و عادل و شریر برابر باشند. کلا و حاشا به تو. آیا داوری تمام زمین از روی عدل عمل نخواهد کرد؟ و خداوند گفت: اگر در شهر سدوم 50 عادل یابم، تمام آن مکان را به خاطر آنها امان میدیم. و ابراهیم به جواب گفت: اینک من که خاک و خاکستر هستم، جرأت نمودم به خداوند سخن بگویم. شاید از آن 50 عادل 5 نفر کم باشد. نخواد که تمام شهر را از باعث 5 نفر محو سازی؟ گفت: اگر در آنجا 45 نفر یابم محو نکنم. و باز علاوه نموده به او گفت: شاید در آنجا 40 نفر یافت شوند. گفت: به خاطر 40 نفر هم این کار را نکنم. و گفت: خداوند در غضب نشود که من سخن خواهم گفت، شاید در آنجا 30 نفر یافت شوند. گفت: اگر در آنجا 30 نفر یابم این کار را نکنم. و گفت: اینک من جرأت نمودم به خداوند سخن بگویم، شاید در آنجا 20 نفر یافت شوند. گفت: به خاطر 20 نفر محو نکنم. و گفت: خداوند در غضب نشود که من فقط یک بار دیگر سخن خواهم گفت، شاید در آنجا 10 نفر یافت شوند. گفت: به خاطر 10 نفر محو نکنم. و خداوند چون گفتگو را با ابراهیم تمام کرد برفت و ابراهیم به مکان خود برگشت. کتاب مقدس هستی باب 19. هلاکت سدوم. و آن 2 فرشته بیگاه روزی به سدوم آمدند و لوط نزد دروازه سدوم نشسته بود. و چون لوط آنها را دید به پیشواز آنها برخاست و روی بر زمین نهاده سجده کرد و گفت: ای آقایان من، به خانه بنده خود بیایید و شب را گذرانید و پایهای خود را بشویید و بامدادان برخاسته راه خود را پیش گیرید. ولی گفتند: نه، شب را در کوچه می گذرانیم. و چون آنها را بسیار التجا نمود، نزد او روانه شده به خانه اش در آمدند. و او آنها را ضیافت داد و فطیر پخت و آنها تناول کردند. هنوز به خواب نرفته بودند که ساکنان شهر، مردان سدوم، از جوان تا پیر، تمام خلق از هر جانب خانه را احاطه کردند. و لوط را جیغ زده گفتند: کجایند آن کسانی که امشب نزد تو آمدند؟ آنها را نزد ما بیرون آور تا که با آنها بخوابیم. و لوط نزد آنها در پیش آستانه بیرون آمد و در را از عقب خود ببست و گفت: ای برادرانم، زنهار بدی نکنید. اینک من 2 دختر دارم که باکره هستند. بهتر که آنها را نزد شما بیرون آورم و آنچه در نظر شما پسند آید با آنها بکنید. فقط به این مردان هیچ کاری نکنید،
زیرا که آنها زیر سایه سقف من آمدند و گفتند دفع شو و گفتند این یکی برای اقامت آمد و می‌خواهد داور باشد. اکنون به تو نظر به آنها بدتر معامله میکنیم و با شدت به این مرد یعنی به لوط حمله آورده نزدیک شدند تا که در را بشکنند. ولی آن مردان دستهای خود را دراز کرده لوط را نزد خود به خانه درآوردند و در را بستند و مردمی را که نزد در خانه بودند از خور تا کلان به کوری گرفتار کردند به طوری که آنها از یافتن در عاجز ماندند. و آن مردان به لوط گفتند آیا کسی دیگری در اینجا داری؟ دامادان و پسران و دختران خود و هر کی را که در شهر داری از این مکان بیرون آور. زیرا که ما این مکان را محو خواهیم کرد چون که فیغان از دست آنها پیش خداوند بسیار شده است و خداوند ما را فرستاد که آنها را محو سازیم. و لوط بیرون رفته با دامادانش که دختران او را گرفتنی بودند گپ زد و گفت برخیزید از این مکان روید زیرا که خداوند این شهر را محو میکند. ولی به نظر دامادانش چنین نمود که او هزل بازی میکند. و هنگامی دمیدن صبح آن فرشتگان لوط را شتاب کننده گفتند برخیز زنی خود را با دو دختری که پیشت هستند بگیر تا که از باعث گناه این شهر نابود نشوی. و چون دیر میکرد آن مردان دست او و دست زنش و دست دو دخترش را گرفتند چون که خداوند بر او شفقت کرد و او را برآورده در بیرون شهر گذاشتند. وقتی که آنها را بیرون آوردند گفت جان خود را رها کن، به عقب نگاه نکن، در هیچ جای این وادی نیست، به کوه گریخته رو تا که نابود نشوی. ولی لوط به آنها گفت نه خدایا، اینک بنده در نظرت التفات یافته است و احسان عظیم به من کردی که جانم را رهایی دادی. ولی من قدرت آن ندارم که به کوه گریخته روم، مبادا بلای بسرم آید و بمیرم. اینک آن شهر برای گریخته رفتن نزدیک است و این چیزی اندک است. و آنجا گریخته روم این آخر چیزی اندک است و جانم زنده میماند. و به او گفت اینک در این بابت هم تو را روی خاطر میکنم، شهری را که گفتی واژگون نمیسازم. شتابان به آنجا گریخته رو، زیرا که تا به آنجا نرسی چیزی کرده نمیتوانم. از این سبب آن شهر سوار نامیده شده است. آفتاب بر زمین طلوع کرد وقتی که لوط به سوار رسید. و خداوند بر سدوم و عمورا کبریت و آتش از جانب خداوند از آسمان بارانید. و آن شهرها را و تمام وادی را و همه ساکنان شهرها و نباتات زمین را واژگون ساخت. ولی زنی لوط از عقب او نگریست و ستون نمک گردید. و بامدادان ابراهیم برخاسته سوی مکانی رفت که آنجا پیش خداوند ایستاده بود. و چون به جانب سدوم و عمورا و تمام زمین وادی نظر انداخت دید که اینک دودی آن زمین چون دود خمدان بالا می رود. و هنگامی که خدا شهرهای وادی را محو می کرد، خدا ابراهیم را به خاطر آورد و لوط را از میان آن خرابی بیرون کرد در حین واژگون ساختن شهرهایی که لوط در آنها اقامت داشت. گناه دختران لوط. و لوط از سوار برآمد و با دو دختر خود در کوه مسکن گرفت، زیرا که از ساکن شدن در سوار ترسید و با دو دخترش در مغاره سکونت اختیار کرد. و دختری کلانی به خردی گفت پدری ما پیر شده است و مرد بر روی زمین نیست که از روی عادت تمام زمین با ما بخوابد. بیا پدری خود را شراب نوشانیم و با او بخوابیم تا نسل از پدری خود نگاه داریم. و همان شب پدری خود را شراب نوشاندند و دختری کلانی آمده
با پدر خود خوابید و او از خوابیدن و خیستن وی آگاه نشد. روزی دیگر دختری کلانی به خردی گفت: اینک دیشب با پدرم خوابیدم. امشب نیز او را شراب نوشانم و تو در آمده با او بخواب تا که نسل از پدر خود نگاه داریم. آن شب نیز پدر خود را شراب نوشاندند و دختری خردی با او خوابید و او از خوابیدن و خیستن وی آگاه نشد. و هر دو دختر لوط از پدر خود حامله شدند و دختری کلانی پسر زاید و او را موآب نام نهاد و او تا امروز پدر موآبیان است. و دختری خردی نیز پسر زاید و او را بن عمی نام نهاد و او تا امروز پدر بنی عمون است. کتاب مقدس هستی باب 20. ابراهیم در چرار سستی ظاهر می نماید. و ابراهیم از آنجا سوی زمین جنوبی کوچ کرد و در میان قادش و شور مسکن گرفت و در جرار منزل کرد. و ابراهیم در حق زن خود سارا گفت: او خواهر من است. و ابیملک پادشاه جرار آدم فرستاده سارا را گرفت. و خدا پیش ابیملک در خواب شب آمده به او گفت: اینک تو میمیری از باعث این زن که گرفته ای، زیرا که وی زنی شوهردار است. و ابیملک هنوز به وی نزدیکی نکرده بود و گفت: خدایا، نخواد که خلق عادل را نیز بکشی؟ مگر او به من نگفت وی خواهر من است؟ خودی وی هم گفت: او برادر من است. به ساده دلی و پاک دستی خود این کار را کردم. و خدا به او در خواب گفت: من نیز می دانستم که به ساده دلی خود این کار را کردی و من نیز تو را نگاه داشتم تا که پیش من گناهکار نشوی. از این سبب نگذاشتم که به وی دست برسانی. و اکنون زن را به شوهرش برگردان، زیرا که او پیغمبر است و برای تو دعا خواهد گفت و تو زنده خواهی ماند. ولی اگر برنگردانی، بدان که تو و هر که از آن توست حتما خواهید مرد. و ابیملک بامدادان برخاسته تمام غلامان خود را خواند و همه این سخنان را به سمعشان رساند و این آدمان خیلی هراسان شدند. و ابیملک ابراهیم را خوانده به او گفت: چی کار است که به ما کردی؟ و تو چی گناه کردم که بر من و بر مملکت من گناه عظیم آوردی؟ کارهای نکردنی به من کردی؟ و ابیملک به ابراهیم گفت: چرا در نظر داشتی که این کار را کردی؟ و ابراهیم گفت: گمان کردم که خدا ترسی در این مکان نیست و از باعث زنم مرا خواهند کشت و در حقیقت نیز وی خواهر من است، دختری پدرم اما نه دختری مادرم. و زنی من شد. و اینک هنگامی که خدا مرا از خانه پدرم به راه مسافرت انداخت به وی گفتم: احسانی که به من باید بکنی این است که هر جا برویم در حق من بگویی او برادری من است. و ابیملک گوسفندان و گاوان و غلامان و کنیزان گرفته به ابراهیم بخشید و زنش سارا را به او برگرداند. و ابیملک گفت: اینک زمین من پیش توست، هر جا که پسند نظرت افتاد ساکن شو. و به سارا گفت: اینک 1000 سکه نقره به برادرت دادم. اینک این برای تو چشمبند است پیش همه کسانی که با تو هستند و پیش همه بیگناهیت اثبات شد. و ابراهیم پیش خدا دعا گفت و خدا ابیملک و زن او و کنیزان او را شفا بخشید و آنها زایان شدند، زیرا که خداوند بطن تمام اهل بیت ابیملک را از باعث سارا زن ابراهیم سخت بسته بود. کتاب مقدس هستی باب 21. تولد یافتن اسحاق. و خداوند سارا را چنان که گفته بود
تفقد نمود و خداوند آنچه به سارا گفته بود به عمل آورد و سارا حامله شده به ابراهیم در پیریش پسر زاید در مهلتی که خدا به او گفته بود. و ابراهیم پسر مولود خود را که سارا به او زاید اسحاق نام نهاد. و ابراهیم پسر خود اسحاق را در 8 روزگیش ختنه کرد چنان که خدا به او فرموده بود. و ابراهیم در وقت تولد پسرش اسحاق 100 ساله بود. و سارا گفت خدا برای من خنده ساخت و هر کی بشنود به من خنده خواهد کرد. و گفت کیست که به ابراهیم می گفت سارا کودکان را خواهد مکانید زیرا که پسر در پیریش زاییدم. و آن پسر کلان شد و او را از سینه جدا کردند و در روزی که اسحاق را از سینه جدا کردند ابراهیم ضیافتی کلان داد. رانده شدن هاجر و پسر وی. و سارا دید که پسر هاجری مصری که به ابراهیم زاییده بود خنده می کند و به ابراهیم گفت این کنیز را با پسرش پیش کن زیرا که پسر این کنیز با پسر من اسحاق وارث نخواهد بود. ولی این سخن در نظر ابراهیم در حق پسرش خیلی بد آمد. و خدا به ابراهیم گفت این امر در حق پسرت و کنیزت در نظر تو بد نآید. هر آنچه سارا به تو میگوید به سخنش گوش انداز زیرا که نسل تو از اسحاق خوانده خواهد شد و از پسر کنیز نیز خلق به وجود می آورم چون که او نسل توست. و بامدادان ابراهیم برخاست و نان و مشک آب گرفت و به هاجر داده بر کتف او گذاشت و او را با پسر روانه کرد. و او بیرفت و در بیابانی به ارشابه راه را گم کرد. و چون آب مشک تمام شد پسر را زیر بوته گذاشت و به مسافت تیررس دور رفته در رو بر روی وی نشست زیرا که گفت مردن پسر را نبینم. و در رو بر روی وی نشسته آواز خود را بلند کرد و بگریست. و خدا آواز بچه را شنید و فرشته خدا از آسمان هاجر را ندا کرده به وی گفت ای هاجر تو را چی شد؟ نترس زیرا که خدا آواز بچه را از آن جایی که هست شنید. برخیز و پسر را برداشته دستش را بگیر زیرا که از وی خلق عظیم به وجود خواهم آورد. و خدا چشمان او را باز کرد و او چاه آب دید و پیش رفته مشک را آب پر کرد و بچه را نوشانید. و خدا با آن بچه بود و او کلان شده ساکن بیابان گشت و کمانکش شد و در بیابان فاران اقامت داشت و مادرش زن از زمین مصر برای او گرفت. و واقع شد در آن زمان که ابیملک با فیکول که سپهسالار او بود به ابراهیم رو آورده گفت در هر کاری که میکنی خدا با توست. و اکنون برای من در اینجا به خدا قسم یاد کن که به من و به نبیره و عبیره من آسیب نخواهی رساند بلکه در حق من و در حق زمینی که در آن منزل کرده ای موافق احسانی که با تو کردم رفتار خواهی کرد. و ابراهیم گفت من قسم یاد میکنم. و ابراهیم ابیملک را مذمت نمود از باعث چاه آبی که غلامان ابیملک با زوری گرفته بودند. ولی ابیملک گفت نمیدانم کیست که این کار را کرده است، تو نیز به من نگفته ای، من نیز تا امروز نشنیدم. و ابراهیم گوسفندان و گاوان گرفته به ابیملک داد و هر دو اتفاق بستند. و ابراهیم 7 بره ماده را از رمه جدا کرد. و ابیملک به ابراهیم گفت این 7 بره ماده که در آنجا جدا کردی برای چیست؟ گفت این 7 بره ماده را از دست من بگیر تا برای من شهادت باشد که این چاه را من کندم. از این سبب آن مکان را به ارشابه نامید
زیرا که در آنجا هر دویشان قسم یاد کردند و در بیرشابه اتفاق بستند و ابیملک با سپهسالار خود فیکول برخاست و به زمین فلیشتیان برگشتند و در بیرشابه نهالهای گز شیناند و در آنجا اسم خداوند خدای جاویدانی را خواند. و ابراهیم در زمین فلیشتیان ایام زیاد چون مسافر زندگی کرد. کتاب مقدس هستی باب 22 با قربانی آوردن اسحاق. و واقع شد بعد از این حادثات که خدا ابراهیم را آزموده به او گفت: ای ابراهیم. گفت: لبی. و گفت: پسر خود را که یگانه توست و او را دوست می‌داری، یعنی اسحاق را بگیر و به زمین موریا برو و در آنجا او را بر یکی از کوه‌هایی که به تو خواهم گفت برای قربانی سوختنی برآر. و ابراهیم بامدادان برخاسته خر خود را زین کرد و 2 نفر از غلام بچگانش و اسحاق پسرش را همراه خود گرفت و هیزم برای قربانی سوختنی شکست و برخاسته سوی مکانی که خدا به او گفت روانه شد. در روز سیوم ابراهیم چشم انداخته آن مکان را از دور دید و ابراهیم به غلام بچگان خود گفت: شما در اینجا با خر بمانید و من با پسر به آنجا رفته عبادت میکنیم و نزد شما برمیگردیم. و ابراهیم هیزم قربانی سوختنی را گرفته بر پسر خود اسحاق بار کرد. آتش و کارد را به دست خود گرفت و هر دو یک جایه روانه شدند. و اسحاق به پدر خود ابراهیم سخن رانده گفت: ای پدرم. گفت: لبی پسرم. گفت: اینک آتش و هیزم، پس بره قربانی کجاست؟ و ابراهیم گفت: ای پسرم، خدا بره قربانی را برای خود حاضر خواهد کرد. و هر دو یک جایه رفتن گرفتند و به مکانی که خدا به او گفت رسیدند و ابراهیم در آنجا قربانگاه بنا کرد و هیزم را چیند و پسر خود اسحاق را بسته بر قربانگاه بالای هیزم گذاشت. و ابراهیم دست خود را دراز کرده کارد را گرفت تا که پسر خود را ذبح کند. ولی فرشته خداوند از آسمان او را خوانده گفت: ابراهیم، ابراهیم. گفت: لبی. و گفت: دست خود را به پسر دراز نکن و به او چیزی نکن، زیرا اکنون دانستم که تو از خدا می ترسی و پسر خود را که یگانه توست از من دریغ نداشتی. و ابراهیم چشم انداخته دید اینک در قفا قشقار با شاخهایش در بیشه اندرمان شده است. و ابراهیم رفته قشقار را گرفت و در عوض پسرش آن را برای قربانی سوختنی برآورد. و ابراهیم نام آن مکان را ادونای ییره خواند. بنابراین تا امروز گفته می شود در کوی خداوند باید حاضر شود. تصدیق شدن عهد خدا با ابراهیم. و دویم باره فرشته خداوند ابراهیم را از آسمان خواند و گفت: به ذات خود قسم یاد می کنم، می گوید خداوند، از بس که تو این کار را کردی و پسر خود را که یگانه توست دریغ نداشتی، تو را بسیار برکت خواهم داد و نسل تو را بغایت افزون خواهم کرد، مثل ستارگان آسمان و مثل ریگی که در ساحل بحر است. و نسل تو شهرهای دشمنان خود را مسخر خواهد کرد. و همه خلقهای روی زمین در نسل تو برکت خواهند خواست، برای آن که تو به آواز من گوش دادی. و ابراهیم نزد غلام بچگان خود برگشت و آنها برخاسته یک جایه به بیرشابه روانه شدند و ابراهیم در بیرشابه اقامت کرد. و واقع شد بعد از این حادثات که به ابراهیم خبر داده گفتند: اینک میلکا نیز به برادرت ناهور پسرها زایید که اینهایند: نخوزاده او اوس، برادرش بوز، قبوئیل پدر ارم، کسد، حزو، پیلداش
ادلاف و بتوئیل و بتوئیل رفقا را به دنیا آورد. همین 8 را میلکا به ناهور برادر ابراهیم زاید. و سوریه او که رئوما نام داشت وی نیز تبه، جهم، تهش و معکا را زاید. کتاب مقدس هستی باب 23. وفات سارا و دفن وی. و ایام زندگانی سارا 127 سال بود. این از سالهای عمر سارا. و سارا در قریه اربع که همان هبرون باشد در زمین کنعان مرد و ابراهیم آمد تا که برای سارا نفحه و گریه کند. و ابراهیم از پیش مرده خود برخاست و به فرزندان هیت سخن رانده گفت: من پیش شما غریب و مسافر هستم. مقبره در بین خود به مالکیت من بدهید تا که مرده خود را از پیشم دفن کنم. و فرزندان هیت به ابراهیم جواب داده گفتند: ای آقای ما، سخن ما را بشنو. تو در میان ما امیر خدا هستی. در بهترین مقبره ما مرده خود را دفن کن. هیچ کدام از ما مقبره خود را از تو برای دفن مرده دریغ نخواهد داشت. و ابراهیم برخاسته به مردم آن زمین یعنی به فرزندان هیت تعظیم نمود و به آنها سخن رانده گفت: اگر شما راضی باشید که مرده خود را از پیشم دفن کنم، سخن مرا بشنوید و از افرون ابن سوهر برای من التماس کنید تا مغاره مغفلا را که از آن اوست و در کنار صحرای او واقع است به من بدهید، به قیمت پره برای مقبره در میان شما به مالکیت من بدهد. و افرون در میان فرزندان هیت نشسته بود و افرون هیتی در سمع فرزندان هیت در پیش همه که به دروازه شهر او می در آمدند به ابراهیم جواب داده گفت: نه آقای من، سخن مرا بشنو. این صحرا را به تو می دهم و مغاره را که در آن واقع است به تو می دهم. در پیش نظر فرزندان قوم خود آن را به تو می دهم. مرده خود را دفن کن. و ابراهیم پیش مردم آن زمین تعظیم نمود و در سمع مردم آن زمین به افرون سخن رانده گفت: اگر تو به گپم گوش اندازی، من به تو برای صحرا نقره می دهم. آن را از من بگیر تا که مرده خود را در آنجا دفن کنم. و افرون به ابراهیم جواب داده گفت: ای آقای من، سخن مرا بشنو. قیمت زمین 400 سقل نقره است. این در میان من و تو چیست؟ مرده خود را دفن کن. و ابراهیم سخن افرون را شنیده آن مبلغ را که در سمع فرزندان هیت گفته بود یعنی 400 سقل نقره رایج المعامله را به افرون برکشیده داد. و صحرای افرون که در نزد مغفلا در رو بروی ممره واقع است یعنی صحرا و مغاره آن با همه درختانی که در آن صحرا و در تمام حدود گرد و پیش آن بود و مالکیت ابراهیم مبدل شد در پیش نظر فرزندان هیت یعنی همه که به دروازه شهر او می در آمدند. و پس از این ابراهیم زن خود سارا را در مغاره صحرای مغفلا در رو بروی ممره که همان هبرون باشد در زمین کنعان دفن کرد. و آن صحرا با مغاره که در آن واقع است از جانب فرزندان هیت به مالکیت ابراهیم برای مقبره مبدل شد. کتاب مقدس هستی باب 24. رفقا عروس اسحاق. و ابراهیم پیر و سالخورده شد و خداوند ابراهیم را در هر چیز برکت داد. و ابراهیم به غلام خود که کلان خانه او بوده تمامی دارایی او را اداره می کرد گفت: دست خود را زیر ران من بگذار و به خداوند خدای آسمان و خدای زمین تو را قسم می دهم که زن برای پسرم از دختران کنعانیان که
در میان آنها اقامت دارم نگیری، بلکه به زمین من به زادگاه من بیروی و زن برای پسرم اسحاق بگیری. و غلام به او گفت: شاید آن زن راضی نشود که با من به این زمین بیاید. آیا پسرت را به زمینی که از آن بیرون آمده ای برگردانم؟ و ابراهیم به او گفت: زنهار پسری مرا به آنجا برنگردانی. خداوند خدای آسمان که مرا از خانه پدرم و از زمین زادگاهم بیرون آورد و به من سخن راند و به من قسم یاد کرده گفت که این زمین را به نسل تو خواهم داد. او فرشته خود را پیشاپیش تو خواهد فرستاد تا که زن برای پسرم از آنجا بگیری. ولی اگر آن زن به آمدن با تو راضی نشود، از این قسم من فارغ خواهی بود، اما زنهار پسرم را به آنجا برنگردانی. و غلام دست خود را زیر ران آقای خود ابراهیم گذاشت و در این خصوص به او قسم یاد کرد. و غلام 10 شتر از شتران آقای خود گرفته برفت و تمام گنجینه آقایش در دست او بود و برخاسته سوی ارم نهرین و شهر ناهور برفت. و شامگاه وقتی که زنان برای آبکشی می برآمدند، شتران را در بیرون شهر نزد چاه آب چوکانید و گفت: ای خداوند خدای آقایم ابراهیم، امروز به مرادم برسان و به آقایم ابراهیم احسان بکن. اینک من به سر چشمه آب ایستادم و دختران اهل این شهر برای آبکشی می برآیند. و چنین بشود که آن دختری که به وی گویم کوزه خود را خم کن تا بنوشم و او گوید بنوش و شترانت را نیز نوشانم، همان باشد که برای بنده خود اسحاق اختیار کرده ای و از روی این بدانم که به آقایم احسان کرده ای. و او هنوز سخنش را تمام نکرده بود و اینک رفقا که از بتوئیل پسر میلکا زن ناهور برادر ابراهیم تولد شده بود بیرون آمد و کوزه بر کتف داشت. و آن دختر بسیار خوشروی و باکره بود و مرد با او نخوابیده بود و سوی چشمه فرآمد و کوزه خود را پر کرده بالا برآمد. و غلام به پیشواز وی شتافته گفت: یک جرعه آب از کوزه خود به من بنوشان. گفت: ای آقای من بنوش. و در حال کوزه اش را به دستش فراورده او را نوشانید. و چون از نوشانیدنش فارغ شد گفت: برای شترانت نیز آب میکشم تا دمی که از نوشیدن باز ایستند. و در حال کوزه خود را در آبخور خالی کرد و باز سوی چاه با آبکشی بدوید و برای همه شترانش آب کشید. و آن مرد با حیرت می نگریست و سکوت می کرد تا بداند که آیا خداوند سفر او را موفقیت بخشیده است یا نه. و هنگامی که شتران از نوشیدن باز ایستادند، آن مرد حلقه طلای وزنش نیم سقل و برای دستهای وی 2 دستپانه وزنش 10 سقل طلا را گرفت و گفت: تو دختری کیستی؟ به من بگو آیا در خانه پدرت جای برای ما هست تا که شب را گذرانیم؟ و او گفت: من دختری بتوئیل پسر میلکا هستم که او را به ناهور زاییده است. و باز به او گفت: نزد ما کاه و بیده بسیار است و جای نیز برای شب گذرانی. و آن مرد سجده نمود و خداوند را عبادت کرد و گفت: مبارک است خداوند خدای آقایم ابراهیم که احسان خود را و وفای خود را از آقایم دریغ نداشت. و چون در راه بودم خداوند مرا سوی خانه برادر آقایم هدایت نمود. و دختر دویده رفته به اهل بیت مادر خود واقعه را خبر داد. و رفقا را برادری بود که لابان نام داشت. و لابان نزد آن مرد سوی چشمه دویده برآمد. و هنگامی که آن حلقه را و بر دستهای خواهرش آن دستپانه ها را دید و سخنان خواهر خود رفقا را شنید که می گفت: آن مرد به من چنین گفت
پیش مرد آمد و اینک او نزد شتران به سر چشمه ایستاده است و گفت: بیا ای مبارک خداوند، چرا در بیرون ایستاده ای؟ من خانه را و منزل برای شتران مهیا کردم. و آن مرد به خانه درآمد و لابان شتران را واز کرد و کاه و بیده به شتران داد و آب برای شستن پایهایش و پایهای کسانی که همراهش بودند. و خوراک پیش او نهادند، ولی گفت: تا مطلب خود را نگویم چیزی نمیخورم. گفتند: بگو. و گفت: من غلام ابراهیم هستم و خداوند آقای مرا بسیار برکت داده است و او بزرگ شده است و گوسفندان و گاوان، نقره و تیلا، غلامان و کنیزان، شتران و خران به او داده است. و زن آقایم سارا بعد از پیر شدنش پسری به آقایم زایید و هرچی او دارد به وی داده است. و آقایم مرا قسم داده گفت: زن برای پسرم از دختران کنعانیان که در زمینشان اقامت دارم نگیری، بلکه به خانه پدر من و نزد خویش و تبار من بروی و زن برای پسرم بگیری. و به آقای خود گفتم: شاید آن زن همراه من نآید. و من گفت: خداوند که پیشش راه می روم، فرشته خود را با تو خواهد فرستاد و سفری تو را موفقیت خواهد بخشید تا که زن برای پسرم از خویش و تبار من و از خانه پدر من بگیری. همان وقت از قسم من فارغ خواهی بود که نزد خویش و تبار من رفته باشی و اگر آنها به تو ندهند از قسم من فارغ خواهی بود. و امروز من به سر چشمه رسیدم و گفتم: ای خداوند، خدای آقایم ابراهیم، اگر سفر مرا که به آن رفته ایستادم با موفقیت گردانی، اینک من به سر این چشمه آب ایستادم و چنین بشود که آن دختری که برای آبکشی براید و به وی گویم: مرا از کوزه خود یک جرعه آب بنوشان، و به من گوید: هم تو بنوش و هم برای شترانت آب میکشم. و همان زنی باشد که خداوند برای پسر آقای من اختیار کرده است. من هنوز گفتن این را در دل خود تمام نکرده بودم و اینک رفقا با کوزه بر کتف خود بیرون آمد و سوی چشمه فرآمده آب کشید و من به وی گفتم: یک جرعه آب به من بنوشان. و او در حال کوزه اش را از کتفش فراورده گفت: بنوش، به شتران تو نیز آب میدیم. من هم نوشیدم، به شتران نیز آب داد. و از وی پرسیده گفتم: تو دختری کیستی؟ گفت: دختری بتوئیل، پسری ناهور که میلکا به او زایید. و حلقه را در بینی وی و دستپانه ها را بر دستهایش پوشاندم و سجده نمودم و خداوند را عبادت کردم و خداوند خدای آقای خود ابراهیم را مبارک خواندم که مرا به راه راست انداخت تا که دختری برادر آقای خود را برای پسرش بگیرم. و اکنون به من بگوید که آیا شما می خواهید به آقای من احسان و وفا ظاهر نماید یا نه؟ به من بگوید که تا که من به طرف راست یا چپ رهزیپار شوم. و لابان و بتوئیل در جواب گفتند: این امر از خداوند صادر شده است. ما به تو چیز بد یا نیک گفته نمی توانیم. اینک رفقا پیش توست، بگیر و برو. بگذار وی زنی پسر آقای تو شود چنان که خداوند گفته است. و چون غلام ابراهیم سخنان آنها را شنید، به خداوند تا زمین سجده کرد. و غلام اسباب نقره و اسباب طلا و لباسها را بیرون آورده به رفقا داد و به برادر و مادر وی انعامهای گرانبها داد. و او و کسانی که همراهش بودند خوردند و نوشیدند و شب را گذراندند. و بامدادان چون برخاستند او گفت: مرا سوی آقایم جواب دید. ولی برادر و مادر وی گفتند: دختر با ما 10 روز بماند و بعد روانه شود. با آنها گفت: مرا نگاه ندارید.
خداوند سفر مرا موفقیت بخشید. مرا جواب دید تا که نزد آقای خود بروم. و گفتند دختر را جیغ زده پرسیم که او چی میگوید. و رفقا را جیغ زده به وی گفتند آیا با این مرد می روی؟ گفت می روم. و خواهر خود رفقا را و دایه‌اش را و غلام ابراهیم را و آدمان او را جواب دادند. و رفقا را برکت داده به وی گفتند ای خواهر ما، از تو هزاران هزار تولد یابند و نسل تو شهرهای دشمنان خود را مسخر نمایند. و رفقا و کنیزانش برخاسته به شتران سوار شدند و از عقیب آن مرد روانه شدند. و غلام رفقا را گرفته برفت. و اسحاق از بیرلحی روی آمد، زیرا که او در زمین جنوب اقامت داشت. و قریب شام اسحاق برای گشت و گذار به صحرا برآمد و چشم انداخته دید که شتران می آیند. و رفقا چشم انداخته اسحاق را دید و از شتر فرآمد و به غلام گفت این مرد کیست که در صحرا به پیشواز ما می آید؟ و غلام گفت این آقای من است. وی برقع را گرفته روی خود را پوشانید. و غلام همه کارهای را که کرده بود به اسحاق نقل نمود. و اسحاق وی را به خیمه مادر خود سارا آورد و رفقا را گرفت و زن او شد و او به وی دل بست. و اسحاق پس از عزای مادر خود تسلی یافت. کتاب مقدس هستی باب 25. نکاح ابراهیم با قطورا. و ابراهیم با زن گرفت که وی قطورا نام داشت. وی زمران، یاقشان، مدان، میدیان، اشباق و شواه را به او زاید. و یاقشان شبا و ددان را به دنیا آورد. و پسران ددان اشوریم، لتوشیم و لیومیم بودند. و پسران میدیان ایفا، ایفر، هنوخ، ابیدا و الداعا بودند. همه اینها پسران قطورا بودند. و ابراهیم هر آنچه داشت به اسحاق داد. و به پسران سوریگانی که ابراهیم داشت، ابراهیم تحفه ها داد و آنها را در حین زندگی خود از پیش پسر خود اسحاق به جانب شرق به مشرق زمین فرستاد. وفات ابراهیم. و ایام سالهای عمر ابراهیم که زندگانی کرد 175 سال بود. و ابراهیم وفات یافت و در موی سفیدی نیکو پیر و سال خورده شده از دنیا چشم پوشید و به قوم خود پیوست. و پسرانش اسحاق و اسماعیل او را در مغاره مکپیلا در صحرای افرون ابن سوهر هیتی که در رو بروی ممره واقع است دفن کردند. در صحرایی که ابراهیم از فرزندان هیت خریده بود، در آنجا ابراهیم و زنش سارا مدفون شدند. بعد از وفات ابراهیم خدا پسر او اسحاق را برکت داد و اسحاق نزد بیرلحی روئی اقامت داشت. نسل اسماعیل. و این است نسب اسماعیل پسر ابراهیم که هاجر مصری کنیز سارا به ابراهیم زاییده بود. و این است نامهای پسران اسماعیل، نامهای آنها موافق نسب آنها. نخوزاده اسماعیل نبایوت، قیدار، ادبعیل، میبسام، مشما، دوما، مسا، عدد، تیما، یتور، نافیش و قدما. اینهایند پسران اسماعیل و این است نامهای آنها در قصبه های آنها و در ایلاقهای آنها، 12 امیر قبیله های آنها. و سالهای زندگانی اسماعیل 137 سال بود و او وفات یافت و از دنیا چشم پوشید و به قوم خود پیوست. و آنها از حویلا تا شور که پیش مصر به سمت اشور واقع است اقامت داشتند. جدا از همه برادران خود مسکن گرفته بودند. نسل اسحاق. و این است نسب اسحاق پسر ابراهیم. ابراهیم اسحاق را به دنیا آورد.
و اسحاق 40 ساله بود که رفقا دختری بتوئیل ارمی و خواهر لابان ارمی را از فدان ارم برای خود به زنی گرفت. و اسحاق پیش خداوند در حق زن خود زاری و التجا کرد، چون که وی بی نسل بود. و خداوند التجای او را قبول کرد و زنش رفقا حامله شد. و پسران در بطن وی جنبش می کردند و گفت: اگر چنین باشد این به من برای چیست؟ و رفت تا که از خداوند بپرسد. و خداوند به وی گفت: 2 قبیله در بطن تو هستند و 2 قوم از شکم تو جدا شوند و قوم از قوم زور براید و کلانی به خردی خدمت کند. تولد یافتن عیسی و یعقوب. و ماه و روزش پر شده وقتی زاییدنش رسید و اینک ایکیزک در شکم وی بود. و نخستین سرخ رنگ بیرون آمد، تمام بدنش مثل پوستین پشمناک بود و او را عیسی نام نهادند. و بعد از آن برادرش بیرون آمد و پاشنه عیسی را به دست خود گرفته بود و او را یعقوب نام نهادند. و در وقت تولد آنها اسحاق 60 ساله بود. عیسی نخوزادگی خود را می فروشد. و بچه ها کلان شدند و عیسی صیاد ماهر و مرد صحرایی شد، ولی یعقوب مرد حلیم خیمه‌نشین. و اسحاق عیسی را دوست می داشت، چون که صید او به مدعای تبش بود، ولی رفقا یعقوب را دوست می داشت. بار یعقوب آش می پخت و عیسی لکات از گرسنگی از صحرا آمد. و عیسی به یعقوب گفت: از این آش سرخ برای خوردنم بده، زیرا که از گرسنگی لکات شدم. از این سبب او را ادوم نامیدند. و یعقوب گفت: اول نخوزادگی خود را به من بفروش. و عیسی گفت: اینک من به مردن رسیدم و از این نخوزادگی به من چی فایده؟ و یعقوب گفت: حاضر به من قسم یاد کن. و به او قسم یاد کرد و نخوزادگی خود را به یعقوب فروخت. و یعقوب به عیسی نان و آش عدس داد و او خورد و نوشید و برخاسته برفت. به همین طریق عیسی نخوزادگی خود را خوار دید. کتاب مقدس هستی باب 26. عهدی که با ابراهیم بسته شده است به اسحاق می گذرد. و قحطی در آن زمین روی داد، به ضمن آن قحطی اول که در ایام ابراهیم روی داده بود. و اسحاق نزد ابیملک پادشاه فلیشتیان به جرار رفت. و خداوند بر او ظاهر گردیده گفت: به مصر نرو، بلکه در زمینی که به تو بگویم مسکن گیر. در این زمین مسافرت کن و با تو خواهم بود و تو را برکت خواهم داد، زیرا که به تو و به نسل تو همه این زمین ها را خواهم داد و قسمی را که به پدرت ابراهیم یاد کردم به جا خواهم آورد و نسل تو را مثل ستارگان آسمان افزون خواهم کرد و همه این زمین ها را به نسل تو خواهم داد و در نسل تو همه خلقهای روی زمین برکت خواهند خواست. به خاطر آنکه ابراهیم به آواز من گوش داد و آنچه را که بر رعایت کردنش امر فرموده بودم، احکام مرا، فرایض مرا و قانونهای مرا رعایت کرد. معصیت اسحاق. و اسحاق در جرار مسکن گرفت. و مردم آن مکان از او درباره زنش پرسیدند و او گفت: وی خواهر من است، زیرا ترسید بگوید زن من است. مبادا گفت به دلش: مردم اینجا مرا از برای رفقا بکشند، چون که وی خوشروی است. و چون مدتی دراز او در آنجا استقامت کرد، چنین واقع شد که ابیملک پادشاه فلیشتیان از تیریزه نظر افکنده دید که اینک اسحاق با زن خود رفقا عشق بازی میکند. و ابیملک اسحاق را خوانده گفت: همانا وی زنی توست، پس چرا گفتی خواهر من است؟ و اسحاق به او گفت:
با آن سبب گفتم که مبادا برای وی بمیرم. و ابیملک گفت این چی کار است که به ما کردی؟ قریب بود که یکی از خلق با زنت همخواب شود و تو بر ما گناه می آوردی. و ابیملک به تمام خلق امر فرموده گفت کسی که به این آدم و به زن او دستی تعدی دراز کند گرفتار مرگ خواهد شد. و اسحاق در آن زمین زراعت کرد و در آن سال 100 چندان حاصل برداشت. خداوند او را برکت داد. و این مرد بزرگ شده رفته رفته بزرگ شدن گرفت تا به درجه که به غایت بزرگ شد. و او را رمه‌های گوسفندان و رمه‌های گاوان و غلامان و کنیزان زیاده بود و فلیشتیان به او حسد بردند. و همه چاه‌های را که غلامان پدرش در ایام پدرش ابراهیم کنده بودند فلیشتیان بستند و از خاک پر کردند. و ابیملک به اسحاق گفت از نزد ما برو زیرا که از ما خیلی پرزورتر شده ای. اسحاق چاه میکند. و اسحاق از آنجا برفت و در وادی جرار فرود آمد و در آنجا مسکن گرفت. و چاه‌های آب را که در ایام پدرش ابراهیم کنده بودند و فلیشتیان آنها را بعد از وفات ابراهیم بسته بودند، اسحاق از سر نو کند و به آنها همان نامها را داد که پدرش به آنها داده بود. و غلامان اسحاق در آن وادی حفره زدند و چاه آب زنده در آنجا یافتند. و چوپانهای جرار با چوپانهای اسحاق جنجال کرده گفتند این آب از آن ماست. و او آن چاه را ایسک نامید زیرا که با او بحث کردند. و چاه دیگری کندند برای آن نیز جنجال کردند و او آن را سیتنا نامید. و از آنجا کوچ کرده چاه دیگری کند و برای آن جنجال نکردند و او آن را رهوبوت نامیده گفت که اکنون خداوند مرا وسعت داد و ما در زمین بارور خواهیم شد. و از آنجا به بئر شابه آمد و در همان شب خداوند بر او ظاهر گردیده گفت من خدای پدرت ابراهیم هستم، نترس زیرا که من با تو هستم و تو را برکت می دهم و نسل تو را به خاطر بنده خود ابراهیم افزون خواهم کرد. و قربانگاه در آنجا بنا کرد و اسم خداوند را خواند و خیمه خود را در آنجا برافراشت و غلامان اسحاق چاه در آنجا کندند. و ابیملک همراه اهوزد که یکی از یارانش بود و فیکول که سپهسالارش بود از جرار نزد او آمد. و اسحاق به آنها گفت چرا نزد من آمدید در صورتی که با من عداوت کرده و مرا از نزد خود رانده بودید؟ گفتند کشاد و رفشان دیدیم که خداوند با توست، بنابراین گفتیم قسم در میان ما و تو باشد و عهد با تو ببندیم تا که به ما بدی نکنی، چنان که به تو آسیب نرساندیم بلکه به تو فقط نیکی کردیم و تو را به سلامتی فرستادیم و اکنون تو مبارک خداوند هستی. و او برای آنها ضیافت برپا نمود و آنها خوردند و نوشیدند و بامدادان برخاسته به یکدیگر قسم یاد کردند و اسحاق با آنها وداع نمود و آنها از پیش او به سلامتی رفتند. و در آن روز چنان واقع شد که غلامان اسحاق آمده او را از آن چاهی که میکندند خبر داده گفتند آب یافتیم. و او آن را شبعا نامید. از این سبب آن شهر تا امروز بئر شابه نام دارد. و چون عیسی 40 ساله بود، یهودی دختری بئر هیتی و باسمت دختری ایلون هیتی را به زنی گرفت و آنها سبب غم و غصه اسحاق و رفقا بودند. کتاب مقدس هستی باب 27. برکتی که به واسطه فریب به دست آورده شده است. و چون اسحاق پیر شد و چشمانش از دیدن عاجز گشته بود، پسر کلانی خود عیسی را جیغ زد و گفت پسرم. و به او گفت لبی. و او گفت اینک پیر شدم و روز اجل خود را نمی دانم.
و اکنون اسباب خود را، تیردان و کمان خود را گرفته به صحرا برو و نخچیر برای من بگیر و طعام برای من چنان که دوست می دارم تیار کرده بیار تا که بخورم و جان من پیش از مردنم تو را برکت دهد. وقتی که اسحاق به پسر خود عیسی گپ میزد، رفقا شنید و عیسی به صحرا رفت تا که نخجیر صید کرده بیارد. و رفقا به پسر خود یعقوب گفت: اینک پدرت را شنیدم که برادرت عیسی را خوانده می گفت برای من نخجیر آورده، طعام تیار کن تا که آن را بخورم و پیش از مردنم تو را پیش خداوند برکت دهم. و اکنون پسرم، سخنی مرا بشنو در آنچه من تو را امر می فرمایم. سوی رمه برو و از آنجا برای من 2 بزغاله خوب بگیر و من از آنها طعام برای پدرت چنان که او دوست می دارد تیار می کنم. و آن را نزد پدرت می بری و او می خورد تا که تو را پیش از مردنت برکت دهد. و یعقوب به مادر خود رفقا گفت: برادرم عیسی مردی مویدار است، لیکن من مردی بیموی هستم. شاید پدرم مرا لمس نماید و من در نظرش مثل حیله‌گر باشم و در عوض برکت لعنت بر خود آورم. و مادرش به او گفت: لعنت تو بر من باد پسرم. فقط سخن مرا بشنو و رفته برای من بگیر. و او رفت و گرفت و با مادر خود آورد و مادرش طعام تیار کرد چنان که پدرش دوست می داشت. و رفقا لباسی با شکوه پسر کلانی خود عیسی را که نزد او در خانه بود گرفته به پسر خرده خود یعقوب پوشانید و پوست بزغاله ها را بر دستها و گردن بیموی او بست و طعام و نان را که تیار کرده بود به دست پسر خود یعقوب داد. و او نزد پدر خود آمده گفت: پدرم. گفت: لبی، تو کیستی پسرم؟ و یعقوب به پدر خود گفت: من نخوزاده تو عیسی هستم. آنچه به من فرمودی کردم. برخیز بنشین و از نخچیر من بخور تا که جانت مرا برکت دهد. و اسحاق گفت: چگونه اینقدر زود یافتی پسرم؟ گفت: چون که خداوند خدای تو به من رساند. و اسحاق به یعقوب گفت: نزدیک بیا، من تو را لمس میکنم پسرم. آیا تو پسر من عیسی هستی یا نه؟ و یعقوب به پدر خود اسحاق نزدیک آمد و او را لمس کرده گفت: آواز یعقوب، اما دستهای عیسی. و او را نشناخت، زیرا که دستهایش مثل دستهای برادرش عیسی مویدار بود و او را برکت داد و گفت: آیا تو پسر من عیسی هستی؟ گفت: منم. و گفت: نزدیک من بیار، من از نخجیر پسر خود می خورم تا که جانم تو را برکت دهد. و نزدیک او آورد و او بخورد و شراب برایش آورد و او نوشید. و پدرش اسحاق به وی گفت: نزدیک بیا و مرا ببوس پسرم. و نزدیک آمد و او را بوسید و رایحه لباس او را شمیده او را برکت داد و گفت: اینک رایحه پسر من مثل رایحه صحرایی است که خداوند آن را برکت داده است. و تو را خدا از شبنم آسمان و از فربهی زمین و از فراوانی غله و شیره انگور عطا فرماید. قومها به تو خدمت کنند و قبیله ها به تو تعظیم نمایند. بر برادران خود حکم فرما شوی و فرزندان مادرت به تو تعظیم نمایند. هر کی تو را لعنت خواند ملعون باد، هر کی تو را مبارک خواند مبارک باد. پشیمانی عیسی سود ندارد. و چون اسحاق برکت دادن یعقوب را به اتمام رساند و چون یعقوب از پیش پدر خود اسحاق بیرون رفت، برادرش عیسی از شکار خود آمد. و او نیز طعام تیار کرد و نزد پدر خود آورده به پدر خود گفت: برخیز پدرم و از نخجیر پسر خود بخور تا که جانت مرا برکت دهد. و پدرش اسحاق به او گفت: تو کیستی؟
گفت من پسری تو نخوزاده تو عیسی هستم. و اسحاق را رعشه بزرگ فرا گرفته به لرزش آورد و او گفت پس آن کی بود که نخجیر صید کرده برایم آورد و پیش از آمدن تو از همش خوردم و او را برکت دادم و او مبارک خواهد بود. چون عیسی سخنان پدر خود را شنید، فیغان بلند و بی نهایت تلخی کشیده و پدر خود گفت مرا نیز برکت ده پدرم. گفت برادرت با حیله آمده برکتی تو را گرفت. و گفت بیهوده نیست که او را یعقوب نام نهادند. 2 دفعه او مرا فریب داد. اول نخوزادگی مرا گرفت و اینک اکنون برکتی مرا گرفته است. و گفت آیا برای من برکت نگاه نداشتی؟ و اسحاق به عیسی جواب داده گفت اینک او را بر تو حکم فرما ساختم و همه برادرانش را غلامان او گرداندم و غله و شیره انگور را به او بخشیدم. پس برای تو پسرم چی کنم؟ و عیسی به پدر خود گفت نخواد که همین یک برکت را داشتی پدرم. مرا نیز برکت ده پدرم. و عیسی آواز خود را بلند کرده گریست. و پدرش اسحاق به او جواب داده گفت اینک استقامت تو از فربهی زمین و از شبنم آسمان از بالا خواهد بود و به شمشیرت خواهی زیست و به برادر خود خدمت خواهی کرد و چنین واقع خواهد شد که مخالفت نمایی و یوغ او را از گردن خود دور اندازی. و عیسی به یعقوب به سبب آن برکتی که پدرش او را داده بود کینه ورزید. و عیسی در دل خود گفت ایام نوحگری برای پدرم نزدیک است و آنگاه برادر خود یعقوب را خواهم کشت. و رفقا از سخنان پسری کلانی خود عیسی آگاهی یافت و کس فرستاده پسری خردی خود یعقوب را خواند و به او گفت اینک برادرت عیسی آسایش خاطر از آن دارد که تو را بکشد. و اکنون پسرم سخن مرا بشنو و برخاسته نزد برادرم لابان به هاران بگریز و مدت نزد او بمان تا خشم برادرت تسکین یابد، تا غضب برادرت از تو برگردد و آنچه در حق وی کردی فراموش کند و آنگاه کس فرستاده تو را از آنجا می آورم. چرا از هر دوی شما در یک روز محروم شوم؟ و رفقا به اسحاق گفت از دست دختران هیتی از جان بیزار شده ام. اگر یعقوب زن از دختران هیتی مثل آنانی که دختران این زمینند بگیرد به من زندگی چه لازم است؟ کتاب مقدس هستی باب 28. یعقوب در بیتیل عهدی که خدا با ابراهیم بسته است به او می‌گذرد. و اسحاق یعقوب را خواند و او را برکت داد و او را امر فرموده گفت زن از دختران کنعان نگیر. برخاسته به فدان ارم به خانه پدر مادرت بتوئیل برو و از آنجا زن برای خود از دختران لابان برادر مادرت بگیر. و خدای قادر تو را برکت دهد و تو را بارور و افزون گرداند و از تو قوم‌های بسیار به وجود آیند. و برکت ابراهیم را به تو دهد، به تو و به نسل تو با تو، تا که وارث زمین مسافرت خود شوی که خدا آن را به ابراهیم داده است. و اسحاق یعقوب را روانه کرد و او به فدان ارم نزد لابان ابن بتوئیل ارمی برادر رفقا مادر یعقوب و عیسی روانه شد. و عیسی دید که اسحاق یعقوب را برکت داد و او را به فدان ارم روانه کرد تا که از آنجا زن برای خود بگیرد و در وقت برکت دادنش به وی امر فرموده گفت که زن از دختران کنعان نگیر. و یعقوب به سخن پدر و مادر خود درآمده به فدان ارم روانه شد. و عیسی دید که دختران کنعان در نظر پدرش اسحاق پسندیده نیستند. و عیسی نزد اسماعیل رفت و محلت
دختر اسماعیل ابن ابراهیم را که خواهر نبایوت بود علاوه بر زنانی که داشت به زنی گرفت. و یعقوب از بیرشابه برآمده سوی حاران روانه شد و به مکانی رسیده در آنجا شب را گذراند، زیرا که آفتاب غروب کرده بود. و یکی از سنگ‌های آنجا را گرفته زیر سر خود گذاشت و در همانجا خوابید. رؤیای نردبان. و خواب دید که اینک نردبان بر زمین ایستاده است و سرش به آسمان می رسد و اینک فرشتگان خدا بر آن می برآیند و می فرایند. و اینک خداوند بر آن ایستاده است و می گوید: منم خداوند، خدای ابراهیم پدرت و خدای اسحاق. این زمین را که تو بر آن خوابیده ای به تو و به نسل تو می دهم و نسل تو مثل غبار زمین خواهد بود و به مغرب و مشرق و شمال و جنوب پهن خواهی شد و در تو و در نسل تو همه قبیله های روی زمین برکت خواهند خواست. و اینک من با تو هستم و تو را در هر جایی که روی محافظت نمایم و تو را به این زمین برگردانم، زیرا تا آنچه را که به تو گفتم به جا نآورم تو را ترک نکنم. و یعقوب از خواب خود بیدار شد و گفت: به راستی خداوند در این مکان است و من ندانستم. و هراسان شده گفت: این چه مکانی واهمناک است؟ این نیست چیزی دیگری جز خانه خدا و این است دروازه آسمان. و بامدادان یعقوب برخاست و آن سنگی را که زیر سر خود گذاشته بود گرفت و مثل ستون راست ماند و روغن بر سر آن ریخت. و آن مکان را بیتیل نامید، ولی نام آن شهر اول لوز بود. و یعقوب نذر کرده گفت: اگر خدا با من باشد و مرا در این راه که می روم محافظت نماید و به من نان برای خوردن و لباس برای پوشیدن دهد و من به سلامتی به خانه پدرم برگردم، خداوند خدای من خواهد بود. و این سنگ که مثل ستون راست ماندم خانه خدا خواهد بود و هر آنچه تو به من بدهی 10 را به تو خواهم داد. کتاب مقدس هستی باب 29. یعقوب در حاران. و یعقوب به راه در آمده به زمین اهل مشرق روانه شد و دید که اینک در صحرا چاه هست و در گرد و پیشش 3 رمه گوسفندان خوابیده است، زیرا که از آن چاه رمه ها را آب می دادند و سنگ کلان بر دهن چاه بود. و چون همه رمه ها در آنجا جمع می شدند، سنگ را از دهن چاه غلطانیده رمه ها را آب می دادند و پس از این باز سنگ را در جای آن به دهن چاه می گذاشتند. و یعقوب با آنها گفت: برادرانم، شما از کجایید؟ گفتند: ما از حارانیم. با آنها گفت: آیا لابان ابن ناهور را می شناسید؟ گفتند: می شناسیم. با آنها گفت: آیا وی سلامت است؟ گفتند: سلامت است، اینک دخترش راحل با رمه می آید. گفت: اینک روز هنوز روشن است، وقتی جمع کردن چاروا نیست، رمه ها را آب دهید و رفته چرانید. گفتند: نمی توانیم تا دمی که همه رمه ها جمع شوند و سنگ را از دهن چاه بغلطانند، آنگاه رمه را آب می دهیم. هنوز با آنها گپ زده ایستاده بود که راحل با رمه پدر خود آمد، زیرا که او آن را می چرانید. و چون یعقوب راحل دختری تقای خود لابان و رمه تقای خود لابان را دید، یعقوب نزدیک شده سنگ را از دهن چاه غلطانید و رمه تقای خود لابان را آب داد. و یعقوب راحل را بوسید و آواز خود را بلند کرده گریست. و یعقوب راحل را آگاه نمود که او جیانی پدری وی و پسری رفقا می باشد. راحل تازان رفته پدری خود را آگاه کرد. و چون لابان خبری خواهرزاده خود یعقوب را شنید، به پیشوازش شتافت و او را در آغوش گرفته بوسید
و به خانه خود آورد و او همه این گپ‌ها را به لابان حکایت کرد. و لابان به او گفت: در حقیقت تو استخوان و گوشت من هستی. و نزد وی مدتی 1 ماه ایستاد. و لابان به یعقوب گفت: از بس که خویش من هستی به من مفت خدمت میکنی مگر؟ به من بگوی که مزدت چیست؟ و لابان 2 دختر داشت. نام کلانی لیا و نام خردی راحل بود. و چشمان لیا ضعیف بود ولی راحل خوشندام و خوشروی بود. و یعقوب به راحل دل بسته بود و گفت: برای دختری خردیت راحل به تو 7 سال خدمت میکنم. و لابان گفت: او را به تو بدهم بهتر است از آن که به مردی دیگر بدهم. نزد من بمان. و یعقوب برای راحل 7 سال خدمت کرد و آنها به نظرش مثل 1 چند روز نمودند، چون که او را دوست می داشت. و یعقوب به لابان گفت: زنم را به من بسپار، زیرا مهلت من پر شد تا که با وی بخوابم. و لابان همه مردم آنجا را دعوت نموده بزم آراست. ولی شامگاه دختری خود لیا را گرفته پیش او آورد و او با وی خوابید. و لابان کنیز خود زلفا را به دختری خود لیا به کنیزی داد. و بامدادان معلوم شد که این لیا بوده است. و به لابان گفت: این چی کار است که به من کردی؟ مگر برای راحل نزد تو خدمت نکردم؟ چرا مرا فریب دادی؟ و لابان گفت: در مکان ما چنین نمی کنند که خردی را از کلانی پیشتر بدهند. هفته توی عروسی این را تمام کن و خردی را نیز به تو میدیم به بدل خدمتی که نزد من باز 7 سال دیگر بکنی. و یعقوب چنین کرد و هفته و را تمام کرد و لابان دختر خود راحل را به او به زنی داد. و لابان کنیز خود بلها را به دختر خود راحل به کنیزی داد. و با راحل نیز خوابید و راحل را از لیا بیشتر دوست می داشت و باز 7 سال دیگر نزد لابان خدمت کرد. و چون خداوند دید که لیا نامحبوب است، بطن او را گشاد، ولی راحل نازای ماند. و لیا حامله شده پسری زاید و او را روبین نام نهاد، زیرا گفت: خداوند مصیبت مرا دید و اکنون شوهرم مرا دوست خواهد داشت. و باری دیگر حامله شده پسر زاید و گفت: زیرا خداوند شنید که من نامحبوب هستم و این را نیز به من بخشید و او را شمعون نامید. و باز حامله شده پسر زاید و گفت: اکنون این دفعه شوهرم با من خواهد پیوست، زیرا که به وی 3 پسر زاییدم. بنابراین او را لیوی نام نهاد. و باز حامله شده پسر زاید و گفت: این دفعه خداوند را حمد میگویم. بنابراین او را یهودا نامید و از زاییدن ماند. کتاب مقدس هستی باب 30. آسوده حالی یعقوب. و راحل دید که به یعقوب نزایید و راحل به خواهر خود حسد برد و به یعقوب گفت: به من فرزند بده وگرنه میمیرم. و یعقوب به راحل خشم گرفت و گفت: مگر من در جای خدا هستم که ثمر بطن را از تو باز داشته است؟ گفت: اینک کنیز من بلها. با وی بخواب تا که بر زانویم بزاید و من نیز از وی فرزند یابم. و کنیز خود بلها را به او به زنی داد و یعقوب با وی خوابید. و بلها حامله شده به یعقوب پسر زاید. و راحل گفت: خدا به داد من رسید و آواز مرا نیز شنید و پسر به من داد. بنابراین او را دان نام نهاد. و بلها کنیز راحل باز حامله شده پسر دویمین به یعقوب زاید. و راحل گفت: به گوشتین‌های خدا با خواهر خود گوشتین گرفتم و غالب آمدم و او را نفتالی نام نهاد. و لیا دید که از زاییدن مانده است و کنیز خود زلفا را گرفت و او را به یعقوب به زنی داد. و زلفا کنیز لیا به یعقوب پسر زاید.
و لیا گفت طالع یار شد و او را جاد نام نهاد. و زلفا کنیز لیا پسر دویمین به یعقوب زاید. و لیا گفت به خوشبختی من است، زیرا که دختران مرا خوشبخت خواهند خواند و او را آشر نام نهاد. و در ایام گندم دروی روبین رفت و مهرگیاها در صحرا یافت و آنها را به مادر خود لیا آورد. و راحل به لیا گفت از مهرگیاهای پسرت به من بده. و به او گفت آیا کم است که شوهری مرا گرفتی؟ باز می خواهی مهرگیاهای پسری مرا بگیری؟ و راحل گفت امشب به عوض مهرگیاهای پسرت با تو بخوابد. و بیگاهی یعقوب از صحرا آمد و لیا به پیشواز او برآمد و گفت نزد من درآ، زیرا که مزد تو را با مهرگیاهای پسرم ادا کردم. و همان شب با وی خوابید. و خدا دعای لیا را شنید و او حامله شد و پسری پنجمین به یعقوب زاید. و لیا گفت خدا مزد مرا داد به عوض آن که کنیزم را به شوهرم دادم و او را ایساکار نام نهاد. و باز لیا حامله شده پسری ششمین به یعقوب زاید. و لیا گفت خدا هدیه خوب به من داد، اکنون شوهرم نزد من خواهد زیست، زیرا که 6 پسر به او زاییدم و او را زبولون نام نهاد. و بعد دختر زاید و او را دینا نام نهاد. و خدا راحل را به یاد آورد و دعای او را شنید و بطن او را گشاد. و او حامله شد و پسر زاید و گفت خدا ننگی مرا از میان برداشت. و او را یوسف نام نهاده گفت خداوند به من پسری دیگر خواهد داد. و پس از آن که راحل یوسف را زاید، یعقوب به لابان گفت مرا جواب ده تا که به مکان خود و به زمین خود بروم. زنان و فرزندان مرا که برایشان به تو خدمت کردم به من بده تا که برویم، زیرا خدمت را که به تو کردم تو میدانی. و لابان به او گفت کاش که در نظر تو التفات میافتم، به فال گرفتم که به خاطر تو خداوند مرا برکت داده است. و گفت مزد خود را به من معین کن تا که آن را به تو دهم. با وی گفت خودت میدانی که من به تو چگونه خدمت کردم و چاروای تو نزد من چگونه زیاد شد. زیرا که پیش از آمدن من مالی تو کم بود و به نهایت زیاد شد و به خاطر من خداوند تو را برکت داد و اکنون کی من برای خانه خود نیز کار میکنم. و گفت به تو چی بدهم؟ و یعقوب گفت چیزی به من نده، ولی اگر این کار را برای من بکنی من از نو رمه تو را چوپانی و پاسبانی خواهم کرد. امروز در تمام رمه تو گردش میکنم. هر میش خال و علا را از آن جدا کن و هر میش سیاه از میان گوسفندان و علای و خال از میان بزان مزد من خواهد بود. و در آینده صدق من در حق من شهادت خواهد داد وقتی که بیایی تا که مزد مرا در پیش نظرت ببینی. آنچه از بزان خال و علا و از گوسفندان سیاه نباشد نزد من چیزی دزدی حساب یابد. و لابان گفت میلش گفته ای تو شود. و همان روز نربزهای داغدار و علا را و همه ماده‌بزهای خال و علا را که داغ سفید داشتند و همه گوسفندان سیاه را جدا کرده به دست پسرانش داد. و در میان خود و یعقوب مسافه 3 روزه مقرر نمود و یعقوب باقی چاروای لابان را چوپانی کرد. و یعقوب نوده‌های تر و تازه سفیدار، بادام و کستانه را گرفت و خطهای سفید بر آنها بریده پوست را تا سفیدی چوب کنده پرتافت. و نوده‌های پوست بریده را در تغاره‌های آبخوری که چاروا برای نوشیدن نزد آنها می آمد در رو بروی چاروا گذاشت تا که هنگامی به آبخوری آمدنش باردار شود. و چاروا در پیش نوده‌ها باردار می شد و بره‌های داغدار خال و علا می زایید.
و یعقوب بره ها را جدا می کرد و روی رمه را سوی تمام چاروای داغدار و سیاه لابان می گذاشت و برای خود رمه های علاهیده ترتیب می داد و آنها را با چاروای لابان یک جا نمی ماند. و هرگاه که چاروای تنومند باردار می شد، یعقوب نوده ها را در تغاره ها پیش نظر چاروا می ماند تا که در پیش نوده ها باردار شود. ولی هرگاه چاروای ضعیف باردار می شد، آنها را نمی ماند. و ضعیف ها از آن لابان و تنومند ها از آن یعقوب می شدند. و این مرد خیلی بای شد و رمه های بسیار و کنیزان و غلامان و شتران و خران داشت. کتاب مقدس هستی باب 31. و یعقوب سخنان پسران لابان را شنید که می گفتند: یعقوب تمام دارایی پدر ما را گرفته است و از دارایی پدر ما تمام این ثروت را به وجود آورده است. و یعقوب روی لابان را دید و اینک نسبت به او نه آنچنان بود که دیروز و پریروز بود. و خداوند به یعقوب گفت: به زمین پدرت و به زادگاهت برگرد و من با تو خواهم بود. و یعقوب کس فرستاده راحل و لیا را به صحرا نزد چاروای خود جیغ زد و به آنها گفت: من روی پدر شما را می بینم که نسبت به من نه آنچنان است که دیروز و پریروز بود، اما خدای پدرم با من بود. و شما می دانید که با تمام قوت خود به پدر شما خدمت کردم و پدر شما مرا فریب کرده 10 مرتبه مزد مرا تغییر داد، اما خدا او را نگذاشت که به من بدی کند. هنگامی که او گفت مزد تو بره های خال باشد، تمام چاروا خال زایید. و هنگامی که گفت مزد تو بره های داغدار باشد، تمام چاروا داغدار زایید. و خدا چاروای پدر شما را گرفته به من داد. بار در مفسیم باردارشوی چاروا من در خواب چشم انداختم و دیدم و اینک تکه هایی که با چاروا جفت می شدند داغدار خال و علا بودند. و فرشته خدا در خواب به من گفت: ای یعقوب. گفتم: لبی. آواز خدا یعقوب را دعوت می نماید که به وطن برگردد. و گفت: چشم انداز و ببین که همه تکه هایی که با چاروا جفت می شوند داغدار خال و علا هستند، زیرا که هر آنچه لابان با تو کرده است دیدم. منم خدای بیتیل، جایی که بر ستون روغن ریختی و با من نذر کردی. اکنون برخیز از این زمین بیرون بیرو و به زمین زادگاه خود برگرد. گریختن یعقوب. راحل و لیا به جواب او گفتند: آیا هنوز در خانه پدر ما حصه یا میراث برای ما باقی است؟ مگر در نظر او چون بیگانه ها به شمار نمی رویم؟ زیرا که ما را فروخت و حتی پول ما را خورد. بنابراین تمام ثروتی که خدا از پدر ما گرفته است از آن ما و فرزندان ماست. و اکنون هر آنچه خدا به تو گفته است به جا آور. و یعقوب برخاسته فرزندان و زنان خود را به شتران سوار کرد و تمام چاروا و تمام دارایی خود را که پیدا کرده بود، یعنی چاروای خصوصی خود را که در فدان ارم پیدا کرده بود با خود گرفت تا که نزد پدر خود اسحاق به زمین کنعان برود. و از بس که لابان برای بریدن پشم چاروای خود رفته بود، راحل بتهای پدر خود را دزدید. ولی یعقوب لابان ارمی را چپغلط داد، چون که او را از رفتن خود آگاه نکرد. و او با هر آنچه داشت گریخت و برخاسته از نهر گذشت و روی به جانب کوه جلعاد نهاد. و در روز سیوم به لابان خبر دادند که یعقوب گریخته است. و خویشاوندان خود را با خود گرفته 7 روز او را دنبالگیری کرد و در کوه جلعاد به او در رسید. و شبانگاه خدا در خواب لابان ارمی ظاهر گردیده به او گفت: احتیاط باش که به یعقوب نیک یا بد نگویی،
و لابان به یعقوب در رسید و یعقوب خیمه خود را در کوه برافراشته بود و لابان نیز با خویشاوندان خود در کوه جلعاد منزل کرد. و لابان به یعقوب گفت: چی کار است که کردی؟ برای چی مرا چپغلط دادی و دخترانم را مثل اسیران حربی گرفته بردی؟ چرا پنهانی گریختی و مرا در اشتباه انداختی و چیزی به من نگفتی؟ من تو را با شادی و سرودها با دف و باربد گسیل می کردم و مرا نگذاشتی که نبیره ها و دختران خود را ببوسم. رفتاری بی عقلانه کردی. در دستم قوتی هست که به شمایان بدی کنم، ولی خدای پدر شما دیشب به من خطاب کرده گفت: احتیاط باش که به یعقوب نیک یا بد نگویی. و اکنون که رفتنی بودی، زیرا به خانه پدر خود رغبتی کلان داشتی، پس چرا خدایان مرا دزدیدی؟ و یعقوب به جواب لابان گفت: زیرا ترسیدم و گمان کردم که مبادا دختران خود را از من با زوری بگیری. نزد هر کس خدایانت را بیابی، او زنده نماند. در حضور خویشاوندان ما هر آنچه از چیز و چاره‌ات نزد من بشناسی برای خود بگیر. ولی یعقوب نمیدانست که راحل آنها را دزدیده است. و لابان به خیمه یعقوب و به خیمه لیا و به خیمه دو کنیز درآمد، لیکن نیافت. و از خیمه لیا برآمده به خیمه راحل درآمد. و راحل بتها را گرفته زیر زین شتر نهاد و بر آنها نشست. و لابان تمام خیمه را تفتیش کرد، لیکن نیافت. و پدرش گفت: به نظر آقای من بد ننماید که در حضورت برخاسته نمیتوانم، زیرا که قاعده زنان بر من است. و جستجو کرده بتها را نیافت. و یعقوب به خشم آمده با لابان مناظره کرد. و یعقوب به جواب لابان گفت: گناه و خطای من چیست که مرا تعقیب میکنی؟ مادامی که همه چیزهای مرا تفتیش کردی، از همه چیزهای خانه خود چی یافتی؟ اینجا پیش خویشاوندان من و خویشاوندان خود بینه، تا که در میان هر دوی ما حکم شوند. در این 20 سال که من با تو بودم، میشها و ماده‌بزهای تو بچه نپرتافتند و قشقارهای رمه تو را نخوردم. حیوانی کفیده را پیش تو نآوردم، خودم تاوانش را می دادم. چیزی خواه روزانه تلف می شد و خواه شبانه تلف می شد، تلافی آن را از من می گرفتی. روزها از گرمی و شبها از خنکی عذاب می کشیدم و خواب از چشمم می گریخت. چونین بود 20 سال عمر من در خانه تو. به تو 14 سال برای 2 دخترت و 6 سال برای چاروایت خدمت کردم و تو 10 مراتب مزد مرا تغییر دادی. اگر خدای پدرم، خدای ابراهیم و هیبت اسحاق با من نمی بود، تو حالا مرا ته دست روانه می کردی. خدا مصیبت مرا و رنج دستهای مرا دید و دیشب داوری کرد. و لابان به جواب یعقوب گفت: این دختران دختران منند و این فرزندان فرزندان منند و این چاروا چاروای من است و هر آنچه تو می بینی از آن من است. پس امروز به این دختران خودم و به فرزندانی که زاییدند من چیکار کرده می توانم؟ و اکنون بیا من و تو عهد ببندیم تا که در میان من و تو شهادت باشد. و یعقوب سنگ گرفته مثل ستون راست ماند. و یعقوب به خویشاوندان خود گفت: سنگ جمع کنید. و آنها سنگ جمع کرده پشته ساختند و در آنجا بر پشته خوراک خوردند. و لابان آن را یجر ساحه دوتا نامید، ولی یعقوب آن را جلعید نامید. و لابان گفت: امروز این پشته در میان من و تو شاهد است. و این سبب آن را جلعید نامید. و مصفا نیز و آن سبب که گفت: خداوند در میان من و تو دیدبانی کند وقتی که از نظر یکدیگر غایب شویم.
اگر دختران مرا آزار دهی و اگر بالای دختران من زنان دیگر بگیری، اگرچه هیچ کسی در میان ما نیست، ولی آگاه باش که خدا در میان من و تو شاهد است. و لابان به یعقوب گفت: اینک این پشته و اینک ستونی که در میان خودم و تو گذاشتم. این پشته شاهد است و این ستون شاهد است که من از این پشته سوی تو نگذرم و تو از این پشته و این ستون با قصد بد سوی من نگذری. خدای ابراهیم و خدای ناهور که خدای پدر آنهاست در میان ما حکم باشند. و یعقوب به هیبت پدر خود اسحاق قسم یاد کرد. و یعقوب در آن کوه جانور قربانی کرد و خویشاوندان خود را به نان خوردن دعوت نمود و آنها نان خوردند و در کوه شب را گذراندند. بامدادان لابان برخاسته نبیره‌ها و دختران خود را بوسید و آنها را برکت داد و روانه شد و لابان به مسکن خود برگشت. کتاب مقدس هستی باب 32. و یعقوب نام اسرائیل داده شد. و یعقوب راه خود را پیش گرفت و فرشتگان خدا به او واخوردند. و چون یعقوب آنها را دید گفت: این لشکر خداست. و آن موضع را مهنائیم نامید. و یعقوب پیشا پیش خود نزد برادرش عیسی به سرزمین سعیر و صحرای ادوم قاصدان را فرستاد. و به آنها امر فرموده گفت: با آقایم عیسی بگوید که بنده تو یعقوب چنین عرض میکند: با لابان اقامت داشتم و تا کنون توقف نمودم. و من مالکی برزگاوان و خران و گوسفندان و غلامان و کنیزان می باشم. و فرستادم تا که آقایم را آگاهی دهم و در نظرت التفات یابم. و قاصدان نزد یعقوب برگشته گفتند: نزد برادرت عیسی رسیدیم و او به پیشواز ما می آید و 400 آدم همراه اوست. و یعقوب بغایت ترسید و مشوش شد و کسانی را که با او بودند و گوسفندان و گاوان و شتران را به 2 باششگاه تقسیم کرد و گفت: اگر عیسی به یک باششگاه آمده آن را ضربه زند، باششگاه دیگر نجات می‌یابد. و یعقوب گفت: ای خدای پدرم ابراهیم و خدای پدرم اسحاق، ای خداوندی که به من گفته ای به زمین خود و به زادگاه خود برگرد و من با تو احسان کنم. همه مرحمت ها و همه نیکی ها را که در حق بندت کرده ای سزاوار نیستم، زیرا که با چوب دست خود از این اردن گذشته بودم و حالا مالک 2 باششگاه می باشم. مرحمت کرده مرا از دست برادرم از دست عیسی نجات ده، زیرا من از او می ترسم که مبادا بیاید و مرا و مادر و فرزندان را ضربه زند. و تو گفته ای من به تو احسان کنم و نسل تو را مثل ریگ دریا گردانم که از بسیاری آن را نتوان شمرد. و آن شب را در همان جا گذراند و از آن چی در دستش بود تحفه برای برادر خود عیسی گرفت: 200 ماده بوز و 20 نربوز، 200 میش و 20 قشقار، 30 ماده شتر شیرده با بچه هایشان، 40 ماده گاو و 10 برزه گاو، 20 ماده خر و 10 نرخر. و به دست غلامان خود هر رمه را علاهده داد و به غلامان خود گفت: از پیش من گذشته روید و در مابین رمه ها فاصله بگذارید. و به نخستین امر فرموده گفت: چون برادرم عیسی به تو واخورد و از تو پرسیده بگوید از آن کیستی و کجا می روی و اینها که پیش توست از آن کیست، و او بگوی از آن بنده‌ات یعقوب است، اینها تحفه است که به آقایم عیسی فرستاده شده است و اینک خودش نیز در عقیب ماست. و همچنین به دویمین
به سیومین و به همه آنهایی که از عقیب رمه ها می رفتند امر فرموده گفت: چون به عیسی برسید به او چنین گوید و نیز گوید: اینک بنده یعقوب در عقیب ماست، زیرا به دل خود گفت: دل او را با تحفه‌ای که پیشا پیش من می رود نرم می کنم و بعد از آن با او روبرو می شوم، شاید مرا قبول کند. و تحفه پیشا پیش گذشته رفت و او آن شب را در باشیشگاه گذراند. و شبانگاه برخاست و 2 زنش و 2 کنیزش و 11 پسرش را گرفته از معبر یبوق گذشت و آنها را گرفته از آن نهر گذرانید و تمام دارایی خود را گذرانید و یعقوب تنها ماند و کسی با او تا دمیدن صبح گوشتین گرفت. و چون آن کس دید که زورش به او نمی رسد، به بند سورین او رسید و بند سورین یعقوب هنگام با وی گوشتین گرفتن فشرده شد و گفت: مرا سر ده، زیرا که صبح دمید. گفت: تا مرا برکت ندهی تو را سر نمیدیم. به او گفت: نامت چیست؟ گفت: یعقوب. و گفت: من بعد نام تو یعقوب خوانده نشود، بلکه اسرائیل، زیرا که با خدا و با آدمان گوشتین گرفتی و غالب شدی. و یعقوب سوال داده گفت: خواهشمندم نام خود را بگوی. گفت: چرا نام مرا میپرسی؟ و او را در آنجا برکت داد. و یعقوب آن موضع را فنوئیل نامید، زیرا که گفت او: خدا را روبرو دیدم و جانم رها شد. و هنگامی که از فنوئیل میگذشت، آفتاب طلوع کرد و او بر سورین خود میلنگید. سبب همین است که بنی اسرائیل عرق و نسا را که در بند سورین است تا امروز نمیخورند، زیرا که به عرق و نسای بند سورین یعقوب رسیده بود. کتاب مقدس هستی باب 33. واخوری یعقوب با عیسی. و یعقوب چشم انداخته دید که اینک عیسی می آید و 400 آدم همراه اوست. و بچه ها را به لیا و راحل و 2 کنیز تقسیم کرد. و کنیزان را با بچه هاشان پیش گذاشت و لیا را با بچه هایش در عقیب آنها و راحل را با یوسف در آخر. و خودش پیشا پیش آنها رفت و 7 مراتبه تا زمین سجده کرد تا که به برادر خود رسید. و عیسی به پیشواز او دوید و او را به آغوش کشید و سر بر گردن او نهاد و او را بوسید و بگریستند. و عیسی چشم انداخته زنان و بچگان را دید و گفت: اینها به تو کیستند؟ گفت: فرزندانی که خدا به بنده‌ات بخشیده است. و کنیزان با بچه هاشان نزدیک آمده سجده کردند. و لیا با بچه هایش نیز نزدیک آمده سجده کردند. و در آخر یوسف و راحل نزدیک آمده سجده کردند و گفت: از بهر چیست تو را تمام این گروهی که به آن واخوردم؟ گفت: تا که در نظر آقایم التفات یابم. و عیسی گفت: ای برادرم، من بسیار دارم. آنچه از آن توست از آن تو باشد. و یعقوب گفت: نه، اگر در نظرت التفات یافته باشم، تحفه مرا از دستم بگیر، زیرا که روی تو را دیدم، مثل دیدن روی خدا و تو به من با چشم نیک نظر کردی. برکت مرا که برایت آورده شد بگیر، چون که خدا به من احسان کرده است و همه چیز دارم. و چون یعقوب او را راضی کرد، او گرفت و گفت: کوچ کرده بیرویم و من پیشا پیش تو می روم. و یعقوب گفت: آقایم می داند که بچگان نازکند و گوسفندان و گاوان شیرده با من است و اگر آنها را 1 روز حی کنند تمام چاروا می میرد. بگذار آقایم از بنده خود پیشتر برود و من موافق کاری که مرا در پیش است و موافق قدم بچگان
آهسته آهسته روانه می شوم تا که نزد آقایم به سعیر برسم. و عیسی گفت: از مردمی که با منند نزد تو می گذارم. گفت: چی لازم است؟ فقط در نظر آقایم التفات یابم شده است. و همان روز عیسی راه خود را پیش گرفته به سعیر برگشت. ولی یعقوب به سکوت روانه شد و خانه برای خود بنا کرد و برای چاروای خود سایبانها ساخت. از این سبب آن موضع را سکوت نامید. یعقوب در شکم منزل می کند و برای خدا قربانگاه می سازد. و یعقوب از فدان ارم برگشته صحت و سلامت به شهر شکم که در زمین کنعان است آمد و در رو بروی شهر منزل کرد. و آن قطعه زمین را که در آنجا برای خود خیمه برافراشته بود از دست فرزندان حمور پدری شکم به 100 سکه خرید و قربانگاه در آنجا بنا کرد و آن را به اسم خداوند خدای اسرائیل خواند. کتاب مقدس هستی باب 34. یعقوب محصول اشتباههای خود را می بردارد. و دینا دختری لیا که به یعقوب زاییده بود برای دیدن دختران آن زمین بیرون رفت. و شکم پسر حمور هیوی که امیر آن زمین بود او را دید و او را گرفت و با او خوابید و به ناموس او تجاوز کرد. و دلش به دینا دختر یعقوب بسته شده عاشق آن دختر گشت و سخنان دلپذیر به آن دختر گفت. و شکم به پدر خود حمور گفت: این دختر را برای من به زنی بگیر. و یعقوب شنید که به ناموس دخترش دینا تجاوز نموده است. ولی از بس که پسرانش با چاروای او در صحرا بودند یعقوب تا آمدن آنها خاموش نشست. و حمور پدر شکم نزد یعقوب بیرون رفت تا که با او سخن گوید. و چون پسران یعقوب از صحرا آمده این را شنیدند این مردان ملول شدند و خیلی به خشم آمدند زیرا که با دختر یعقوب خوابیده قباحت در حق اسرائیل کرده بود و این کردار ناروا بود. و حمور با آنها گپ زده گفت: دل پسرم شکم شفته دختر شماست، پس او را به وی به زنی بدهید. و با ما قدا و انده شده دختران خود را به ما بدهید و دختران ما را برای خود بگیرید. و با ما همنشین شوید و این زمین در اختیار شما باشد. در آن بمانید و تجارت کنید و آن را تصرف نمایید. و شکم به پدر و برادران دختر گفت: فقط در نظر شمایان التفات یابم شده است و آنچه به من بگوید خواهم داد. مهر و تحفه های زیاد طلب کنید و آنچه به من بگوید خواهم داد، فقط دختر را به زنی به من بدهید. و پسران یعقوب به جواب شکم و پدرش حمور با مکر سخن راندند زیرا که به ناموس خواهر آنها دینا تجاوز کرده بود. و با آنها گفتند: چون این کار را کرده نمی توانیم که خواهر خود را به شخصی نامختون بدهیم زیرا که این برای ما ننگ است. فقط با آن شرط به شما رازیگی می دهیم که مثل ما باشید و تمام نرینه خود را ختنه کنید. آنگاه دختران خود را به شما بدهیم و دختران شما را برای خود بگیریم و با شما همنشین گردیده یک قوم شویم. ولی اگر به ما گوش ندهید و ختنه نکنید دختری خود را گرفته برآمده می رویم. و سخنان آنها به نظر حمور و به نظر شکم پسر حمور پسند افتاد. و آن جوان در اجرای این کار تأخیر نکرد زیرا که دختر یعقوب را دوست می داشت و او از تمام اهل بیت پدرش محترمتر بود. و حمور و پسرش شکم نزد دروازه شهر خود آمدند و با مردم شهر خود گپ زده گفتند: این آدمان با ما صلح اندیش هستند
بگذار آنها در این زمین مسکن گیرند و در آنجا تجارت کنند. و اینک زمین فراخ در اختیار آنهاست. دختران آنها را به زنی بگیریم و دختران خود را به آنها بدهیم. فقط با چنین شرط آنها راضی‌اند با ما همنشین گردیده یک قوم شوند که هر نرینه ما نیز ختنه کرده شود، چنان که آنها مختون می باشند. آیا رمه‌های آنها، دارایی آنها و تمام چاروای آنها از آن ما نمی شود؟ فقط با آنها راضیگی دهیم و آنها با ما همنشین خواهند شد. و به سخنان حمور و پسر شکم همه کسانی که از دروازه شهر او می برآمدند راضی شدند و هر نرینه را همه آنهایی که از دروازه شهر او می برآمدند ختنه کردند. و در روز سیوم هنگامی که آنها دردمند بودند، دو پسر یعقوب، شمعون و لیوی، برادران دینا، هر یک شمشیر خود را گرفته دلیرانه به شهر حمله آوردند و همه مردان را کشتند. و حمور و پسر شکم را به دم شمشیر کشتند و دینا را از خانه شکم گرفته بیرون آمدند. پسران یعقوب نزد کشته شدگان آمدند و شهر را تاراج کردند، زیرا که به ناموس خواهر آنها تجاوز کرده بودند. گوسفندان آنها را و گاوان آنها را و خران آنها را و آنچه در شهر و آنچه در صحرا بود گرفتند و تمام ثروت آنها را و همه کودکان آنها را و زنان آنها را اسیر کردند و آنچه در خانه ها بود تاراج کردند. و یعقوب به شمعون و لیوی گفت: مرا به اضطراب انداختید و مرا در نظر ساکنان این سرزمین، یعنی کنعانیان و فریزیان، منفور گرداندید. و آدم من کم شمار است و اگر بر ضد من جمع شده مرا ضربه زنند، من با اهل بیتم محو گردم. گفتند: مگر رواست که با خواهر ما مثل فاحشه عمل کند؟ کتاب مقدس هستی باب 35. یعقوب در بیتیل، وعده از نو برقرار شد. و خدا به یعقوب گفت: برخاسته سوی بیتیل روانه شو و آنجا بنشین و آنجا قربانگاه بساز برای خدا که هنگامی گریختنت از پیش برادرت عیسی بر تو ظاهر گردید. و یعقوب به اهل بیت خود و همه کسانی که با او بودند گفت: خداهای بیگانه را که در میان شماست دور سازید و خود را پاکیزه کنید و لباس خود را عوض نمایید. و برخاسته سوی بیتیل روانه شویم و آنجا من قربانگاه بسازم برای خدا که مرا در روز تنگی من اجابت نمود و در راهی که رفتم با من بود. و همه خداهای بیگانه را که در دستشان بود و گوشواره ها را که در گوششان بود به یعقوب دادند و یعقوب آنها را زیر درخت بلوط که در نزدیکی شکم بود گور کرد و کوچ کردند. و وهم خدا بر شهرهای گرد و پیش آنها بود و بنی یعقوب را تعقیب نکردند. و یعقوب به لوز که در زمین کنعان است و همان بیتیل باشد رسید، خود او و تمام قومی که با او بودند، و آنجا قربانگاه بنا کرد و آن مکان را بیتیل ایل نامید، زیرا که در آنجا هنگامی که از پیش برادری خود گریخت بر او خدا ظاهر گردیده بود. و دیبورا دایه رفقا مرد و در دامن بیتیل زیر درخت بلوط دفن کرده شد که آن را بلوط گریه نامید. وقتی که یعقوب از فدان ارم گشته می آمد، خدا بر او باری دیگر ظاهر گردید و او را برکت داد. و خدا به او گفت: نام تو یعقوب است، اما من بعد نام تو یعقوب خوانده نشود، بلکه نام تو اسرائیل خواهد بود. و او را اسرائیل نام نهاد. و خدا به او گفت: من خدای قادر هستم، بارور و افزون شو،
خلق و گروه خلقها از تو به وجود آیند و پادشاهان از کمر تو برآیند. و زمینی را که به ابراهیم و اسحاق دادم به تو خواهم داد و به نسلت بعد از تو این زمین را خواهم داد. و خدا در آن جایی که با او سخن گفت از پیش او صعود کرد. و یعقوب در آن جایی که خدا با او سخن گفت ستون برپا نمود، ستون از سنگ، و هدیه ریختنی بر آن ریخت و روغن بر آن ریخت. و یعقوب آن مکان را که خدا در آنجا با او سخن گفت بیتیل نام نهاد. تولد یافتن بنیامین و وفات راحل. و از بیتیل کوچ کردند و چون اندک مسافت مانده بود که به افراد برسند، راحل زایید و در زاییدنش دشواری کشید. و هنگامی که در زاییدنش دشواری می کشید، دایه به او گفت نترس، زیرا که این نیز برایت پسر است. و در وقت جان دادنش، زیرا که مرد، او را بنعونی نام نهاد، ولی پدرش او را بنیامین نامید. و راحل وفات یافت و در راه افراد که همان بیت لحم باشد دفن کرده شد. و یعقوب بر قبر او ستون گذاشت که آن تا امروز ستون قبر راحل است. و اسرائیل کوچ کرد و خیمه خود را در آن طرف برج ایدر برافراشت. و چنین واقع شد که در وقت اقامت اسرائیل در آن سرزمین ریوبین رفته با سوریه پدر خود بلها خوابید. و اسرائیل این را شنید و بنی یعقوب 12 نفر بودند. پسران لیا، ریوبین، نخوزاده یعقوب، شمعون، لیوی، یهودا، ایساکار و زبولون. پسران راحل، یوسف و بنیامین. و پسران بلها، کنیز راحل، دان و نفتالی. و پسران زلفا، کنیز لیا، جاد و آشر. اینهایند پسران یعقوب که در فدان ارم به او تولد شدند. وفات اسحاق. و یعقوب نزد پدر خود اسحاق به ممره به قریه اربع که همان هبرون باشد آمد که آنجا ابراهیم و اسحاق در مسافرت بودند. و ایام اسحاق 180 سال بود. و اسحاق جان سپرد و مرد و پیر و سال خورده شده به قوم خود پیوست و پسران او عیسی و یعقوب او را به خاک سپردند. کتاب مقدس هستی باب 36. نسبنامه عیسی. این است نسب عیسی که همان ادوم باشد. عیسی زنان خود را از دختران کنعانیان گرفت. آدا دختر ایلون هیتی را، آهلیباما دختر انا، دختر سبعون هیوی را، و باسمت دختر اسماعیل خواهر نبایوت را. آدا الیفاز را به عیسی زایید. باسمت ریویل را زایید. آهلیباما یعوش، یعلام و قوره را زایید. اینهایند پسران عیسی که به او در زمین کنعان تولد شدند. و عیسی زنان خود و پسران خود و دختران خود و تمام اهل بیت خود و رمه‌های خود و تمام چاروای خود و تمام دارایی خود را که در زمین کنعان پیدا کرده بود گرفته از پیش برادر خود یعقوب به زمین دیگری رفت. زیرا که دارایی آنها آنقدر بسیار بود که نمی توانستند یک جای اقامت کنند و زمین مسافرتشان به سبب بسیاری چاروایشان آنها را گنجایش داده نمی توانست. و عیسی در کوه سعیر مسکن گرفت که عیسی همان ادوم باشد. و این است نسب عیسی پدر ادومیان در کوه سعیر. این است نامهای پسران عیسی: الیفاز پسر آدا زن عیسی و ریویل پسر باسمت زن عیسی. و پسران الیفاز تیمان، اومار، صفو،
جعتام و قینز بودند. و تیمنه سوریه الیفاز پسری عیساو بود و امالق را به الیفاز زاید. اینهایند پسران آدا زن عیساو. اینهایند پسران ریویل، نحت، زره، شما و میزا. اینها پسران باسمت زن عیساو بودند. و اینها پسران آهلیباما دختر انا دختر سبعون زن عیساو بودند که وی یعوش، یعلام و قوره را به عیساو زاید. اینهایند امرای پسران عیساو، پسران الیفاز نخوزاده عیساو: امیر تیمان، امیر اومار، امیر صفو، امیر قینز. امیر قوره، امیر جعتام، امیر امالق. اینهایند امرای الیفاز در زمین ادوم. اینهایند پسران آدا. اینهایند پسران ریویل، پسر عیساو: امیر نحت، امیر زره، امیر شما، امیر میزا. اینهایند امرای ریویل در زمین ادوم. اینهایند پسران باسمت زن عیساو. اینهایند پسران آهلیباما زن عیساو: امیر یعوش، امیر یعلام، امیر قوره. اینهایند امرای آهلیباما دختر انا زن عیساو. اینهایند پسران عیساو و اینهایند امرای آنها. این ادوم است. اینهایند پسران سعیر حوری که در آن سرزمین اقامت داشتند: لوتان، شوبال، سبعون، انا، دیشون، ایسر و دیشان. اینهایند امرای حوریان پسران سعیر در زمین ادوم. و پسران لوتان حوری و همان بودند و خواهر لوتان تیمنه بود. اینهایند پسران شوبال: الوان، مانحت، ایبال، شفو و اونام. اینهایند پسران سبعون: ایا و انا، همان انا که هنگام چرانیدن خران پدر خود سبعون در بیابان چشمه‌های آب گرم را یافت. اینهایند فرزندان انا: دیشان و آهلیباما دختر انا. اینهایند پسران دیشون: همدان، اشبان، ایتران و کران. اینهایند پسران ایسر: بلحان، زعوان و عقان. اینهایند پسران دیشان: اوس و اران. اینهایند امرای حوریان: امیر لوتان، امیر شوبال، امیر سبعون، امیر انا. امیر دیشون، امیر ایسر، امیر دیشان. اینهایند امرای حوریان بر حسب امرای آنها در زمین سعیر. اینهایند پادشاهانی که در زمین ادوم پادشاهی کردند پیش از آن که پادشاه در بنی اسرائیل پادشاهی کند. بلع ابن بئور در ادوم پادشاهی کرد و نام شهر او دینحابه بود. و بلع مرد و در جایش یوباب ابن زره از بصره پادشاهی کرد. و یوباب مرد و در جایش هوشام از زمین تیمانیان پادشاهی کرد. و هوشام مرد و در جایش حدد ابن بدد که در صحرای موآب مدیان را شکست داد پادشاهی کرد و نام شهر او اویت بود. و حدد مرد و در جایش سملا از مسرقا پادشاهی کرد. و سملا مرد و در جایش شاول از رهوبوتی لب نهر پادشاهی کرد. و شاول مرد و در جایش به الحانان ابن اکبور پادشاهی کرد. و به الحانان ابن اکبور مرد و در جایش هدر پادشاهی کرد و نام شهرش فاو بود
و نام زنش مهتبعیل دختری مطرد دختری مزاحاب بود. و این است نامهای امرای عیسی بر حسب قبیله های آنها و مکانهای آنها و نامهای آنها: امیر تیمنه، امیر الوا، امیر یتت، امیر آهلیباما، امیر ایلا، امیر فینون، امیر قینز، امیر تیمان، امیر میبسار، امیر مجدیل، امیر ایرام. اینهایند امرای ادوم بر حسب مسکن آنها در زمین تصرف آنها. این است عیسی پدر ادومیان. کتاب مقدس هستی باب 37. یعقوب و خانواده او. و یعقوب در زمین مسافرت پدر خود در زمین کنعان مسکن گرفت. این است نسب یعقوب. یوسف در سن 17 سالگی با برادران خود چاروا می‌چرانید و این نوجوان با پسران بلها و با پسران زلفا زنان پدرش بود. و یوسف رفتار بدی آنها را به پدرشان خبر می‌داد. و اسرائیل یوسف را از همه پسران خود زیادتر دوست می‌داشت، چون که او پسر پیران سالگیش بود و برای او کرته رنگین کرد. و چون برادرانش دیدند که پدرشان او را از همه برادرانش زیادتر دوست می‌دارد، از او نفرت کردند و با او آسوده سخن گفته نمی‌توانستند. و یوسف خوابی دیده آن را به برادران خود نقل کرد و آنها باز زیادتر از او نفرت کردند. با آنها گفت: خوابی را که دیدم بشنوید. اینک ما در کشتزار بندها می‌بستیم و اینک بند من برخاست و راست ایستاد و اینک بندهای شما گرد آمده و بند من سجده کردند. برادران از یوسف نفرت دارند و او را به غلامی فروختند. برادرانش به او گفتند: نخواد که بر ما حکم فرما می شده باشی. و برای خوابها و سخنانش باز هم زیادتر از او نفرت کردند. و او باز خوابی دیگری دید و آن را به برادران خود نقل کرده گفت: اینک باز خوابی دیدم و اینک آفتاب و ماه و 11 ستارگان به من سجده کردند. و او به پدر و برادران خود نقل کرد و پدرش او را مذمت نموده گفت: این چه خواب است که دیده ای؟ نخواد که من و مادرت و برادرانت آمده به تو تا زمین سجده می کرده باشیم. برادرانش به او حسد بردند و پدرش این را در خاطر نگاه داشت. برادرانش برای چرانیدن چاروای پدرشان به شکم رفتند. و اسرائیل به یوسف گفت: مگر برادرانت در شکم نمی چرانند؟ بیا تا که تو را نزد آنها بفرستم. به او گفت: لبی. و به او گفت: برو و سلامتی برادرانت و سلامتی چاروا را ببین و به من خبر بیار. او را از وادی هبرون فرستاد و او به شکم آمد. و شخص او را دید که در صحرا آواره شده گشته است و آن شخص از او پرسیده گفت: چی می جویی؟ گفت: من برادران خود را می جویم. خواهشمندم به من بگوی که آنها در کجا می چرانند؟ و آن شخص گفت: از اینجا برآمده رفتند، زیرا شنیدم که می گفتند به دوتان می رویم. و یوسف از عقیب برادران خود رفته آنها را در دوتان یافت. ولی آنها او را از دور دیدند و پیش از آن که به آنها نزدیک آید قصد کردند که او را بکشند. و به یکدیگر گفتند: اینک صاحب خوابها به اینجا می آید. اکنون بیاید او را بکشیم و به یکی از این چاه‌ها بیفکنیم و گوییم که حیوانی درنده او را خورده است و ببینیم که خوابهایش چی می شود. ولی روبین این را شنیده
او را از دست آنها رها کرد و گفت او را نکشیم. و ریوبین به آنها گفت خون نریزید. او را به این چاهی که در بیابان است بیفکنید و دستی تعدی بر او دراز نکنید. می‌خواست که او را از دست آنها رهانیده نزد پدر خود گردانده فرستاند. وقتی که یوسف نزد برادران خود رسید، کرته یوسف را، آن کرته رنگین را که در بر داشت، کشیدند و او را گرفته در چاه افکندند. ولی چاه خالی بود، آب نداشت. و برای نان خوردن نشستند و چشم انداخته دیدند که اینک کاروان اسماعیلیان از جلعاد می آید و شتران آنها اتریات، بلسان و لادن می کشانند. می روند تا که آن را به مصر ببرند. و یهودا به برادران خود گفت چی سود است از آن که برادر خود را بکشیم و خونش را مخفی داریم؟ بیاید او را به اسماعیلیان بفروشیم و دست ما بر او نباشد، زیرا که او برادر و گوشت ماست. برادرانش گپ او را گوش کردند. و هنگامی که تاجران مدیانی از پیش آنها می گذشتند، یوسف را از چاه کشیده برآوردند و یوسف را به اسماعیلیان به 20 سکه نقره فروختند و یوسف را به مصر بردند. و ریوبین به سر چاه برگشت و اینک یوسف در چاه نیست و جامه خود را چاک زد. و نزد برادران خود برگشت و گفت بچه نیست و من کجا بروم؟ و کرته یوسف را گرفتند و نربوز را کشته کرته را به خون آلوده کردند. و کرته رنگین را فرستادند و به پدر خود رسانیده گفتند این را یافتیم، بشناس که آیا کرته پسر توست یا نه؟ و آن را شناخته گفت کرته پسر من است. حیوانی درنده او را خورده است. یقینا یوسف دریده شده است. و یعقوب لباس خود را چاک زده پلاس در بر کرد و روزهای بسیار برای پسر خود ماتم گرفت. و همه پسرانش و دخترانش جمع آمدند تا که او را تسلی دهند، ولی او تسلی را قبول نمی کرد و می گفت با ماتم نزد پسر خود به گور می روم. و پدرش برای او می گریست. و میدیانیان یوسف را در مصر به فوتیفر که درباری فرعون سردار پاسبانان بود فروختند. کتاب مقدس باب 38. گناه یهودا. و واقع شد در آن زمان که یهودا از پیش برادران خود رفته نزد شخص ادولامی که هیرا نام داشت مهمان شد. و در آنجا یهودا دختری مردی کنعانی را که شوعه نام داشت دید و را به زنی گرفت و با وی خوابید. وی حامله شده پسر زاید و او را ایر نام نهاد. و باز حامله شده پسر زاید و او را اونان نام نهاد. و باز پسر زاید و او را شیلا نام نهاد. در وقت تولد او یهودا در کذب بود. و یهودا به نخوزاده خود ایر زنی گرفت که نامش تامار بود. و نخوزاده یهودا ایر در نظر خداوند بد بود و خداوند او را میرانید. و یهودا به اونان گفت با زنی برادرت بخواب و همچون دادرشوی و را به زنی گرفته نسل برای برادر خود به وجود آور. ولی اونان می دانست که آن نسل از آن او نخواهد بود، بنابراین هرگاه که نزد زنی برادرش می خوابید منی به زمین می ریخت تا که نسل برای برادر خود ندهد. و این کار او در نظر خداوند بد نمود، او را نیز می رانید. و یهودا به کیلین خود تامار گفت در خانه پدر خود بیوه بنشین تا دمی که پسرم شیلا کلان شود، زیرا گفت مبادا او نیز مثل برادرانش بمیرد. و تامار رفته در خانه پدر خود بماند.
وقتی بسیاری گذشت و دختر شوعه زن یهودا مرد و یهودا بعد از آن که تسلی یافت با دوست خود هیرای ادولامی نزد پشم بوران رمه خود به تیمنا رفت و به تامار خبر داده گفتند اینک پدرشویت برای بریدن پشم رمه خود به تیمنا می رود و لباس بیوگی خود را کشیده به سر خود چادر پرتافت و رویش را پوشیده نزد دروازه اینعیم که در سری راه تیمنا می باشد نشست زیرا دید که شیلا کلان شده است و او را به وی به زنی ندادند و او را یهودا بدید و او را فاحشه گمان کرد زیرا که آن زن روی خود را پوشیده بود و از راه به طرف او گشته گفت بیا با تو بخوابم زیرا ندانست که کلین اوست گفت به من چی میدهی اگر با من بخوابی گفت بزغاله از رمه میفرستم گفت آیا تا وقت فرستادنت گرو میدهی گفت به تو چی گرو دهم گفت مهر و زنار خود را و عصایی که در دست داری و به او داد و با او خوابید و او از وی حامله شد و برخاسته برفت و چادر را از سر خود کشیده لباس بیوگی خود را پوشید و یهودا بزغاله را به واسطه دوست ادولامی خود فرستاد تا که گرو را از دست آن زن بگیرد ولی او را نیافت و از مردم آن موضع پرسیده گفت آن فاحشه که در سر راه اینعیم نشسته بود کجاست گفتند فاحشه در اینجا نبود و نزد یهودا برگشته گفت او را نیافتم و مردم آن موضع نیز گفتند که فاحشه در اینجا نبود و یهودا گفت بگذار برای خود نگاه دارد مبادا رسوا شویم اینک این بزغاله را فرستادم ولی تو او را نیافتی و بعد از گذشتن قریب 3 ماه به یهودا خبر داده گفتند کلین تامار زنا کرده است و اینک از زنا نیز حامله شده است و یهودا گفت او را بیرون آرید تا که سوزانیده شود وقتی که او را بیرون آوردند او نزد پدرشوی خود فرستاده گفت من از صاحب این چیزها حامله شدم و گفت بشناس که این مهر و زنار و عصا از آن کیست و یهودا شناخته گفت حق به جانب اوست چون که او را به پسر خود شیلا ندادم ولی دیگر هرگز با او نخوابید در وقت زاییدنش معلوم شد که در بطنش اکیزک است و هنگامی که میزایید یک دست خود را بیرون آورد و دایه رشته قرمزی گرفته بر دستش بست و گفت این اول بیرون آمد ولی دستش را باز کشید و اینک برادرش بیرون آمد و دایه گفت چگونه رخنه برای خود کشاده ای و او را فارس نام نهادند ثانی برادری او که بر دستش رشته قرمزی بود بیرون آمد و او را زاره نامیدند. کتاب مقدس هستی باب 39. یوسف نزد فوتیفر، آزمایش و زندان. و یوسف را به مصر بردند و او را فوتیفر نام مرد مصری که درباره فرعون سردار پاسبانان بود از دست اسماعیلیانی که او را به آنجا برده بودند خرید. و خداوند با یوسف بود و او مردی کامیاب شد و در خانه آقای مصری خود بماند. و آقایش دید که خداوند با اوست و هر آنچه او می کند خداوند در دست او موفقیت می آورد. و یوسف در نظر وی التفات یافت و به وی خدمت می کرد و او را به خانه خود برگماشت و تمام دارایی خود را به دست او داد. و از همان وقتی که او را به خانه خود و به تمام دارایی خود برگماشت خداوند خانه آن مصری را برای خاطر یوسف برکت داد و برکت خداوند بر همه دارایی وی
چی در خانه چی در صحرا بود. و هر آنچه داشت به دست یوسف واگذاشت و از آنچه با او بود هیچ خبر نداشت جز نانی که می‌خورد. و یوسف خوشندام و خوشروی بود. و بعد از این حادثات چنین واقع شد که زن آقایش بر یوسف چشم انداخته گفت با من بخواب. ولی او راضی نشده به زن آقای خود گفت اینک آقای من از آنچه با من در خانه است خبر ندارد و هر آنچه دارد به دست من داده است. از من کلانتری در این خانه نیست و او هیچ چیزی از من دریغ نداشته است جز تو، چون که تو زن او هستی. پس چگونه این بدکرداری بزرگ را صادر کنم و در نزد خدا گناهکار شوم؟ و اگرچه وی هر روزه به یوسف سخن می گفت که با وی بخوابد و نزد وی باشد، او گپی وی را گوش نمی کرد. و روز واقع شد که او به خانه درآمد تا که با کار خود مشغول شود، اما از اهل خانه کسی آنجا در خانه نبود. وی او را از جامه‌اش داشته گفت با من بخواب. ولی او جامه خود را در دست وی مانده دوید و بیرون رفت. چون زن دید که یوسف جامه خود را در دست وی ماند و دویده بیرون رفت، اهل خانه‌اش را فریاد کرده گفت ببینید مرد عبری را نزد ما آورد تا که ما را مسخره کند. او نزد من آمد تا که با من بخوابد، لیکن من با آواز بلند فریاد زدم. و چون شنید که من آواز خود را بلند کرده فریاد زدم، جامه‌اش را پیش من ماند و دویده بیرون رفت. و جامه او را نزد خود نگاه داشت تا وقتی که آقایش به خانه آمد. و به وی همان سخنان را تکرار کرده گفت آن غلام عبری که به ما آوردی نزد من آمد تا که مرا مسخره کند. و چون آواز خود را بلند کرده فریاد زدم، جامه خود را پیش من ماند و گریخته بیرون رفت. وقتی که آقایش سخنان زن خود را شنید که به او نقل کرده گفت غلامت به من چنین رفتار کرد، او به غضب آمد. و آقای یوسف او را گرفته در زندان انداخت که در آنجا محبوسان پادشاه بودند و آنجا او در زندان بود. و خداوند با یوسف بود و به او احسان میکرد و او را در نظر سردار زندان التفات بخشید. و سردار زندان همه محبوسانی را که در زندان بودند به دست یوسف داد و هر کاری که در آنجا میکردند او اداره کننده آن بود. سردار زندان به هیچ یک چیزی که در دست یوسف بود نگاه نمی کرد، چون که خداوند با او بود و در هر کاری او خداوند موفقیت می آورد. کتاب مقدس هستی باب 40 ساقی و نانوای در زندان. بعد از این حادثات چنین واقع شد که ساقی پادشاه مصر و نانوای پیش آقای خود پادشاه مصر خطا کردند و فرعون بدو درباره خود به سر ساقی و به سر نانوای خشم گرفت و آنها را در خانه سردار پاسبانان در زندانی که یوسف آنجا بندی بود انداخت. سردار پاسبانان یوسف را بر آنها برگماشت و او به آنها خدمت میکرد و مدت آنها در حبس بودند. و ساقی و نانوای پادشاه مصر که در زندان بندی بودند هر دو در یک شب خواب دیدند، هر یک موافق تعبیر خواب خود خواب دیدند. و بامدادان یوسف نزد آنها آمده دید که اینک آنها بی‌دماغ هستند. و از درباریان فرعون که با او در خانه آقایش بودند پرسیده گفت چرا امروز چهره شما غمگین است؟ و او گفتند خواب دیدیم و کسی نیست که آن را تعبیر کند. و یوسف به آنها گفت آیا تعبیرها از خدا نیست؟ به من نقل کنید. و سرساقی خواب خود را به یوسف نقل کرده گفت خواب دیدم که اینک تاک پیش من بود و تاک
3 شاخه داشت و آن بیشکفت و غوره بست و شنگیل‌های انگورش پخت و جام فرعون در دستم بود و انگورها را گرفته در جام فرعون فشردم و جام را به دست فرعون دادم. و یوسف به وی گفت: تعبیرش این است: 3 شاخه 3 روز است. بعد از 3 روز فرعون سرت را برافرازد و به منصبت برگرداند و جام فرعون را به دست وی خواهی داد به طریق پیشتره که ساقی او بودی. وقتی که احوال تو نیکو شود مرا یاد کن و به من احسان فرموده مرا نزد فرعون ذکر نما و مرا از این خانه بیرون آور. زیرا که من از زمین عبریان دزدیده شدم و اینجا نیز هیچ کاری نکردم که مرا در زندان اندازند. و چون سرنانوای دید که نیکو تعبیر کرد به یوسف گفت: من نیز خواب دیدم که اینک 3 سبد کلچه بر سر من است و در سبد بالای هر گونه خوراک برای فرعون از هنر نانوای می باشد، ولی مرغان آنها را از سبدی که بر سر من است می خورند. و یوسف به جواب گفت: تعبیرش این است: 3 سبد 3 روز است. بعد از 3 روز فرعون سری تو را از تنت جدا کند و تو را بر درخت آویزد و مرغان گوشت بدنت را بخورند. در روز 3 که روز تولد فرعون بود، او ضیافت برای تمام چاکران خود آراست و در میان چاکران خود سرساقی و سرنانوای را حاضر کرد و سرساقی را به منصب او برگردانید و او جام را به دست فرعون داد. ولی سرنانوای را به دار کشید چنان که یوسف به آنها تعبیر کرده بود و سرساقی یوسف را به یاد نآورد بلکه او را فراموش کرد. کتاب مقدس هستی باب 41. خواب فرعون. و واقع شد بعد از گذشتن 2 سال که فرعون خواب دید. اینک او در کنار نهر نیل ایستاده است. و اینک از نهر 7 مادگاوی خوبصورت و فربه برآمدند و در چمنزار چریدن گرفتند. و اینک از پس آنها 7 مادگاوی دیگری بدصورت و لاغر از نهر برآمدند و در پهلوی آن مادگاوان در ساحل نهر بایستادند. و این مادگاوان بدصورت و لاغر 7 مادگاوی خوبصورت و فربه را خوردند. و فرعون بیدار شد و باز خوابش برد و دویم باره خواب دید. اینک 7 خوشه سالم و نیکو در یک پایه سبزیده برآمدند. و اینک 7 خوشه خالی و از باد شرقی خشک شده از پی آنها رویدند. و این خوشه های خالی 7 خوشه سالم و پربار را فرو بردند. و فرعون بیدار شد و این بود خوابش. صبحگاهان خاطرش مشوش شد و کس فرستاده همه ساحران مصر را و همه حکیمان آن را دعوت نمود و فرعون به آنها خواب خود را نقل کرد، ولی کسی نبود که آن را به فرعون تعبیر کند. و سرساقی به فرعون عرض نموده گفت: خطاهای من امروز به خاطرم آمد. فرعون به چاکران خود خشم گرفته مرا و سرنانوای را در خانه سردار پاسبانان بندی کرده بود. و من و او در یک شب خواب دیدیم، هر یک موافق تعبیر خواب خود خواب دیدیم. و آنجا جوان عبری غلام سرداری پاسبانان با ما بود و خوابهای خود را به او نقل کردیم و او آنها را به ما تعبیر کرد، به هر یک موافق خوابش تعبیر کرد. و چی طوری که به ما تعبیر کرد همان طور واقع شد. من به منصب خود برگردانیده شدم و آن دیگر به دار کشیده شد. یوسف در مصر به بزرگی رسید. و فرعون کس فرستاده یوسف را دعوت نمود و او را زود از زندان برآوردند. و او موی سر و ریش خود را تراشیده و لباس خود را عوض کرده نزد فرعون آمد.
و فرعون به یوسف گفت: خواب دیدم و کسی نیست که آن را تعبیر کند و درباره تو شنیدم که خواب را فهمیده تعبیر میکنی. و یوسف به جواب فرعون گفت: این از من نیست. خدا به سلامتی فرعون جواب خواهد داد. و فرعون به یوسف گفت: در خواب خود دیدم که اینک در ساحل نهر نیل ایستادم و اینک از نهر 7 مادگاوی فربه و خوبصورت برآمدند و در چمنزار چریدن گرفتند و اینک از پس آنها 7 مادگاوی دیگری لاغرندام و خیلی بدصورت و کمگوشت برآمدند که در تمام زمین مصر به زشتی مثل آنها ندیدم. و این مادگاوان لاغر و بدصورت 7 مادگاوی فربه اول را خوردند و چون به شکم آنها در آمدند معلوم نشد که به شکم آنها در آمدند و صورت آنها مثل اوله زشت بود و من بیدار شدم و باز خواب دیدم که اینک 7 خوشه پربار و نیکو در یک پایه سبزیده برآمدند و اینک 7 خوشه باریک خالی و از باد شرقی خشک شده از پس آنها رویدند و این خوشه های خالی 7 خوشه نیکو را فرو بردند و من به ساحران گفتم ولی کسی نیست که به من شرح دهد. و یوسف به فرعون گفت: خواب فرعون یکی است. آنچه خدا کردنی است به فرعون خبر داده است. 7 مادگاوی نیکو 7 سال است و 7 خوشه نیکو 7 سال است. خواب یکی است. و 7 مادگاوی لاغر و زشت که از پس آنها برآمدند 7 سال است و 7 خوشه خالی از باد شرقی خشک شده 7 سال قحطی می باشد. از همین سبب آن سخن را به فرعون گفتم. آنچه خدا کردنی است به فرعون ظاهر ساخته است. اینک 7 سال فراوانی بزرگ در تمام زمین مصر فرا می رسد. ولی بعد از آنها 7 سال قحطی می آید و تمام آن فراوانی در زمین مصر فراموش می شود و قحطی زمین را تباه می کند. و فراوانی در زمین معلوم نمی شود به سبب قحطی که از پس آن می آید، زیرا که آن بغایت سخت خواهد بود. و به فرعون 2 بار تکرار شدن این خواب دلیل آن است که این چیز حقیقتاً از جانب خداست و خدا آن را به زودی به عمل خواهد آورد. و اکنون بگذار فرعون مرد عاقل و حکیم را پیدا کند و او را بر زمین مصر بگمارد. فرعون چنین بکند و ناظران را بر زمین تعیین نماید و در 7 سال فراوانی 5 از زمین مصر بگیرد. و بگذار خوراکواری این سالهای نیکو را که می آید جمع آورند و غله را زیر دست فرعون ذخیره کنند و در شهرها خوراکواری نگاه دارند. و این خوراکواری برای زمین به 7 سال قحطی که در زمین مصر فرا می رسد ذخیره شود تا که زمین از قحطی تباه نگردد. این سخن به نظر فرعون و به نظر همه چاکرانش پسند افتاد. و فرعون به چاکران خود گفت: آیا کسی را مثل این مرد یافته می توانیم که روح خدا در اوست؟ و فرعون به یوسف گفت: از بس که خدا تمام این نکته را به تو معلوم کرده است، کسی مثل تو عاقل و حکیم نیست. تو بر خانه من باش و تمام قوم من کلام تو را رعایت کنند. من فقط در خصوص تخت از تو بزرگتر باشم. و فرعون به یوسف گفت: بدان که تو را بر تمام زمین مصر برگماشتم. و فرعون نگین خود را از دست خود کشید و آن را به دست یوسف پوشانید و او را به لباس کتان نازک آراسته کرد و طبق طلا بر گردنش آویخت. و او را به عرابه دویمین خود سوار کنانید و پیشاپیش او ندا می کردند: زانو زنید. و او را بر تمام زمین مصر برگماشت. و فرعون به یوسف گفت: من فرعون هستم.
ولی بدون فرمان تو هیچ کس دست یا پای خود را در تمام زمین مصر بلند نکند. یوسف دختری بتپرست را به زنی گرفت. خواب فرعون به عمل می آید. و فرعون یوسف را صافنت فعنعه نامید و آسنت دختری فوتیفره کاهن اون را به او به زنی داد و یوسف سر تا سر زمین مصر سفر کرد. و یوسف 30 ساله بود وقتی که پیش فرعون پادشاه مصر بایستاد و یوسف از پیش فرعون بیرون رفته تمام زمین مصر را طی نمود. و زمین در 7 سال فراوانی از هر دانه مقدار بسیار حاصل آورد. و او تمام خوراکواری 7 سال را که در زمین مصر رویده بود جمع آورد و خوراکواری را در شهرها ذخیره کرد و خوراکواری کشتزار گرد و پیش هر شهر را در داخل آن گذاشت. و یوسف غله‌دانه زیاد مثل ریگ دریا ذخیره کرد تا به درجه‌ای که از حساب کردن باز ماند، زیرا که از حساب بیرون بود. و پیش از فرا رسیدن سالهای قحطی به یوسف 2 پسر تولد شد که آنها را آسنت دختری فوتیفره کاهن اون به او زایید. و یوسف نخوزاده خود را منشه نام نهاد، زیرا که گفت او خدا مرا از تمام مشقتم و از تمام خانه پدرم فراموشی داد. و دویومین را افرایم نامید، زیرا که گفت او خدا مرا در زمین مذلتم بارور گردانید. و 7 سال فراوانی که در زمین مصر بود با آخر رسید و 7 سال قحطی آغاز یافت چنان که یوسف گفته بود. و در همه زمین ها قحطی روی داد، ولی در تمام زمین مصر نان بود. و چون تمام زمین مصر نیز گرفتار قحطی شد، قوم برای نان نزد فرعون فریاد زدند. و فرعون به همه مصریان گفت نزد یوسف بروید و آنچه او به شما گوید بکنید. و قحطی تمام روی زمین را فرا گرفت و یوسف همه انبارها را گشاده به مصریان غله می‌فروخت. ولی قحطی در زمین مصر قوی می‌شد و از همه کشورها برای خریدن غله نزد یوسف به مصر می آمدند، زیرا که قحطی در تمام دنیا قوی شد. کتاب مقدس هستی باب 42. یوسف برادران خود را مهمان نوازی می کند. و یعقوب فهمید که در مصر غله موجود است و یعقوب به پسران خود گفت چرا نگاه کرده نشسته اید؟ و گفت اینک شنیدم که در مصر غله هست. به آنجا بروید و برای ما از آنجا غله بخرید تا که زیست کنیم و نمیریم. 10 برادر یوسف برای خریدن غله به مصر رفتند. ولی بنیامین برادر یوسف را یعقوب با برادران او نفرستاد، زیرا گفت مبادا زیان به او رسد. در میان آنانی که برای خریدن غله آمدند بنی اسرائیل هم بودند، زیرا که در زمین کنعان قحطی بود و یوسف حاکم آن زمین بود و به تمام قوم آن زمین غله می‌فروخت. وقتی که برادران یوسف آمدند روی به زمین نهاده به او سجده کردند. و چون یوسف برادران خود را دید آنها را شناخت، ولی خود را با آنها ناشناس وانمود کرده و با آنها به درشتی گپ زد و با آنها گفت از کجا آمدید؟ گفتند از زمین کنعان تا که خوراکواری بخریم. اگرچه یوسف برادران خود را شناخت، آنها او را نشناختند. و یوسف خواب‌هایی را که درباره آنها دیده بود به خاطر آورد و با آنها گفت شما جاسوس هستید، برای دیدن عریانی این زمین آمده اید. و او گفتند نه آقای ما، غلامانت برای خریدن خوراکواری آمدند. ما همه پسران یک شخص هستیم. ما آدمان درست کاریم. غلامانت جاسوس نیستند. با آنها گفت
نه، شما برای دیدن اوریانی زمین آمده اید. گفتند ما غلامانت 12 برادرانیم. ما پسران یک شخص هستیم در زمین کنعان و اینک خردی امروز پیش پدر ماست و یکی نیست. و یوسف با آنها گفت همین است آنچه به شما گفتم که جاسوس هستید. به این طریق آزموده خواهید شد. قسم به جان فرعون که از اینجا بیرون نخواهید رفت مگر که برادر خردی شما به اینجا بیاید. یک نفر را از بین خود بفرستید تا که برادری شما را بیارد و شما به حبس گرفته می شوید تا که سخنان شما سنجیده شود که حق به جانب شماست یا نه، وگرنه قسم به جان فرعون که شما جاسوس هستید. و آنها را 3 روزه به حبس گرفت. و روز سیوم یوسف به آنها گفت چنین بکنید و زنده بمانید، زیرا که من از خدا می ترسم. اگر شما آدمانی درستکار باشید بگذار یک برادر شما در حبسخانه شما بماند و شما بروید و غله برای گرسنگی خانه های خود ببرید و برادر خردی خود را نزد من بیارید تا که سخنان شما تصدیق شود و نمیرید. و چنین کردند و به یکدیگر گفتند در حقیقت ما نزد برادر خود گناهکار هستیم. وقتی که به ما تضرع میکرد اذیت جان او را دیدیم و گوش نانداختیم. از این رو این اذیت به سر ما آمد. و ریوبین به جواب آنها گفت آیا به شما نگفته بودم که به مقابل بچه گناه نکنید؟ ولی گوش نکردید و اینک خون او بازخواست می شود. و آنها ندانستند که یوسف می فهمد، زیرا که ترجمان در میان آنها بود. و یوسف خود را از آنها کنار گرفته بگریست و نزد آنها برگشته با آنها گفتگو کرد و شمعون را از میان آنها گرفته در پیش نظر آنها او را بندی کرد. و یوسف فرمان داد که جوالهای آنها را از غله پر کنند و نقره آنها را در خلطه هر یک برگردانند و با آنها توشه راه بدهند. و با آنها چنین کردند. و غله خود را به خران خود بار کرده از آنجا روانه شدند. و چون یک خلطه خود را در منزل کشاد تا که خوراک به خر خود دهد، نقره خود را دید که اینک در دهن خلطه اوست. و به برادران خود گفت نقره من برگردانیده شده است، اینک در خلطه من است. و دل آنها به تپش افتاد و به یکدیگر با ترس و لرز می گفتند این چی کار است که خدا به ما کرده است؟ و نزد پدر خود یعقوب به زمین کنعان آمدند و از آنچه به آنها روی داد خبر داده گفتند آن مردی که حاکم آن زمین است با ما به درشتی سخن گفت و ما را جاسوسان آن زمین گمان کرد. ولی به او گفتیم ما آدمان درستکاریم، ما جاسوس نیستیم. ما 12 نفر برادران پسران پدر خود هستیم. یکی نیست و خردی امروز نزد پدر ما در زمین کنعان است. و آن مردی که حاکم آن زمین است به ما گفت به این طریق خواهم فهمید که شما درستکار هستید. یکی از برادران خود را نزد من بمانید و غله برای گرسنگی خانه های خود بگیرید و بروید. و برادر خردی خود را نزد من بیارید تا دانم که شما جاسوس نیستید بلکه آدمانی درستکارید. آنگاه برادر شما را به شما بدهم و در این زمین داد و گرفت کنید. و هنگامی که آنها خلطه های خود را خالی می کردند، اینک همیان نقره هر یک در خلطه وی بود. و چون آنها و پدرشان همیان های نقره را دیدند، هراسان شدند. و پدر آنها یعقوب به آنها گفت مرا از فرزندانم محروم کردید. یوسف نیست و شمعون نیست و بنیامین را می خواهید ببرید. این همه کلفت ها بر سر من است. و ریوبین به پدر خود عرض نموده گفت 2 پسر مرا بکش اگر او را نزد تو نبیارم. او را به دست من بسپار و من او را نزد تو برگردانم. گفت پسرم با شما نخواهد رفت،
زیرا که برادرش مرده است و او تنها مانده است. و اگر در راهی که می روید زیان به او رسد، همانا موی سفید مرا با اندوه به گور خواهد برد. کتاب مقدس هستی باب 43. برادران بار دوم به مصر با بنیامین می آیند. و قحطی در زمین سخت شد. و هنگامی که غله را که از مصر آورده بودند خورده تمام کردند، پدرشان به آنها گفت: برگردید و اندک خوراکواری برای ما بخرید. و یهودا به او عرض کرده گفت: آن مرد قطعاً تأکید کرده گفت: اگر برادری شما با شما نباشد، روی مرا نخواهید دید. اگر برادری ما را با ما بفرستانی، می رویم و خوراکواری برایت می خریم. ولی اگر نفرستانی نمی رویم، زیرا که آن مرد به ما گفت: اگر برادری شما با شما نباشد، روی مرا نخواهید دید. و اسرائیل گفت: چرا به من بدی کرده به آن مرد گفتید که برادری دیگری دارید؟ گفتند: آن مرد احوال ما و خویش و تبار ما را پرس و پاس کرده گفت: آیا پدر شما هنوز زنده است؟ آیا برادری دیگری دارید؟ و ما موافق این سخنان نقل کردیم، مگر می دانستیم که برادری خود را بیارید می گوید؟ و یهودا به پدر خود اسرائیل گفت: بچه را با من بفرستان. و ما برخواسته می رویم و زیست می کنیم و نمی میریم، هم ما، هم تو و هم فرزندان ما. من ضامن او می باشم، او را از دست من طلب نما. اگر او را نزد تو نبیارم و به پیشت حاضر نسازم، عمر بعد پیش تو گناهگار باشم. اگر ما تأخیر نمی کردیم، تا حال 2 مرتبه رفته می آمدیم. و پدرشان اسرائیل به آنها گفت: این طور باشد چنین بکنید. از ثمرات خوب این زمین در ظرفهای خود بگیرید و دستاویز برای آن مرد ببرید. قدر بلسان و قدر عسل، موم و لادن، پیسته و بادام. و نقره دوچندان به دست خود بگیرید و آن نقره را که در دهن خلطه های شما گردانده مانده شده بود، با دست خود گشته دهید، شاید سهو شده باشد. و برادری خود را گرفته به راه درآیید و نزد آن مرد برگردید. بگذار خدای قادر به شما پیش آن مرد شفقت نشان دهد، تا که برادری دیگر شما و بنیامین را همراه شما فرستاند. و من اگر از فرزندان محروم شده باشم، بگذار محروم شوم. پس آن مردان این دستاویز را گرفتند و نقره دوچندان را به دست خود گرفتند و با بنیامین به راه درآمدند و به مصر رسیده پیش یوسف بایستادند. و یوسف چون بنیامین را با آنها دید، به ناظر خانه خود فرمود: این آدمان را به خانه ببر و حیوان بکش و تدارک بکن، زیرا که این آدمان در نیمی روزی با من خوراک میخورند. و آن مرد از روی گفته یوسف عمل کرد و این آدمان را به خانه یوسف آورد. و این آدمان از آمدنشان به خانه یوسف ترسیدند و گفتند: برای نقره‌ای که پیش از این در خلطه های ما گردانده مانده شده بود، ما را آورده اند تا که به ما خوردگیری کنند و به ما هجوم آورند و ما را غلام گردانند و خران ما را. بنابراین به ناظر خانه یوسف نزدیک شدند و در درآمدگاه خانه به او گپ زدند و گفتند: گوش کن ای آقا، ما پیش از این برای خریدن خوراکواری آمده بودیم. ولی چنین واقع شد که چون به منزل رسیدیم و خلطه های خود را کشادیم، اینک نقره هر یک در دهن خلطه‌اش. نقره ما موافق وزن آن موجود است و ما آن را با دست خود گشته می دهیم. و نقره دیگر برای خریدن خوراکواری به دست خود آوردیم. نمی دانیم که نقره ما را کی در خلطه های ما مانده است. گفت: خاطر جمع باشید، نترسید. خدای شما و خدای پدر شما گنج در خلطه های شما به شما داده است. نقره شما به من رسید
و شمعون را پیش آنها برآورد. و آن مرد این آدمان را به خانه یوسف درآورده آب داد و آنها پایهای خود را شستند و خوراک به خران آنها داد. و دستاویز را تا وقت آمدن یوسف در نیمی روزی تیار کردند، زیرا شنیده بودند که در آنجا باید نان خورند. وقتی که یوسف به خانه آمد، دستاویز را که در دست آنها بود پیش او به خانه آوردند و تا زمین به او سجده کردند. و از سلامتی آنها پرسید و گفت: آیا پدر پیر شما که ذکرش کرده بودید سلامت است؟ آیا هنوز در قید حیات است؟ گفتند: غلامت پدر ما سلامت است، هنوز در قید حیات است. و آنها تعظیم کردند و سجده بردند. و چشم انداخته برادر خود بنیامین پسر مادر خود را دید و گفت: آیا این است برادر خردی شما که نزد من ذکرش کرده بودید؟ و گفت: مرحمت خدا با تو باد پسرم. و یوسف شتابان برآمده رفت، زیرا که مهرش نسبت به برادرش جوش زده گریه‌اش آمد و به حجره در آمده آنجا بگریست. و روی خود را شسته بیرون آمد و خود را به دست گرفته گفت: طعام بگذارید. و برای او علاهیده گذاشتند و برای آنها علاهیده و برای مصریانی که با او خوراک می‌خوردند علاهیده، زیرا که مصریان با عبریان خوراک خورده نمی‌توانند، چون که این برای مصریان کراهت انگیز است. و پیش او بنشستند، نخوزاده موافق نخوزادگیش و خردسال موافق خردسالیش، و این آدمان به یکدیگر تعجب می‌نمودند. و چون لقمه ها از پیش یوسف برای آنها آورده شد، لقمه بنیامین از لقمه های همه آنها 5 برابر زیاد بود. و با او نوشیدند و کیفشان خیلی بلند شد. کتاب مقدس هستی باب 44. برادران یوسف را هراس عظیم فرا می گیرد. و یوسف به ناظر خانه خود امر فرموده گفت: خلطه های این مردان را به قدری که برده می توانند از خوراکواری پر کن و نقره هر یکی را در دهن خلطه‌اش بمان. و جام مرا، آن جام نقره را که در دهن خلطه آن خوردی، با قیمت غله او بمان. و موافق سخنی که یوسف گفت اجرا کرد. بامدادان چون چشم روز کشاده شد، این مردان را با خران آنها روانه کردند. آنها از شهر برآمده هنوز چندان دور نرفته بودند که یوسف به ناظر خانه خود گفت: برخاسته از عقیب این آدمان شتاب کن و چون به آنها در رسیدی بگوی: چرا بدی به عوض نیکی کردید؟ آیا این همان جام نیست که آقایم از آن می نوشد و او با آن فال می کشاید؟ آنچه کردید بد کردید. و با آنها در رسید و این سخنان را با آنها گفت. با او گفتند: چرا آقای ما چنین سخنان را می گوید؟ حاشا که غلامانت کار مثل این بکنند؟ آن نقره را که در دهن خلطه های خود یافته بودیم، از زمین کنعان نزد تو گشته آوردیم. پس چگونه از خانه آقایت نقره یا طلا می دزدیم؟ نزد هر یک از غلامانت یافت شود بمیرد و ما نیز غلامان آقای تو باشیم. گفت: میلش از روی گفته شما شود. نزد کسی که یافت شود، او غلام من باشد و شما آزاد باشید. و شتاب نموده هر یک خلطه خود را به زمین فراوردند و هر یک خلطه خود را کشادند و کافت و کاف کرد. از کلانی سر کرده با خوردی تمام کرد و جام از خلطه بنیامین یافت شد. و لباسهای خود را چاک زدند و هر یک خری خود را بار کرده به شهر برگشتند. وقتی که یهودا و برادرانش به خانه یوسف در آمدند، او هنوز آنجا بود و پیش او بر زمین افتادند. و یوسف به آنها گفت: این چی کار است که کردید؟ آیا ندانستید که شخص مثل من البته فال می‌کشاید؟ یهودا گفت: با آقای خود چی گوییم؟ چه عرض کنیم و چگونه خود را سفید نماییم؟ خدا گناه غلامانت را دریافته است
اینک ما غلامان آقای خود باشیم، هم ما و همان که جام در دستش یافت شد. گفت: حاشا که من چنین کنم. آن که جام در دستش یافت شد غلام من باشد و شما به سلامتی نزد پدر خود بروید. و یهودا به او نزدیک آمده گفت: ای آقای من، مرحمت فرموده به غلام خود اذن بده که سخن به گوش آقای خود بگویم و بر غلام خود خشم نگیر، زیرا که تو چون فرعون هستی. آقایم از غلامانش پرسیده گفت: آیا شما را پدر یا برادر هست؟ و با آقای خود عرض کردیم که ما را پدری پیری هست و او را پسری پیران سالگی، پسری خردی که برادرش مرده است و او از مادر خود تنها مانده است و پدرش او را دوست می دارد. و به غلامان خود گفتی: او را نزد من بیارید تا که به او چشم اندازم. و به آقای خود گفتیم: آن جوان از پدر خود جدا شده نمی تواند و اگر از پدر خود جدا شود او خواهد مرد. ولی به غلامان خود گفتی: اگر برادری خردی شما با شما نآید روی مرا دیگر نخواهید دید. و هنگامی که نزد غلامت پدر خود آمدیم سخنان آقای خود را به او نقل کردیم و پدری ما گفت: برگردید و اندک خوراکواری برای ما بخرید. گفتیم: رفته نمی توانیم، لیکن اگر برادری خردی ما با ما رود می رویم، زیرا که روی آن مرد را دیده نمی توانیم اگر برادری خردی ما با ما نباشد. و غلامت پدرم به ما گفت: شما می دانید که زنم به من 2 زاییده بود و یکی از نزد من بیرون رفت و من گفتم: البته دریده شده است و تا کنون او را ندیدم. و اگر این را نیز از نزد من ببرید و زیان به او رسد، همانا موی سفید مرا با اندوه به گور خواهید برد. و اکنون اگر نزد غلامت پدر خود برویم و این جوان با ما نباشد و حال آن که جان او با جان وی بسته است و چون ببیند که پسر نیست او خواهد مرد و غلامانت موی سفید غلامت پدر خود را با اندوه به گور خواهد برد. زیرا که غلامت نزد پدر خود ضامن پسر شده گفتم: اگر او را نزد تو نبیارم عمر بعد پیش پدر خود گناهکار باشم. و اکنون بگذار که غلامت به عوض این جوان در بندگی آقای خود بماند و این جوان با برادران خود برود. زیرا چگونه نزد پدر خود بروم و این جوان همراه من نباشد؟ مبادا بلایی را که به پدرم روی دهد ببینم. کتاب مقدس هستی باب 45. یوسف خود را به برادرانش می شناساند. و یوسف پیش جماعتی که در حضورش ایستاده بودند دیگر خودداری کرده نتوانست و ندا کرد: همه را از پیش من بیرون برآرید. و کسی نزد یوسف نماند وقتی که او خود را به برادرانش شناسانید. و با آواز بلند بگریست و مصریان شنیدند و اهل بیت فرعون شنید. و یوسف به برادران خود گفت: من یوسف هستم، آیا پدرم زنده است؟ ولی برادرانش به او جواب داده نمی توانستند، زیرا که پیش او مشوش گردیدند. و یوسف به برادران خود گفت: نزدیک من بیایید. و نزدیک آمدند و گفت: من یوسف برادر شما هستم که مرا به مصر فروختید. ولی اکنون غمگین و متاسف نشوید که مرا به اینجا فروختید، زیرا که خدا مرا پیش از شما برای حفظ حیات فرستاد. زیرا حالا 2 سال شده است که قحطی بر زمین حکم فرماست و باز 5 سال دیگر نه شودگار می شود نه درو. لیکن خدا مرا پیش از شما فرستاد تا که شما را در زمین باقی گذارد و با نجات بزرگ حیات شما را نگاه دارد. پس نه شما مرا به اینجا فرستادید، بلکه خدا که او مرا پدر به فرعون، آقا به تمام اهل بیت وی و حاکم بر تمام زمین مصر گردانید.
شتاب کنید و نزد پدرم رفته به او گویید پسری تو یوسف چنین میگوید خدا مرا آقای تمام مصر گردانده است. نزد من بیا، تأخیر نکن. و در زمین جوشان مسکن خواهی گرفت و نزدیک من خواهی بود، تو و پسرانت و پسران پسرانت و گوسفندانت و گاوانت و هر چیزی که داری. و تو را در آنجا رزق و روزی خواهم داد، زیرا که باز 5 سال قحطی می شود. مبادا تو و اهل بیت تو و هر چیزی که داری بینوا گردید. و اینک چشمان شما و چشمان برادرم بنیامین می بیند که این منم که با شما سخن می گویم. پس با پدرم از تمام جلال من در مصر و از آن چی دیدید خبر دهید و شتاب نموده پدرم را به اینجا بیارید. و برگردن برادر خود بنیامین افتاده بگریست و بنیامین برگردن او گریه کرد. و همه برادران خود را بوسید و در آغوش گرفته بگریست و بعد از آن برادرانش با او گفتگو کردند. یوسف برادران را به کنعان می فرستد تا که پدر را بیارند. وقتی که به گوش اهل بیت فرعون آوازه رسید که برادران یوسف آمدند، این به نظر فرعون و به نظر چاکرانش خوش آمد. و فرعون به یوسف گفت به برادران خود بگو چنین بکنید، مرکب‌های خود را بار کنید و به زمین کنعان روانه شوید. و پدر خود و اهل بیت خود را گرفتن نزد من بیایید، بهترین زمین مصر را به شما خواهم داد و از فربهی زمین خواهید خورد. و تو را امر می فرمایم به آنها بگویی چنین بکنید، عرابه ها از زمین مصر برای طفلان خود و برای زنان خود بگیرید و پدر خود را برداشته بیارید. و از ترک کردن چیز و چاره خود تأسف نخورید، زیرا که بهترین تمام زمین مصر از آن شماست. و بنی اسرائیل چنین کردند. و یوسف موافق امر فرعون عرابه ها به آنها داد و توشه راه به آنها داد. به هر یک از آنها یک دسته لباس داد، ولی به بنیامین 300 سکه نقره و 5 دسته لباس داد. و همچنین برای پدر خود 10 خری بار شده با ناز و نعمت مصر و 10 ماده خری بار شده با غله و نان و خوراک برای سفر پدر خود فرستاد. و برادران خود را فرستاد و چون آنها روانه شدند به آنها گفت در راه نزاع نکنید. و از مصر برآمدند و نزد پدر خود یعقوب به زمین کنعان آمدند. و او را آگاه نموده گفتند یوسف هنوز زنده است و او حاکم تمام زمین مصر است. ولی دل او آشفته شد، زیرا که به گپ آنها باور نکرد. و همه سخنانی را که یوسف به آنها گفته بود به او نقل کردند. و عرابه های را که یوسف برای آوردن او فرستاده بود بدید. و روح پدر آنها یعقوب باز زنده شد. و اسرائیل گفت بس است، پسر من یوسف هنوز زنده است، می روم و پیش از مردنم او را می بینم. کتاب مقدس هستی باب 46. سفر یعقوب به مصر. و اسرائیل با هر چی داشت به سفر رفت و چون به بیرشابه آمد برای خدای پدر خود اسحاق قربانی ها ذبح کرد. و خدا در رؤیای شب به اسرائیل خطاب کرده گفت یعقوب یعقوب. گفت لبی. گفت منم آن خدا، خدای پدرت. از رفتن به مصر نترس، زیرا که در آنجا قوم بزرگ از تو به وجود می آورم. من با تو به مصر می روم و من نیز تو را از آنجا بیرون می آورم. و یوسف با دست خود چشمان تو را می پوشد. و یعقوب از بیرشابه روانه شد. و بنی اسرائیل پدر خود یعقوب را و طفلان خود را و زنان خود را با عرابه هایی که فرعون برای آوردن او فرستاده بود بردند.
و چاروای خود و دارایی خود را که در زمین کنعان پیدا کرده بودند گرفتند و یعقوب و تمام نسلش با او به مصر آمدند. و پسران خود و پسران پسران خود را با خود و دختران خود و دختران پسران خود را و تمام نسل خود را با خود به مصر آورد. و این است نامهای بنی اسرائیل که به مصر آمدند: یعقوب و پسران او: روبن نخوزاده یعقوب. پسران روبن: هنوخ، فلو، هسرون و کرمی. پسران شمعون: یموئیل، یامین، اوحد، یاکین، سوهر و شاول که پسر زنی کنعانی بود. پسران لیوی: جرشون، قهات و مراری. پسران یهودا: اونان، شیلا، فارس و زاره. ولی و اونان در زمین کنعان مردند. پسران فارس هسرون و حامل بودند. پسران ایساکار: تولا، فووا، یوب و شمرون. پسران زبولون: سرد، ایلون و یحلئیل. اینهایند پسران لیا که آنها را و دختر خود دینا را در فدان ارم به یعقوب زایید. همه پسران و دخترانش 33 نفر. پسران جاد: سیفیون، حجی، شونی، اسبون، ایری، ارودی و ارعیلی. پسران آشر: امنا، اشوا، اشوی و بریا و خواهر آنها ساره. پسران بریا: حبر و ملکیئیل. اینهایند پسران زلفا که ورا لابان به دختر خود لیا داد و این 16 نفر را به یعقوب زایید. پسران راحل زن یعقوب: یوسف و بنیامین. و به یوسف در زمین مصر منشه و افرایم تولد شدند که آنها را آسنت دختر فوتیفره کاهن اون به او زایید. پسران بنیامین: بلا، بکر، اشبل، جیرا، نعمان، ایهی، روش، موفیم، حوفیم و ارد. اینهایند پسران راحل که به یعقوب تولد شدند، جمع 14 نفر. پسر دان: هوشیم. پسران نفتالی: یحسئیل، جونی، یسر و شیلم. اینهایند پسران بلها که ورا لابان و دختر خود راحل داد. وی اینها را به یعقوب جمع 7 نفر زایید. همه کسانی که با یعقوب به مصر آمدند، آنهایی که از کمر او رویدند، غیر از زنان پسران یعقوب جمع 66 نفر بودند. و پسران یوسف که به او در مصر تولد شدند 2 نفر بودند. همه کسانی خاندان یعقوب که به مصر آمدند 70 نفر بودند. و یهودا را پیش از خودش نزد یوسف فرستاد تا که او را به جوشن راهنمایی کند و به زمین جوشن آمدند. و یوسف عرابه خود را تیار کرد و به پیشواز پدر خود اسرائیل به جوشن رفت و چون او را بدید به گردنش آویزان شد و مدت بر گردنش بگریست. و اسرائیل به یوسف گفت: اکنون پس از دیدن روی تو می توانم بمیرم، زیرا که هنوز زنده هستی. و یوسف به برادران خود و به اهل بیت پدر خود گفت: می روم و به فرعون خبر می دهم و به وی می گویم: برادرانم و اهل بیت پدرم که در زمین کنعان بودند نزد من آمدند و این آدمان رمبان هستند، زیرا که مردم چاروادار می باشند و گوسفندان و گاوان و تمام دارایی خود را آوردند. و اگر فرعون شما را دعوت نموده گوید: کسب و کارتان چیست؟ بگویید: غلامانت از نورسی خود تا الحال
مردمی چاروادار هستیم، هم ما و هم پدران ما، تا که در زمین جوشان ساکن شوید، زیرا که هر رمبان برای مصریان نفرت انگیز است. کتاب مقدس هستی باب 47. افزایش نسل یعقوب که در مصر مقیمی گردیدند. و یوسف آمد و به فرعون خبر داده گفت: پدرم و برادرانم با گوسفندان و گاوان خود و با هر چی دارند از زمین کنعان آمدند و اینک در زمین جوشن می باشند. و از برادران خود 5 نفر را گرفته پیش فرعون معرفی نمود. و فرعون به برادران او گفت: کسب و کارتان چیست؟ و فرعون گفتند: غلامانت ربابان هستیم، هم ما و هم پدران ما. و به فرعون گفتند: آمدیم تا که در این زمین ساکن شویم، زیرا که برای چاروای غلامانت چراگاه نیست، چون که قحطی در زمین کنعان سخت است. و اکنون به غلامانت اذن بده که در زمین جوشن مسکن گیریم. و فرعون به یوسف خطاب کرده گفت: پدرت و برادرانت نزد تو آمدند. زمین مصر پیش توست. در بهترین جای این زمین به پدرت و برادرانت مسکن بده. بگذار در زمین جوشن ساکن شوند. و اگر دانی که در میان آنها آدمان قابل هستند، آنها را ناظران چاروای من تعیین کن. و یوسف پدر خود یعقوب را آورد و او را به فرعون معرفی نمود و یعقوب فرعون را برکت داد. و فرعون به یعقوب گفت: ایام سالهای عمر تو چند است؟ و یعقوب به فرعون گفت: ایام سالهای مسافرت من 130 سال است. ایام سالهای عمر من کم و بد است و به ایام سالهای عمر پدران من در ایام مسافرت آنها نرسیده است. و یعقوب فرعون را برکت داد و از پیش فرعون بیرون رفت. و یوسف به پدر و برادران خود مسکن داد و در زمین مصر در بهترین زمین، در زمین رامسیس، چنان که فرعون فرموده بود، ملک به آنها داد. و یوسف پدر خود را و برادران خود را و تمام اهل بیت پدر خود را موافق طلبات خوردنهاشان با نان تأمین میکرد. و در تمام زمین نان نبود، زیرا که قحطی بغایت سخت بود و زمین مصر و زمین کنعان از قحطی در حالت تباه بود. و یوسف تمام نقره را که در زمین مصر و در زمین کنعان بود به عوض غله که می خریدند جمع کرد و یوسف این نقره را به خانه فرعون درآورد. و چون نقره در زمین مصر و در زمین کنعان تمام شد، همه مصریان نزد یوسف آمده گفتند: به ما نان بده. چرا پیش تو بمیریم، چون که نقره تمام شد؟ و یوسف گفت: چاروای خود را بیارید و من به عوض چاروای شما میدهم، مادامی که نقره تمام شده است. و چاروای خود را نزد یوسف آوردند و یوسف به عوض اسپان، به عوض رمه های گوسفندان، به عوض رمه های گاوان و به عوض خران به آنها نان داد. و همان سال آنها را به عوض تمام چاروای آنها با نان تأمین نمود. وقتی که سال به آخر رسید، سال دوم نزد او آمده گفتند: از آقای خود مخفی نمی داریم که نقره تمام شد و رمه های چاروا در دست آقای ماست. پیش آقای ما چیزی جز جسم ما و زمین ما باقی نمانده است. چرا ما و زمین ما نیز در پیش نظر تو هلاک شویم؟ ما را و زمین ما را به عوض نان بخر و ما با زمین خود غلامان فرعون شویم. تو به ما تخمی بده تا که زیست کنیم و نمیریم و زمین تباه نشود. و یوسف تمام زمین مصر را برای فرعون خرید، زیرا که مصریان هر یک کشتزار خود را فروختند
چون که قحطی برایشان سخت بود و زمین از آن فرعون شد. و خلق را از این کنار تا آن کنار مصر به شهرها گذرانید. فقط زمین کاهنان را نخرید، زیرا که به کاهنان راتبه از جانب فرعون مقرر شده بود و از راتبه که فرعون به آنها داده بود می‌خوردند. به این سبب زمین خود را نفروختند. و یوسف به خلق گفت: اینک امروز شما را و زمین شما را برای فرعون خریدم. برای شما تخمی اینجاست تا زمین را کشت کنید. و چون حاصل برسد 5 را به فرعون بدهید و 4 حصه آن از آن شما باشد برای زراعت زمین و برای خوراک شما و اهل خانه شما و برای خوراک کودکان شما. گفتند: تو به ما جان درآوردی. در نظر آقای خود التفات بیابیم و غلامان فرعون باشیم. و یوسف این را بر زمین مصر تا امروز به حکم قانون درآورد: 5 از آن فرعون باشد، غیر از زمین کاهنان که فقط آن از آن فرعون نبود. روزهای آخرین یعقوب. و اسرائیل در زمین مصر در زمین جوشان مسکن گرفت و آن را صاحبی نمود و بغایت بارور و افزون گردیدند. و یعقوب در زمین مصر 17 سال بزیست و ایام سالهای عمر یعقوب 147 سال بود. و چون وقتی ففت اسرائیل نزدیک شد، پسر خود یوسف را نزد خود خوانده به وی گفت: اگر در نظر تو التفات یافته باشم، دست خود را زیر ران من بگذار که احسان و وفا با من بکنی و مرا در مصر دفن نکنی، تا که با پدران خود بخوابم، مرا از مصر برده در مقبره آنها دفن نمایی. گفت: من موافق گفته تو خواهم کرد. و گفت: به من قسم یاد کن. و به او قسم یاد کرد و اسرائیل بر سر بستر خود سجده کرد. کتاب مقدس هستی باب 48. یعقوب افرایم و منشه را برکت می‌دهد. و واقع شد بعد از این حادثات که به یوسف گفتند: اینک پدرت بیمار است. و 2 پسر خود منشه و افرایم را با خود گرفت. و یعقوب را آگاه کرده گفتند: اینک پسرت یوسف نزد تو می آید. و اسرائیل قوه‌های خود را جمع کرده بر بستر بنشست. و یعقوب به یوسف گفت: خدای قادر در لوز در زمین کنعان بر من ظاهر گردیده مرا برکت داد. و به من گفت: اینک من تو را بارور و افزون می گردانم و از تو قوم‌های زیادی به وجود می آورم و این زمین را بعد از تو به نسل تو به تصرف ابدی می دهم. و حالا 2 پسرت که در زمین مصر به تو زاییده شدند، پیش از آن که نزد تو به مصر بیایم، آنها از آن من هستند. افرایم و منشه مثل روبین و شمعون از آن من خواهند بود. ولی نسلی که بعد از آنها به وجود آوری از آن تو باشند، آنها با نام برادران خود در املاکشان نامیده شوند. و هنگامی که من از فدان می آمدم، راحل نزد من در زمین کنعان مرد، چون اندک مسافت مانده بود که به افرات برسم و او را در آنجا به سر راه افرات که همان بیت لحم باشد دفن کردم. و اسرائیل پسران یوسف را دید و گفت: اینها کیستند؟ و یوسف به پدر خود گفت: اینها پسران منند که خدا به من در اینجا داده است. گفت: آنها را نزدیک من بیار تا که آنها را برکت دهم. و چشمان اسرائیل از پیری خیره شده بود، دیده نمی توانست. آنها را نزدیک او آورد و او آنها را بوسیده به آغوش کشید. و اسرائیل به یوسف گفت: گمان نداشتم که روی تو را می بینم و اینک خدا نسل تو را نیز به من نشان داد. و یوسف آنها را از میان 2 زانوی او بیرون آورد
و روی به زمین نهاده به او سجده کرد. و یوسف هر دوی آنها را گرفت، افرایم را به دست راست خود مقابل دست چپ اسرائیل و منشه را به دست چپ خود مقابل دست راست اسرائیل و نزدیک او آورد. ولی اسرائیل دست راست خود را دراز کرده بر سر افرایم نهاد که وی خردی بود و دست چپ خود را بر سر منشه. قصداً دستهایش را چنین نهاد و حالان که منشه نخست زاده بود. و یوسف را برکت داده گفت: آن خدایی که پیشش پدرانم ابراهیم و اسحاق راه می رفتند، آن خدایی که مرا از اول هستیم تا امروز چوپانی می کند، آن فرشته که مرا از هر بدی رهایی می دهد، این نورسان را برکت دهد و نام من و نامهای پدرانم ابراهیم و اسحاق در آنها خوانده شود و در وسط زمین بسیار افزایش یابند. و یوسف دید که پدرش دست راست خود را بر سر افرایم نهاد. این به نظرش بد نمود و دست پدر خود را گرفت تا که آن را از سر افرایم بر سر منشه گذراند. و یوسف به پدر خود گفت: این طور نه پدرم، زیرا که نخست زاده این است، دست راست خود را بر سر او بمان. ولی پدرش راضی نشده گفت: می دانم پسرم، می دانم. او نیز قوم خواهد شد و او نیز بزرگ خواهد شد، ولیکن برادر خردیش از او بزرگتر خواهد شد و از نسل او خلق سرشمار به وجود خواهد آمد. و در آن روز آنها را برکت داده گفت: در تو اسرائیل برکت خواسته گوید، خدا تو را مثل افرایم و منشه گرداند. و افرایم را بر منشه برتری داد. و اسرائیل به یوسف گفت: اینک من می میرم و خدا با شما خواهد بود و شما را به زمین پدران شما باز خواهد گردانید. و من به تو قطعه زیاد از برادرانت می دهم که آن را از دست اموریان با شمشیر و کمان خود گرفتم. کتاب مقدس هستی باب 49. برکت پیغمبرانه در حق سبطهای اسرائیل و ففت یعقوب. و یعقوب پسران خود را دعوت نموده گفت: جمع شوید و من شما را از آنچه در آینده به شما واقع خواهد شد خبر می دهم. گرد آید و بشنوید پسران یعقوب، به پدر خود اسرائیل گوش اندازید. روبین نخست زاده من، تو توانایی من و ابتدای قوت من، اوج بزرگی و اوج قدرت. خروشان مثل آب بودی، برتری نیابی، زیرا که بر جای خواب پدر خود برآمدی. بستر مرا پلید کردی، بر آن برآمدی. شمعون و لیوی برادرانند، آلات ستم است یراقهای آنها. به مشورت آنها جان من داخل نشود، به محفل آنها جلال من شریک نشود، زیرا که در غضب خود آدم کشتند و برزگاو را خواستند به بیخ و بنیاد کنند. ملعون باد خشم آنها، زیرا که تند است، و غضب آنها، زیرا که سخت است. آنها را در یعقوب تقسیم کنم و در اسرائیل پراکنده نمایم. یهودا، تو را برادران ستایش نمایند، دستت بر گردن دشمنانت باشد، پسران پدرت به تو سجده کنند. یهودای شیربچه، پسرم از شکار برآمد، مانند شیر نر و مانند شیر ماده چوکیده در کمین خوابیده است. کیست که او را برخیزاند؟ چوب دست سلطنت از یهودا دور نشود و قانونگذار از کمرش، تا دمی که شیلو بیاید و به او قومها اطاعت نمایند. کره خود را به تاک و بچه مادخر خود را برز بندد. جامه خود را در می و لباس خود را در خون رزان شوید. چشمانش از می سرختاب و دندانش از شیر سفید باشد. زبولون در کنار بحر ساکن شود
و نزد بندر کشتی ها و حدودش تا سیدون باشد. ایساکار خری بزرگجثه است که در میان قوره ها بچکد و بدید که آرامیدن خوب است و زمین گواراست. پس کتف خود را برای بارکشی خم کرد و با خدمت خراج مشغول شد. دان قوم خود را داوری کند مثل یک از سبطهای اسرائیل. دان مار باشد در سری راه و افعی در کنار جاده که پاشنه اسب را بگزد تا که سوارش به عقب افتد. به مدد تو امیدوارم خداوند. جاد ازدحام بر وی هجوم آورند ولی وی از عقب آنها حمله کند. برای آشر نانش روغنین باشد و او لذات شاهانه بدهد. نفتالی غزالی دوند است که خبرهای خوش آورد. یوسف نهال بارور است. نهال بارور بر سر چشمه. شاخه هایش از بالای دیوار وسعت یابند. و تیراندازان عیش او را تلخ کردند و به او تیر انداختند و کینه ورزیدند. ولی کمان او به قوهش قائم ماند و بازوهای دستهایش از دستهای قادر بیچون یعقوب مستحکم شد. از آنجاست راهبر و متکای اسرائیل. از خدای پدرت که تو را مدد می کند و از قادر مطلق که تو را برکت می دهد. با برکات آسمان از بالا، با برکات ورتکی در پایان است، با برکات پیستانها و بطن، با برکات پدرت که از برکات پدر و مادرم تا حد قدیمترین تپه های عالم برتری داشت. همه اینها بر سر یوسف باشند و بر فرق او که از برادرانش برگزیده شد. بنیامین گرگی درنده است که بامدادان شکار را بخورد و شامگاهان غنیمت را تقسیم کند. اینهایند همه 12 سبط اسرائیل و این است آنچه پدرشان با آنها گفت وقتی که آنها را برکت داد. هر یکی را موافق برکات وی برکت داد و با آنها وصیت کرده گفت: من به قوم خود پیوست می شوم. مرا نزد پدرانم در مغاره‌ای که در صحرای افرون هیتی واقع است دفن کنید. در مغاره‌ای که در صحرای مکپیلا می باشد که آن در رو بروی ممره در زمین کنعان است و آن را ابراهیم با آن صحرا از افرون هیتی برای مالکیت مقبره خریده بود. آنجا ابراهیم و زنش سارا را دفن کردند. آنجا اسحاق و زنش رفقا را دفن کردند و آنجا من لیا را دفن کردم. این صحرا و مغاره‌ای که در آن است از پسران هیت خریده شده است. و یعقوب وصیتش را به پسران خود به پایان رساند و پایهای خود را به بستر کشید و جان سپرد و به قوم خود پیوست. کتاب مقدس هستی باب 50. دفن یعقوب. و یوسف بر روی پدر خود افتاده بر وی گریست و او را بوسید. و یوسف به طبیبان که از چاکران او بودند امر فرمود که پدر او را حنوط کنند و طبیبان اسرائیل را حنوط کردند. و 40 روز بر او پر شد که این روزها برای حنوط کردن صرف شد. و مصریان 70 روز برای او ماتم گرفتند. و چون ایام ماتم او گذشت، یوسف به اهل بیت فرعون گفت: اگر در نظر شما التفات یافته باشم، مرحمت فرموده به گوش فرعون چنین برسانید: پدرم مرا قسم داده گفت: اینک من می میرم. در قبری که برای خود در زمین کنعان کندم، آنجا مرا دفن کن. و اکنون می خواهم بروم و پدر خود را دفن کرده برگردم. و فرعون گفت: برو و چنان که پدرت تو را قسم داده است او را دفن کن. و یوسف برفت
تا که پدر خود را دفن نماید و همه چاکران فرعون پیران اهل بیت او و همه پیران مصر با او رفتند و تمام اهل بیت یوسف و برادرانش و اهل بیت پدرش فقط کودکان و گوسفندان و گاوان خود را در زمین جوشن واگذاشتند و عرابه ها و سواران نیز همراهش رفتند و انبوه خیلی بزرگ بود. وقتی که به خرمنگاه آتاد که در آن طرف اردن است رسیدند، در آنجا نفحه‌گری عظیم و بسیار سخت کردند و برای پدر خود 7 روز ماتم گرفت. و ساکنان آن زمین کنعانیان این ماتم را در خرمنگاه آتاد دیدند و گفتند این برای مصر ماتمی سخت است. از این رو آن موضع را آبل مصرعیم نامیدند که آن در کنار اردن واقع است. و پسرانش به او آنچنان که به آنها وصیت کرده بود کردند. و پسرانش او را به زمین کنعان بردند و او را در مغاره صحرای مکپلا دفن کردند که ابراهیم آن صحرا را از افرون هیتی برای مالکیت مقبره در رو بروی ممره خریده بود. و یوسف بعد از دفن پدر خود با برادرانش و همه کسانی که برای دفن پدرش با او برآمده بودند و مصر برگشت. بیم و هراس برادران یوسف. و برادران یوسف دیدند که پدر آنها وفات کرد و گفتند شاید یوسف به ما کینه ورزیده انتقام آن بدی را که به او کردیم از ما بگیرد. و به کسی فرمودند که به یوسف بگوید پدرت پیش از وفات خود وصیت کرده گفته بود به یوسف چنین بگوید مرحمت فرموده گناه و خطاهای برادرانت را که به تو بدی کردند عفو فرما و اکنون گناه بندگان خدای پدرت را عفو فرما. و هنگامی که به او گفتند یوسف بگریست و برادرانش نیز آمده پیش او افتادند و گفتند اینک غلامان تو هستیم. و یوسف به آنها گفت نترسید، آیا من در جای خدا هستم؟ شما در حق من قصد بد داشتید ولی خدا آن را به نیکویی گردانید تا کاری کند که مردم زیاد را زنده نگاه دارد چنان که امروز واقع شده است. و اکنون نترسید، من رزق و روزی شما و کودکان شما را خواهم داد و آنها را تسلی داد و سخنان دلپذیر به آنها گفت. وفات یوسف. و یوسف در مصر سکونت داشت، او و اهل بیت پدر او. و یوسف 110 سال زندگانی کرد. و یوسف پسران نسل سیوم افرایم را دید و پسران شاکر پسر منشه نیز بر زانوهای یوسف پرورش یافتند. و یوسف به برادران خود گفت من میمیرم و خدا شما را حتما تفقد خواهد کرد و شما را از این زمین سوی زمینی که برای ابراهیم، اسحاق و یعقوب قسم خورده است بیرون خواهد آورد. و یوسف بنی اسرائیل را قسم داده گفت خدا شما را حتما تفقد خواهد کرد و آنگاه استخوان‌های مرا از اینجا بیرون خواهید آورد. و یوسف در سن 110 سالگی وفات یافت و او را حنوط کردند و در مصر در تابوت گذاشته شد.